السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تماشابینان عزیز گرامی ما، خوش آمدید به برنامه فردای تاجیکستان. با کمال میل در خدمت شما عزیز هستم و امروز ما درباره استحصال و کارکرد نرخ سوزشواری اساسی یعنی ангишт صحبت میکنیم. چرا امروز ما در این باره صحبت خواهیم کرد؟ برای اینکه بسیاری از کاربران، بسیاری از مخلصان و نفرانی که با ما تماس داشتند، با ما تماس گرفتند، گفتند که آمادگی مردم در تاجیکستان به زمستان در حال نگرانی قرار دارد و خیلی نگران کننده است. و خودی دیروز یک نفر زن با من در تماس بود از تاجیکستان، گفت که مایلش فکر میکنند که بسیاری از نفرانی که با ما تماس میگیرند فکر میکنند که ما برابر رسانه‌داری باز یک گروه خیریوی هم هستیم. درست است، بعضی یک بار نیم بار به بعضی نفران که خواهشی کمک کردن به آنها کمک کردیم و این نگفته نتوانستیم، هرچند خودمان نه آنقدر شرایط درست داریم و شرایط خودمان هم نه آنقدر خوبی یاردم به کسی دیگر یاردم میکردگی هست، اما وقتی که میبینی که یک هموطن تو امید برده به تو مراجعت کرده است، پیش از مراجعت به تو و فکر میکند که به همین مراجعت کنم نکنم، همین دردم را به همین بگویم یا نگویم، همین دردم را گویم، خوب گوید خوب است، اما نگوید مضطر میشوم، از گفتگی هم پشیمان میشوم. گفته چند مرتبه یک نفری که مراجعت میکند فکر میکند. به همین خاطر چند باره که به ما مراجعت شده بود با قدر توان کمک کرده بودیم و ایده از نفران فکر میکنند که ما همین خیلی یک گروه خیریوی هستیم و گاه به ما مراجعت های کمک شده میستد. هم دیروز یک خانم از تاجیکستان به ما زنگ زد، گفت که مایلش من ангишт نمیخرم، یعنی کومر نمیخرم، تپک میخرم، حتی به هیزم پولم نمیرسد. در یک جا از دیهات تپک به نرخ ارزان بوده است، تپک خریده میبیارم و از سال گذشته میدگی های یعنی خاکه ангишт یک کمی دارم، خاکه تپک را با خاکه ангишت آمیخته کرده، لای کرده، خشک میکنم تا خنکی این سخت فرا رسیدن انشالله امیدوارم که خشک بشود و باقی مانده تپکی که میخرم انشالله زمستان را میبرارم. ببینید یک نفر تا این حد به سوزشواری یعنی به ангишт نیاز دارد و میداند که اگر آمادگیش رو نبیند در زمستان به خنک میمیرد و از هیچ کسی هیچ چیز دیگر یک امیدی ندارد. برای همین هم تماشابینان عزیز، ما امروز درباره سوزشواری اساسی در فصل زمستان، چیزی که خانه مردم را گرم میکند، درباره ангишт کم میزنیم. حالا امسال معلومات ها خیلی درباره ангишт کم شدگی است. تا سال 2020 تا آخر سال 2020 واهمه بود استحصال ангишт. به 1 میلیون تن رسانیدیم، به 1.5 میلیون تن رسیدیم. اخیرین اعلانشان این بود که در یک سال جمهوری تاجیکستان تا 2 میلیون تن ангишت کار کرد میکند، تا 2 میلیون تن ангишت استحصال میکند. درست است؟ با 10 میلیون اهالی کشور به هر یک 5 نفر 1 تنگی رست میبیاید. به هر یک 5 نفر همین خیلی است، 1 تنگی رست میبیاید. حالا ببینید وقتی که این گفته
حکومت تاجیکستان درست است. در یک سال حدود 2 میلیون تن تاجیکستان انگشت استحصال میکند. 1 تن انگشت به یک خانواده 3 4 5 نفری میرسد. به زمستانش میرسد. ما که زمستان دور و دراز نداریم. به زمستانش همین 1 تن 1.5 تن انگشت میرسد. حالا ببینید تقریبا از 4 یک حصه اهالی کشور در مهاجرت است. از 4 یک حصه اهالی کشور در مهاجرت است، در غریبی. انکنون این 3 حصه باقی مانده اهالی اساسا در دهات زندگی میکنند. در دهات زندگی میکنند. تقریبا 20 تا 30% این اهالی میتوانند که مردم تا 20-30% اهالی مردم دهات میتوانند که حتی انگشت نخرند، به هیزم خود به تپک خود زمستانشان را پشت سر کنند. اما تقریبا 70-80% اهالی دهات نیست به خریدن انگشت نیاز دارند، به خریدن هیزم نیاز دارند و همین خریدن انگشت و خریدن هیزم امیدوار کنان برق لیمیت نمی شود، برق یعنی منتظم مداوم داده می شود، گویان وعده کنان می باید حکومت جمهوری تاجیکستان همین که تیر ماه درآمد در حال لیمیت سر می شود، قطع برق سر می شود و در این برابر تپک قیمت می شود، انگشت قیمت می شود، هیزم قیمت می شود، بنزین قیمت می شود، سلرکه قیمت می شود. حتی ماشین های باربری که انگشت بکشانند نرخ کرایهشان قیمت می شود. انگشت در جای فروش در دست یکم قیمت می شود، در دست دوم قیمت می شود. خود بیچاره یک نفر انگشت خری که انگشت را استفاده بکند واقعا همچون سوزشواری دست سوم است یا دست چهارم، اگر دست پنجم ششم نباشد. این یک طرف مسئله. طرف دیگری مسئله همین است که در اول بهارها در حال حکومت تاجیکستان مجلس های پی در پی تشکیل میکنند. مجلس های حکومتی با اشتراک رئیس جمهور چی را بررسی میکنند؟ آمادگی به زمستان. در شبکه های دولتی، تلویزیون های دولتی، رادیو های دولتی همین جلسه های حکومت تاجیکستان که میگویند ما در جلسه مسئله آمادگی به زمستان را بررسی کردیم، گوش مردم را کر میکنند. اما همین که فصل تیر ماه سر می شود اینها چیکار میکنند؟ آمادگی به زمستان خطهای برق را درست میکنند، برق را خاموش میکنند. برای چی خاموش کردید برق را؟ میگویند آمادگی به زمستان تفتیش کرده ایستادیم، تعمیر کرده ایستادیم مرکزهای برق دهی را. شما اولی بهار جلسه حکومت را گذرانیدید، آمادگی به زمستان قرار کرده شد، تا درآمدی تا تیر ماه تا خنکی فرامدن شما در کجا بودید؟ در کجا خواب بودید؟ چی به چی کار آواره بودید؟ قرار را در درآمد بهار امضا کردید. در سال نو واهمه را در یک سال پیش سر کردید. فلان تن انگشت صادرات کردید، به فلان میلیون تن رسانیدیم. واهمه را سر کردید یک سال پیش. حالا امسال دمتان گرفتگی نمیدانم برای چی. درباره انگشت گپ نمیزنید. چی گپ شدگی، چی گپ موندگی هیچ کس نمیداند. خیلی گپتان کم شدگی. اما هم انگشت قیمت، هم برق لیمیت. مردم بیچاره در چه حالت؟ در حالتی که در پیشورش زمستان ایستاده است، یگان حالتی به هیچ کس امید بردن نیست. و حکومت جمهوری تاجیکستان اقلا این باوری را به مردم داده نمیتواند که
چنانه که سال 2016 گفته بود تمام اکنون لیمیت برق به افسانه تبدیل شده بود، این را بگو یک بار دیگه تکرار کنند. هی ما سال 2016 لیمیت برق رو به افسانه تبدیل داده بودیم، دیگر لیمیت نمی شود. مردم گفته، مردم رو باور کنند نمیتواند. گفته آب دریا کم شد، سر آب یخ کرد. گفتم میگیرن گپاشونو یافته، تعمیر کرده ایستاده ایم، ایستگاه های برقی، مرکز های برقی تعمیر شده ایستاده است. گفته رفته هم میگیرن. انا کنون گپ در کجا است مردمی عزیز؟ برای چی همین زمان آمده، همین درآمد زمستان آمده، در عین خونگی فرآمدن برق را خاموش میکنن؟ برای چی؟ برای اون که انگشت، فروش انگشت، کارکرد انگشت، استحصال انگشت در دست دامادتوره های رئیس جمهور است. دامادتوره ها به برق تاجیک فرمان میدهند که ما یک کمتر بیزنس راه رفتنش در کار، انگشت ها را فروخته گرفتنمان در کار است. یک دو سه روز اکنون دم گرفتن شما ما هم کار کنیم. برای چی برق تاجیک گپ اینا رو گوش میکند؟ برای اینکه اینها مخصوص پول برق تاجیک را نمیدهند. همین کانهای انگشت مخصوص میکنن همین کار را. برای چی؟ برای اینکه برق تاجیک زبان کوتاه این کانهای انگشت است. مثلا گریم به مرکز برق و گرمیدهی شهر دوشنبه اینها انگشت ها را دادگی هستند. مرکز برق و گرمیدهی که به شرکت برق تاجیک تعلق دارد پول را ندادگی است، پول انگشت را ندادگی است. انکنون این صاحبان انگشت چی میگن؟ خیر یک کمتر آخر دو سه روز صبر کن، ما آخر یک کمتر پول کار کنیم، تجارت را رود، تو که پول ما نداده ایستاده از دیگر جا پول کار کنیم. آخر همده ایستاده شرکت برق تاجیک که زبان کوتاه هست چیکار میکنن؟ گفتی اینو اجرا میکنن. همین اینها آخر دامادتوره ها هستند، رفته در کمراب و اون یک جلوه اونجاها رفته از دست مردم زده کانها رو کشیده گرفتگی هستن، از خود کرده هستن. بی یک اون گپو کلاچه هم تو رفته زده کشیده گرفتگی هستن. از این طرف کوه کمراب اگر خطا نکنم این داماد زده شکاف کرده رفته ایستاده است، از وای طرفش وای داماد زده شکاف کرده آمده ایستاده است. فهمیده ایستاده مسابقه. از این طرف این داماد، از وای طرف وای داماد، همین زده شکاف کرده، همین کوه رگ و پایش کنده گرفته فروخته ایستاده. در کجا شما دامادتوره های رئیس جمهور را نمیبینید؟ در کجا؟ در سوزشواری محصولات نفتی دامادتوره ها، آرد دامادتوره ها، گاز دامادتوره ها، من انگشت دامادتوره ها، تیلا دامادتوره ها، همه دامادتوره ها، حتی علف کوهسار، همین گیاه های کوهسار در دست دامادتوره ها. یک گیاه را رفته میکنید میگن های این کوه صاحب دارد. صاحب کی است؟ دامادهای رئیس جمهور. اینها حالا با راه صنعی برق را خاموش کردگی هستند، میخوان کمتر بازار انگشت پیش رود. یعنی به هر راه باید خونی مردم را مکید، باید خونی مردم را مکید، چی خیلی که نباشد، مردم در کدام حالت وجود نداشته باشد. حالا سال گذشته را در یاد بیارید. سال گذشته ماه مارت عینی اونه که کرونا ویروس به همه کشورها هجوم کردگی است، همه از کرونا ویروس بانگ خطر میزنند، در همان شب و روز مردم مرده خورفته است. یعنی پر از سر و صدای آوازه های مرگ و میر از نتیجه گرفتاری به کرونا ویروس. در حکومت
توجیکستان یک کلمه درباره این پیشگیری این وبا گپ نرفته بود، درباره آمادگی به زمستان گپ رفته بود. اومدیم تیر ماه سال گذشته نیست، باز گپ همین خیل برق را خاموش کردن. چیکار کرده ایستادید؟ برای چی برق خاموش شد؟ گفتن که ما چی کرده ایستادیم؟ خطای برق را تعمیر کرده ایستادیم. ببینید هر سال یک خیل گپ در آمد تیر ماه، آمد خنک، فرآمدن خنک، یک خیل گپ. آخر شما میمیرید در تابستان برقایتان را، خطای برق را تعمیر کنید و به زمستان آماده شوید و مردم را سرسان نکنید. مخصوص در تیر ماه برق را خاموش میکنند، مخصوص خاموش میکنند تا اینکه مردم باوریش به بودن برق در زمستان کم شود و این باوری از مردم برداشته شود که در زمستان برق نمی شود و مردم باید که ангишт خرد. این از چند جهت به حکومت فایده است. میدونید برای چی؟ برای آن که مردم که ангишт خرید برق را کم استفاده میکند و اینها برق را باز به خارج میفروشند و پول میکنند. مردم برق را کم استفاده میکنند و به ترانسفورماتورها گفته خودشان کم گفته روزها نگروز که میشود فشار جریان برق. انا با همین اینها با یک تیر چند نشان میزنند. هم گفته خودشان برق کم مصرف میشود و هم بیزنس راه میرود، ангишт فروخته میشود و هم از خجالت یعنی آماده نبودن مردم به زمستان میبرایند، مردم خودش غم خودش رو میخورد. یعنی اینا همین خیل میکنند که مردم مرده خودش به زمستان آمادگی رو بیند و در نهایت اینها از ملامت در زمستان مردن، از خنکی مردن مردم هم از ملامتش خلاص میشوند. ببینید خیلی سیاست مدار شده اینها، خیلی همه جهته. حالا چند نفر پیوستن، شاید خیلی آنها را انتظار کردیم. من یک دو گفتنی دارم، بعد از آن با هم صحبت میکنیم. تماشابینان عزیز، آنهایی که میخواهید در برنامه صحبت کنید، مرحمت توسط لینکی که در پایین نوار است پیوست شوید، حتما صحبت میکنیم. کسانی که نمیتوانید از اینجا وارد شوید، میتوانید توسط رقمی که در سطر روان نشان داده شده است توسط واتساپ زنگ زنید، ما شما را گوش میکنیم حتما. و کسانی که تنها میخواهید ما را پیگیری کنید و از صحبت ما بهره گیرید، به شما تشکر میکنم. و کسانی که میخواهید برنامه ما را دیگران نیز تماشا کنند، خواهش میکنم تگمه لایک را پخش کنید و این برنامه ما را لینکش را به دیگران فرستید. حالا یک نفر با نام خیام‌الدین وارد شدن که نام شناس است، اما باز هم بیرون شدن. برادران عزیز، خواهران گرامی، اینجا یک چیز دیگر گفتنی هست. سال گذشته ما درباره کانهای ангишт یک تحقیقات برده بودیم و با این تحقیقات ما بسیاری از ساکنان ناحیه رشت، ناحیه اسفره کمک کرده بودند. حالا مسئله که در کمراب و یک جلوه اینجاها شده است، خواهش میکنم به سایت پیام وارد شوید. حالا یک نفر زنگ زده ایستادن، اول زنگ رو قبول کنیم. الو. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. الو.
بابای شما ناز تینجه سلامتیتون خوب کرو. تشکر به شما. کلانکار طرفی من گردان. من خوب شما خواهش می‌کنم. خسته نباشید. همین یک مسئله را پرسیدنی بودیم. همین گر خوبه همین دولت اگر نرخ نو را بالا نکند انداز و پیشروی در کدام سال می شود؟ نفهمیدم. وقتی که دولت باید ابرقدرت شود، ترقیات کند، دولت باید پیش رود، همه ای کدام حساب باید پیش رود؟ به فکر شما از کدام حساب باید پیش رود؟ از حسابیانه که مردم مهاجر شما تحلیل کرده حساب دارید که من برای همین سوال شما را دادم. برای یک کشور برای پیشرویش برادر عزیز پیش از همه کشور باید برای استحصالات خودش کار کند. از در ساحه تجارت از تاجر در ساحه تجارت میگن که در تجارت استحصالگر باشه خوب است. یعنی استحصالات دست یکم خودت باشی بیشتری فایده به خودت میآید در همه حالت ها. حالا ببینید ما پخته استحصال میکنیم. استحصال پخته ما در تاجیکستان 25% کارکرد می شود، 75%اش همچون اشیاء خام به خارج می رود. سنگ های قیمت بها ما در تاجیکستان استخراج میکنیم، در تاجیکستان کارکرد نمی شود، اکثریتش در خارج کارکرد می شود. نفرانی که به استودیو وارد شده شدن به استودیو پیوست کنید و کسانی که مسئله وای گفتن نرخ گران شدگی نرخ مسئله نرخ گران شوی نرخ شما امیر که اگر نرخ هم بالا برود کار نمیرم برای مبلغ کارمند از زیاد کردن برای استحصالات مثلا استحصالات خودمان است که باید همین نرخ بالا شود. ما مردم بیهوده باید وقتی نوچه ساعت پایگاه می‌آوریم. همه اثر اومدن در کار که همه 5 سالگی در برادر عزیز صدایتون خوب ناماده شده است. من شما را نقض نشنیده شدم. الو مرا نشنیده صدای؟ بله صدایتون کمتر نخوب میبینید. الو سلام. گوش کنید سر من گپ میزنم. مقصد همین که شما گفتین که زنگ شده شده است. گوش کنید. الو صبر کنید. الو بفرمایید. نفری که از واتساپ زنگ زده شده بفرمایید. من شما را میگم که شما دولت باید همه استحصالات باشد، همه ангишт استحصالات خودمان است که باید این مبلغش بلند نشود، فقط پول کارمند اجرا داده میشود. شما باید برادر عزیز برادر عزیز نرخ رو بلند کردن با خون مردم مکیدن نمیشود. برادر عزیز نرخ باید مطابق بزرگ باشد. حالا ببینید شما تصور کنید برادر عزیز، فرض کردیم حالا حکومت جمهوری تاجیکستان در برداشتن نرخ سوء استفاده میکند. نرخ سوزشواری در تاجیکستان از همه گرانترین در آسیای مرکزی است. باید از همین حساب از خون مردم مکه بعد معاشش را بدهد. همین خیلی به فکر شما همین نرخ نوای سوزشواری در تمام جهان درست است، اما ببینید در آسیای مرکزی از همه قیمتترین در تاجیکستان است. بله در آسیای مرکزی همه قیمتترین در تاجیکستان است. برای چی؟ شما مثلا گریم نرخ ангишт. مثلا شما از کجا گپ زده شدید؟ نرخ ангишт در تاجیکستان از کدام کشورهای آسیای مرکزی ارزان تر است؟ ما 2 میلیون تن ангишт صادرات میکنیم. 2 میلیون تن ангишت استخراج میکنیم. استحصال ما 2 میلیون تن ангишت است. به هر سری 5 نفر اهالی 1 تن ангишت درست میآید. استحصال ангишت تاجیکستان. اما ангишت ما از همه قیمت ترین است. برای چی؟ این گپ 100% دروغ است. در دیگه دولت ها دلار ختم است، در تاجیکستان چی با دروغ تحلیل میکنی؟ مثلا نفهمیدم یا چی قدر است؟ الو دولت اروپا در دولت داخل ازبکستان دیگه دلار میستادم چیز 6 تومان 7 تومان در تاجیکستان 3 تومان 2 تومان 1.5 تومان دروغ تحلیل نکنو. مثلا در ازبکستان چند پول است؟ در ازبکستان ангишт چند پول است؟ بس سوم تاجیکستان 6 تومان میشه. بس 100 تومان 1 تنش. سوم تاجیکستان در تاجیکستان 3 تومان است 1 کیلوش.
در ازبکستان 6 تومان. چرا دروغ تحلیل میکنید؟ بسیار خوب، بسیار خوب. حالا صبر کنید، نفرایی که در این باره به شما جواب میتین حالا به شما جواب میتین. نه خود جواب که مرد مفرا را نه پیوست نکن، خود جواب که خود. حالا برادر عزیز، طبق معلوماتی که من از رسانه ها برداشتم، نرخ سوزشواری چه انگشت چه محصولات نفتی در تاجیکستان نسبت دیگر کشورهای آسیای مرکزی از همه بالاتر است. این گپ دروغ است. رسانه‌ها هم رنگ خرید، هم رسانه‌های میگیری که رسانه‌های مخالف رنگ خریدن، رسانه‌ای که تحقیرآمیز اغوا انگیزن. یک چیزی درست تحلیل که خلق را باور کنه. چی با دروغ تحلیل میکنی؟ چی کجاش دروغ است؟ تمام نمی نرخی گفتگید که آسیای مرکزی این خیلی است، آسیای مرکزی اون خیلی است، سوزشوار در تمام جهان قیمت شد. درست است. در دیگه دولت درست است، در تمام جهان قیمت شد، اما نه مثل تاجیکستان. حالا ببینید در تاجیکستان، حالا صبر برادر عزیز، برادر عزیز نگاه کنید، حالا برادر عزیز نگاه کنید، در تاجیکستان دو شرکت روسی هواپیمایی در تاجیکستان دو شرکت روسی هواپیمایی مواد سوزشواری مصرف میکردگیشون رو دریافت کرده نتوانستند، مجبورن که از خوجند به تاشکند پرواز کنند، در تاشکند با یک بار دیگه هواپیما رو زپرافکه کنند، بعد به روسیه پرواز کنند. این گپ 100% دروغ، این تحلیل دروغ. چی با دروغ تحلیل میکنی؟ در کجا سوزشواری ایدیگر دولت مخزن میاد به تاجیکستان با سوزشواری نداشته. همین خطا کرده در شهروند گفت مالش برادر عزیز، برادر عزیز این حواله به انصاف شماست. حالا ببینید من در تاجیکستان نیستم، من تاجیکستان نیستم، این را با دلیل از رسانه های تاجیکستان گفته ایستادم، از رسانه های تاجیکستان که رسانه های تاجیکستان در تاجیکستان در لرزیده مواد نشر میکنن، مطلب نشر میکنن، خبر نشر میکنن که مواد یگان کلمه گپمون نادرست برایت ما رو میبندن گفته. حالا ببینید اکای محمد گوش کن، بغیر ای آزادی که رنگ خرد نم یک اغوا انگیزه دیگر یگان رسانه اساسی اگر همین حکومت جمهوری همین سال یک سوال برادر شوکت جمهوری تاجیکستان یک اغوای آزادی را به دلیل ثابت کرده تا نه یک روز نفس کشی نمیمونه در رادیو آزادی رو. این رو هم بدونید. حالا صبر کنید. خیامیدین بفرمایید. خیامیدین هستید؟ سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. خوبید برادر؟ کرونا نزن. تشکر به شما، بفرمایید. امیدوارم هر یک که ما رو تماشا میکنند اینجا خوب و سلامت باشند. وقتی که من وارد برنامه شدم یک دقیقه میخوام وقتون رو بیرون از موضوع بگیرم اگر اجازه باشد. یک دقیقه. سلامت باشید. وقتی که وارد برنامه شدم یک شرح رو خوندم، اونجا نوشته شده است که به هجوم آماده باشید و خیامالدین در علاقه است و این در برنامه قبلی شما وقتی که نه در شهر شما در همین کامنتی که برنامه شما رفته ایستاده است در شهر نوشته شده. و یک سگی دیگه فرزند رحمان و ویعته دیگه دفشه اینجا. خب برای کسایی که خلال میرسه بغیر از خیامالدین دیگه همراه پاس کن. به خیامالدین خلال نرسیدن. بفرمایید خیر. خب ببینید در برنامه قبلی هم ببینید که امروز وقتی که من از برنامه خارج شدم، وقتی که یک نفر برنامه رو تحقیر کرد در چهره کی بود اون نفری که کارشناسی برنامه شما بود، الهام بود به فکرم یعقوبوف، بعدن شما یک تحقیرهایی که بود لیکن خصوصا در چهره همون نفر یک خنده. ببینید امروز سیاست کجا است و آدمگریت و ملت کجا است، لیکن یک گروه سیاسی که امروز خودش رو برای اون که اکستریمیستی اعلان کردن فکر میکند که دولت خطا کرد، لیکن در حقیقت نقش اکستریمیستی رو دیده ایستادید که شما بازی کرده ایستادید. اون نفری که امروز نبرآمده است در افیر رحمانوف رو جانبداری کرده است، اون نفری که تنها مقابل شما سخن کرد، من از شما اساس پرسیدم که شما همچون یک گروه سیاسی آیین‌نامه دارید، نظامنامه دارید، سمت‌های اساسی فعالیتتان رو چه ها تشکیل میدهید برایت بگویید، لیکن شما در نقش و هم مسلکان شما که برنامه میبرند گویا که هر یک نفری که میبراید و اینجا مقابل شما گپ میزند گویا که دشمنی اشدی جانب شما باشد و اون نفری که جانبدار شما باشد. همین آیا نقش اکستریمیستی نیست؟
برادر عزیز کم شما را شما خوندم. نه من الکی دیدی من وقتی که در برنامه قبلی شما از برنامه بیرون شدم این یک دویمش که برادر نفری عزیز که میباید دوستی عزیز برادر عزیز گرامی خیامی دید که من نسبت شما به احترامی کردم که از آن نشانه دشمنی دیده شد. گوش کنید هر یک نفر امروز شما در عباره یک وزیر نقش حکومت رو میبینید. یک نفر کارشناس حکومت که در منصب پایانی هم باشد کوچکترین خطا بکند در برنامه‌های اصلاح و در دیگر برنامه‌ها درست این وظیفه ما. ببینید چهره حکومت معرفی میشه. برادر عزیز یک قصه عجایب هست برادر عزیز. کسانی که در حکومت کار میکنن شخصان کوچک باشن هم ما با آنها امید داریم، آنها با آنها ما معاش میدهیم. نه درست گوش کنید. خواهش میکنم شما سوال دادید در جای سوالتون بیستید. در جای سوالتون بیستید باز یک دقیقه دیگه یک دقیقه گفتید با یک دقیقه دیگه به شما من فرصت میدم. فقط سوال جایی که سوال دادید اجازه بدید من به سوالتون جواب میدم. باشه. ببینید یک ما روایت دینی داریم وقتی که امام اعظم رحمت الله علیه در کوچه در خیابان راه رفته میرفتن در یک جایی که لایقه بود پایشون میلغزد میخیزن میروند آن طرفتر. بعد یک کودک را میبینن که کودک میبیاید به همون به فکرم هوای بارانی بوده است میافتد میروند کودک را از دستش میبردارند و میگویند که احتیاط کرده راه رفت. کودک را از دستش میبردارند میگویند احتیاط کرده راه رفت. این کودک که یک کمی پیشتر لغزیدن امام اعظم رحمت الله علیه را دیده بود از دورتر کودک میگوید که من لغزم خسته رفتم میگیرم. تو نلغز که ملت میلغزد. لغزیدن تو لغزیدن ملت است. ما لغزیم برادر عزیز خسته رفتم میگیریم. لغزیدن حکومتداران ما لغزیدن ملت است برادر عزیز. نباید حکومتداران ما بلغزند. ما باید کمک بکنیم هم چشم روی گوش و دهان بینی آنها باشیم. چشمشان نمیبیند با آنها چشم شویم، گوششان نمیشنود با آنها باید گوش شویم. باید با آنها طرز راه نشان بدهیم، به کمبودی هایشان اشاره کنیم، به خوبی نباید دشمن نباید باشیم. یک دقیقه برادر عزیز من خواهش میکنم به هر یک برادر من گپ ندارم. تو جایی که به من سوال دادید تو جایی که به من سوال دادید من گپتون رو نبریدم برادر عزیز. من تمام میکنم باز شما دوام میتین مایلش می. ببینید برادر عزیز برای همین هم امروز وقتی که ما حرف میزنیم من نه در سیمای شما دشمنی رو میبینم نه شما رو دشمن میشناسم نه من دشمنی وطن هستم. من وطنم رو دوست میدارم. من به دلم مسافری زده است لیکن با این حکومت نمیخوام در وطن باشم. من نمیخواهم که انا همین حکومت یک کتاز یک عائله فرمانفرمای تاجیکستان باشد چون که این الکه کورنوشمیش ثابت شده است، عقب ماندگیش ثابت شده است. همین قدر میشود دیگر. این پوسیده است دیگر. از درخت پوسیده رفته پیر شده پوسیده رفتگی دیگه میوه انتظار شدن احمقی است. من همین قدر فکر دارم برادر عزیز. من فکر میکنم که تمام ریسورس های پیشرفتی این حکومت الکی تمام شده است. تا یک اندازه خدمت داشت و خدمت هایش رو ستایش میکنیم و چند خدمت هایش رو نمبر میکنیم تا حد داشت. اما امروز من به این نظرم که برادر عزیز این درخت الکی پیر شده است، پوسیده است. از این دیگر امید میوه تازه گرفتن و میوه تربار گرفتن این احمقی است. و توصیه میدم به شما که از این درخت پوسیده امید نبرید و همچون یک شخصی با سواد، همچون یک شخصی با فرهنگ و همچون یک شخصی که الکی به حرفهای سیاسی دقت میدهید درستتر دقت دهید برادر عزیز. یک طرفه نه، یک جانبه نه. بگذار در فکر اندیشه های شما هرچند مثلا گریم شما فکر میکنید همین پشتیبانی از همین حکومت پوسیده رفته ایستاده پشتیبانی از پیشرفت تاجیکستان است. من فکر میکنم شما خطا میکنید. شما بیایید اینجا خطاهای ما رو بگویید ما اصلاح کنیم. این یک. دوم شما برابری به خطاهای ما اصلاح کردن یک بار مرد شوید در برنامه هایتان به خطاهای حکومت اشاره کنید. بفرمایید.
تشکر زیاد، سلامت باشید. در مسئله که اینجا من نقطه رو بیان کردم تا آخر گوش نکردید، ببینید من وقتی که گفتم که یک نفر اعضای حکومت در عادی ترین مسئله، در وقتی که ببینید روزنامه‌نگار یک نشستی مطبوعاتی ممکنه یک حضرامز ممکن عموما بعضی حالت میشد که عادی ترین کمبودی رو من همش رو البته در نظر ندارم، آنچنان کلان کردنشان میدهند، آنچنان عیب جویی میکنند. من در مثال عادی میگم، بیاد به برنامه دیگری شما بگذاریم. آیا نفری که میبراید از محمد اقبال صدرالدین که همصف شما است میپرسد که آیا شما عائله دار یا دیگر سوال در برنامه گذاشته، میگه که آخر تو میخواهی بدانی خواهرت رو به پیش من فرست. اونجا نه گپی حکومت است، نه گپی یک گروه سیاسی است، تنها وای نفر دید که دیگرها رو خوب قبول کرده نمیتوانند. 7000 آدم 5000 آدم تماشا دارد اون برنامه رو. ببینید که زنها قبول میشوند، خودش رو دامالله میگیرد، از اسلام میگوید، ترغیب یک سامانه. نه ببینید من خواهش میکنم برنامه‌های محمد اقبال هستم. نه ببینید مسئول شما که درباره برنامه‌های ما صحبت کنید برادر عزیز، خواهش میکنم. شما اعضای پیمان ملی هستید، اقبال اعضای پیمان ملی برادر است، عزیز همین گونه است. شما در یک صف هستید، در یک گروه هستید، درباره کمبودی‌های برنامه من صحبت کنید، من قید کرده گیرم اصلاح کنم. شما وقتی مرا بر برنامه دیگر کس نگیرید برادر عزیز. شما بروید در برنامه محمد اقبال بگویید که توی خیلی خطا میکنید. شما در نشست‌های گروه سیاسی من خواهش میکنم که چنین مسئله باید بررسی شود که نفری که امروز دعوا دارد که یک گروه مخالف است باید در اصل مخالف باشد. برادر عزیز این حکومت امام الرحمن نه که امام الرحمن چی گفت همه دست پیشی بار اجرا کند. اینجا ما دموکراتی و مختص شدیم، هر یک کس حرف آزاد دارد. این است دموکراتی شما که به کلمه لیسا که پشت اکران زنها هستند به همون کلمه های قبیح، همین است دموکراتی. برادر عزیز این 5 برابر نیست. پس باید انگشت رو باید برید. دوست عزیزم، برادر عزیزم، هموطن گرامی، ببینید شما با کمبودی یک برادر دیگر بگذار اون یاری رفیق من باشد، با من گروه کمبودی نمیدونم اولش اینکه با حرفهای یک برنامه دیگر مجریش دیگر کس است شما مرا محاکمه کرده ایستید. همین کارتون درست است. شما وقتی که من سببش رو هم در بالا گفتم و باشد که ما در علاهیدگی کمبودی من اشاره کنید دو دری عزیزم باشد کمبودی که بنویسید، کمبودی که شما کردید و کرده ایستادید بنویسید. یکم وقتی که شما برنامه امروزه خود را آغاز کردید، نفری که از واتساپ به شما علاقه شد و گفت که شما چنین سرچشمه ها را از کجا گرفتید، شما گفتید از سامانه ها. ببینید کدام سامانه ها، چون من به سامانه ها نگاه کردم، در حقیقت نرخی همین انگشتی که شما میگویید از ازبکستان از ما خیلی در گرانی می ایستد و یک نقطه دیگر رو شما باید تحلیل میکردید، همچون در برنامه آمدید. انگشت از انگشت فرق میکند و ترکیب انگشت فرق میکند. از همه انگشتی با صفت که در عالم خیمیا این رو کوکس کرده شده میگن، یعنی غش ها ماده های الوگش پورا تازه کرده میشوند و انگشت در همه جا نرخی بالاتر دارد. انگشتی که کارکرد کرده نمیشود و از کوه همچون جنسی کوهی میگیرند و هم در سوزش هم در گرمیدهی ضعیفتر است، نرخی پستر دارد. انگشت صفت دارد و نوعهای گوناگون دارد. شما وقتی که برنامه رو آغاز کردید از اون که داماد رحمانوف این سپارش رو به برخی تاجیک داد و دیگر سخنهای بی اساس و پوچلوچه که در هر برنامه است، وقتی که این سخنها رو میگید در موضوع رو اشاره کردید. شما باید چنین تحلیل ها باید داشته باشید. برادر همینجا صبر کنید. در رشت یک جلوه در اختیار کی است؟ کن یک جلوه. کمراب در اختیار کی است؟ شما از کان انگشتی کوهستان مسجد خبر دارید؟ از عینی خبر دارید؟ از نوع دیوشتیش خبر دارید که کانهای کلانترین حساب میشوند خبر دارید؟ شوراب حاضر شورابی اسفر در اختیار کی است؟ شما بگویید. در اختیار داماد جمهور. اساسش رو بیاورید. اساسش رو بیاورید. برادر عزیز، حالا به شما یک پیام رو رکلام کنم. ما در همین باره 3 4 5 مقاله داریم صاحبانش رو. اولش این
برادر عزیز، من برای چی در این باره ذکر نکردم؟ برای آن که این برنامه ما همینجا ساده کرده، عادی کرده به مردم پیشنهاد میکردگی برنامه هست و دادی مردم را میشونیدگی برنامه هست. حاضر من اینجا اگر از ضرب و تقسیم حرف زنم چه خیلی کمی میگیرم در اینجا. از ضرب و تقسیمی که کردگی هستیم، مسئله انگشت چند پول است، کیها گرفتگی هستند، چگونه کارکرد کردگی هستند، از دست کی گرفتگی هستند و هاکذا و هاکذا، این به مردم لازم نیست. وقتی مردم رو میگیرد، وقتی مردم رو میگیرد. برای همین ما کوتاه اینجا حالا چند چیز رو به خود من اینجا کنسپکت کرده گرفتگی هستم، چند معلومات های علاوه‌ای رو، همینه که برای مردم ضرور است، عادی ترین چیزی که باید مردم بفهمند. ببینید وقتی که ما میگوییم که کانهای تاجیکستان را عموما محصولاتی که در تاجیک محصولات سوزشواره را شخصان نزدیک برای جمهور از خود کرده گرفتگی هستند، منپول کرده گرفتگی هستند، این یک چی ردیه دارید؟ شما چی رد میکنید؟ بگوید که تو دروغ میگویی، این را فلان نفر رهبری میکند، در دست فلانی است، در دست داماد رئیس جمهور نیست. با این گپ شما میتوانید گپ من را رد کنید که دلیل ندارید. برادر عزیز، یگان نفر را نمیشناسید که او رهبر باشد و دامادهای رئیس جمهور در اونجا هیچ کاره باشند. ما از مردم ناحیه رشت ده ها دلیل داریم. به همین روز هم یک نفر با تمام دلیل ها که از ناحیه رشت است، چگونه از بالا ماشین های پوری انگشت را تا پایین میفروشند، چگونه میفروشند و چگونه پیشتر فروخته میشد، چگونه مردم ناحیه رشت به انگشت سنگ به انگشت تامین کرده میشدند و حالا چگونه همه پیش راهی همه این گرفته شده است. معلومات های خوب داریم. همین برادر 2 سال پیش هم به ما خیلی معلومات ها داده بود. همین روز به برنامه شرکت کردنی بود. همین روز میبایست در برنامه شرکت میکرد. ما یک خطا داشتیم که برنامه رو یک روز پیش اعلان کردیم، گرفتن از زده سرش رو کفاندن. میدونستن که همون معلومات رو میدهد. حالا برادر عزیز، بسیار مسئله هایی هست که گویم زبان میسوزد، نگویم مغز و استخوان میسوزد. خیامیدین انکنون مسئله به کمبودی های ما اشاره کرده ایتون. ببخشید، مسئله نشست مطبوعاتی من با شما موافقم به بعضی چیزها. مثلا گریم یک وزیر میبراید در نشست مطبوعاتی با زبان روسی گپ زدن نمیتوند. من این را هیچ عیب نمیکنم. بسیاری کسا عیب کردن. مثلا گریم شاید در اول ها من هم عیب کرده باشم، اما حالا در آخر ها به خلاصه آمدگی هستم که این هیچ عیبی نیست. میتواند یکان زبان خارجی را وزیر وظیفه دار نیست که بداند. هرچند میگویند که در عصر 21 باید وزیر اقلا 1-2 زبان خارجی را بداند، من به این راضی نیستم. زبان خودش را درست بداند. من عیب میکنم به آن که وزیرهای ما با زبان کوچکی حرف میزنند. اقلا مثل شما گپ زدن میتونن، شما هیچ وظیفه ندارید. با زبان کوچکی اکثریت وزیرهای ما میبرایند. شما یک وزیر را مثال بیارید که برادر عزیز با زبان کوچکی نه، با زبان ادبی حرف زده تواند. یک وزیر را مثال بیارید، اقلا مثل امام علی رحمان گپ زده تواند. اقلا حالا ما وای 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 های امام علی رحمان را مسخره میکنیم. اقلا همین 3-1 حصه امام علی رحمان گپ زده میتونه که اون وزیر ندارد در اطرافش امام علی رحمان. این عیب است یا با فکر شما این عیب نیست؟ اقلا به زبان خودت گپ زده نتونی. یک وزیر با زبان کوچکی گپ زند عیب نیست؟ عیب است. مگر به این اشاره نکنیم؟ مگر در تاجیکستان کادر خشک شد، کادر نمان، همه مرد که یک نیمه گنگ رو میبیاری رئیس مجلس ملی میکنی، گپ زده نمیتوند، حرف دهانش رو گفته نمیتوند، یک نیمه گنگ رو میبیاری اقلا زبان ادبی رو نمیتوند، وزیر معارف میکنی.
در تاجیکستان کادر خوش شد مگر؟ محمد رو پیوست کنیم. محمد رو میشنویم. محمد بفرمایید. الو. الو سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. شما ناز درست؟ الحمدلله تشکر به شما. سلامتیتون است؟ بفرمایید. الو. شما وابسته با مجموعه محصولات سوزشواری سخن کردید. وابسته به تحلیل های وضع اقتصادی سالهای پیشین و امروز چگونه تحلیل کرده ایستادید؟ اساسایی که شما در دست دارید این یک تفتالوگ است. این اقتصادیاتی که شما تحلیل کرده ایستادید اقتصادیاتی بر دروغ است. من وابسته شما در برنامه اویده کانها با کی تعلق دارد با کی تعلق ندارد، هر یک محصولات دارای صاحب خودش است. انا شما من در نظرتون نوتبوک دارید یا که انا کاستوم در تنتون دارید، این مال شما است. این محصولات شما است. من به کسی محصولاتش چقدر ارزش میمونه، نرخ میمونه، چقدر نرخ نمیمونه، من به این کار ندارم. من یک چی به معلومات شما یک چی میرسونم. هر شخصی که امروز صاحب کار هست وابسته به دست در آوردن فایده کار میکنه. این یکم طرفی مسئله. دوم طرفی مسئله، اگر که سالهای قبلینه که ما امروز مجموعه محصولاتی که در تاجیکستان ما داریم، در جمهوری ازبکستان، در جمهوری قرقیزستان، این مجموعه محصولات ها خیلی بالا رفتن. این دیگر دولت ها خدا را شکر که امروز من بار دیگر تکرار میکنم که شما در رب تکرار از اینجا چندین نفره که شما هم پیروان خودتون هست و دوستان خودتون هست، این نیست کن، این هم شریکی رحمان هست، نه، من تنها عدالت میخوام. اقتصادیات باید تحلیلش باید نظری نکتی باشد. من صاحب کار هستم، مقصد اساسی صاحب کاری من به دست آوردن فایده است. این یکم طرفی مسئله. دوم طرفی مسئله اگر ما نظر افکنیم، امروز دولت تاجیکستان توانسته است که به تمام مردمش، به تمام همه اهالیش با مجموعه محصولات به خود موافق تامین کنند. این یکم طرفی مسئله. دیگر طرفی مسئله، ما اگر که تحلیل کنیم نظر اقتصادیات دیگر دولت های، ما خیلی بالا رفته ایستادیم. ما نتوانستیم که به مثال دیگر امروز در قرقیزستان 1 لیتر روغن چند سوم است؟ شما گفته میتونید 1 کیلو ارد چند سوم است؟ شما اینو گفته میتونید؟ برادر عزیز ما خیلی نسبت دولت قرقیزستان یا که ازبکستان خیلی تاجیکستان بیاید برادر عزیز، حالا شما ما رو ملامت کرده ایستادید که یعنی گفته های ما نقص دارن. بگذار قبول. حالا بگویید ارد در قرقیزستان چند پول است؟ اینجا حالا که من معلومات رو پیدا کردم. ارد در قرقیزستان نسبت به ما 50 درم قیمت است. 50 درم؟ 50 درم نسبت به مجموع محصولاتی که من باز شما درم میگم مجموع محصولات حالا بفرم مجموع محصولات گفته چرا میفهمی شما؟ اون مجموع محصولات مالکیت عمومی من در نظر دارم. عمومی که وقتی که من در نظر دارم اگر در علاهیدگی گویم اگر که مرما 2 سوم باشد 50 درم از ما قیمت است، چون که از روی اسعارشان تحلیل کنید اینشان. گوش کنید، مثلا ارد در تاجیکستان قیمت است یا در قرقیزستان؟ در قرقیزستان. بسیار خوب. چون که قبلا شهروندایی که قرقیزستان که مثلا 50 درم ارد در قرقیزستان از تاجیکستان قیمت تره. 50 درم قیمت 50 درم تاجیکی است یا این عربی است؟ قرقیزستان قیمت این 50 درم تاجیکی است، درم تاجیکی است و درم عربی؟ درم تاجیکی است. تمام. شما با زبان تاجیکی حرف زده ایستادین. شما یا اینکه با عرب ها بسیار سخن کرده ایستادید یا که عادت کردید. من لیکن با شما با زبان تاجیکی سخن کرده ایستادیم، نه اینکه با زبان طرفداران شما.
بسیار خوب برادر عزیز. باز چی گفتنی هستید؟ میکروفونتون رو فعال کنید برادر عزیز. محمد هستید؟ میکروفونتون رو فعال کنید محمد. معلش محمد به معلومات های علاوه‌ای آمادگی دیده شدن. ابوبکر بفرمایید. محمد رو پایین کنید. رحیم بفرمایید. رحیم هستید؟ رحیم هستید شما؟ هستم. سلام علیکم. بفرمایید. من همی یک سخن کردنم بدم درباره همه شما، درباره همه نوع محمد اقبال. همی یک چند سوال داشتم. همه سوال رو حالا صبر. وابسته به موضوع است یا بیرون از موضوع؟ وابسته به هر موضوع. بفرمایید. همه سبب همه مقصد اساسی شما در چی است؟ برادر عزیز من شما رو با تأسف پایان میکنم. برای چی میدونید؟ برای چی؟ اگر به سوال دیگر نگذارید. برای که همین سوال میدونید نمیدونید مقصد ما رو. همین سوال با حاضر من جواب میتیم. پگه با برنامه میبرید با مقصد شما چی از گفته میپرسید؟ نمیپرسم. باورم که نمیپرسم. درست. برادر برای عزیز که من شما را میشناسم نه که مقصد اونا نمیدونم. بله تشکر به شما. مقصد ما این است که برادر عزیز در تاجیکستان مونوپولی از بین برود. مونوپولی تمام تجارت باید از بین برود. از دست اویله کشیده گرفته شود به مردم داده شود. دست کدام اویله رئیس جمهور. همین شما در یک سوال رئیس جمهور چی خطا کردگیه که شما نمیخواین هم در سر حکومت بسته؟ خطا کردگیش همین که تمام بودی بالی تاجیکستان را گرفته است به دست فرزندانش داده است. همین خطا نیست؟ درست است همین کار؟ یکمش که او یگان چی را گرفتگی نیست. یگان بوده باشید تاجیکستان یگان چی را گرفتگی نیست. کدام گرفته باشه هم آششیدگی. شما معلوماتتون چی است برادر عزیز؟ گوش کن گپ دیگه است نبر. بیاید همین خودتون معلوماتتون چی است؟ معلوماتم یک کارگر یعنی نمی چی در اسیا مهاجر. کارگر معلومات نمیشود برادر عزیز. حالا خطا گپ نزنید. کارگر معلومات نمیشود. معلوماتتون چی است؟ معلومات ندارم. معلومات ندارید. من به شما گپ ندارم برادر عزیز. شما از کجا اقلا معلومات میونه دارید؟ معلومات مکتب میونه. کدام انسان مکتب میونه معلومات نداشته؟ درست. معلومات آخر خطا گپ زده شدید. معلوماتتون چی است گفتم کارگر میگید. معلومات نه. معلومات دارید گفتم میگید که معلومات ندارم من. نه گوش کن. اقلا معلومات مکتب میونه رو دارید گفتم حیران میشوید که این خیلی سوال است. برادر عزیز مکتب میونه رو معلوماتش رو داشته باشید. شما به ملال خمیر رو از موی جدا کرده موی رو از خمیر جدا کرده میتونید. حالا شما گپ توانسته شدید. و من گپ زده شما اینکه گپ زده نمیتونین. شما اینکه رنگ گوش کن. شما دل گرده نداره. شما گپ زنید تاجیکستان بیاین گپ زنید. تاجیکستان بیاین ای پیش بگین. ای دور مردم قد جنگ ندازین. مردم با پوچه نخزونین. رحیم شما به من سوال داد که مقصدتون چی است؟ حالا ببینید من به شما جواب دادم که برادر عزیز مقصد ما این است که تاجیکستان از مونوپولی آزاد شود. از مونوپولی اویله رئیس جمهور آزاد شود. حالا ببینید شما گفتید که از این چی کم بودی دیدی. ببینید همه پسری رئیس جمهور رستم امامعلی رنگ شما گپ زده نمیتوند. رنگ شما حالا حرف زدنش رو هیچ کس نشنیده است. همین شما چی کمی از رستم امامعلی داشته باشید که او هم یگان معلومات ندارد. ابسولوت نه. مسکو رفت معلومات نگرفت. هر کجای رفت گشت آمد. همین رستم امامعلی معلومات گشت آمد از دوشنبه یک دیپلمش دادم. حالا ببینید حالا بجز از روی ورق خواندن دیگه یگان بار مدت چند سال شده است هم یک بار تو گوش نیست گفت پدرش در همونجا کیمچی از ورق خواند هم نشنیدی. گونگ است. رئیس مجلس ملی. برای شما رئیس مجلس ملی نباشید؟
برای چی پسری رئیس جمهور؟ برای چی شما رئیس دستگاه نباشید دختر رئیس جمهور؟ برای چی شما معاون بانک ملی نباشید داماد رئیس جمهور؟ برای چی برادر عزیز؟ این مناپولی نیست؟ برای کی من سوال ندارم. رستم امامعلی را من میشناسم 4 زبان قطعی گپ میزنه با 4 زبان. اوش شوا ای وقتی که رستم امامعلی رئیس شهر دوشنبه شدگی ای گوش کن اولی گپ گوش کن برادر عزیز گپ گوش کن سوال ندادی گپ گوش کن. از روی ورق خونده نمیتونید. از روی ورق بس اومد در روسیه به نزدیکی از روی ورق خونده نمیتونید. ما دیدیم با تاجیکی گپ زدن نشد هم یک بار از روی ورق آزاد کنوندن یا نه ملت دید مردم دید حالا ندیده است. بعد از اینکه مجلس رئیس مجلس ملی شد همین یک بار رئیس شهر دوشنبه شد تو گوش نیستی گفته رئیس جمهور پدرش برآمد کرد و گوش نیست تمام ملت گوش است. یعنی تو مقصد برادر چی است؟ برادر عزیز گوش نه همین برادر عزیز همه شما خودتون 100% میدونین که گپ زنیتون هم به فایده گفتن هم به فایده شما با مقصدتون نمیرسین خوینو با مقصدتون نمیرسین. اینا یک اکد میگه توچکشون گپ زن ای وقتی که رستم امامعلی ای وقتی که رئیس شهر دوشنبه شدگی باور که در شهر دوشنبه میدروی خیال میکنید یا در دبی گشتی یا در پاریس این قدر زیبا شدگی تو شکرانه همین قدر ملت و دولت نمیکنی. برادر عزیز با من شما در شهر دوشنبه 3-4 کارخانه رو گپ زنید که از 2000 کارگر زیاد داشته باشد. تو کجا تاجیکستان با دیگه دولت ها برابر میکنی؟ تاجیکستان یا دولتی هست که نوبینیو دای. با 30 سال پیش مقایسه کردن یا با 30 سال پیش ما 30 سال پیش هم تاجیکستان شما جزیر کردین افراطی ها شما جزیر کردین. برادر عزیز شما با من در شهر دوشنبه در پایتخت تاجیکستان 3 کارخانه رو نمبر کنید که حداقل هر یکش 2000 کارگر داشته باشد. تو گپ کیم که جو نگینه بار اینا فرار پایین هیچی نمیدونم ابسولوت نه. واتساپ گپ زنید. اکا شوکت لبای السلام علیکم اکا شوکت. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خوبه پنجه سلامت خوبه الحمدلله بفرمایید برادر. همین برادر که از گپ زده ایستاده من میره یک سخن میگم برای میگه که تاجیکستان با دیگه دولت برابر نکنیم. نه تاجیکستان پس مانده است باید یا دقیقه خودش گفته ایستاده. مرا بیگوتی در تمام گپ زده. بفرمایید. ما یا دقیقه گپ زدم. میگه تاجیکستان با دیگه دولت ها برابر نکنیم که تاجیکستان افامانده هست. برای چی نرخ یک تن کمر ای دولت های پیشرفته دنیا قیمت تاجیکستان مدام که عائله که معاش میانه یک عده $50 است. چرا همین فکر نمیکنن؟ چرا همین برادر همین را فکر نمیکنه؟ بله اگر با یک تگس با پیشگی گپ زد اقتصاددان گفت گفت من درباره اقتصادیات نمیچینم میدون گپای زیاد زد اولش هم خطا میکنه. به همون خاطر اگر همه کوههای تاجیکستان پر از کمر شوند تمام در های تاجیکستان بسته شود همه جا آب انبار برقی شود. من این گپ هازی میگم با بعد 100 ساله میگم از دست این ظالما هیچ وقت مردمی ما چراغ نمیبینن خانه گرد نمیبینن تا یا نابود نشوند حکومت مردمی نشود در تاجیکستان یگان پیشروی نمیشود یگان آدم یک قدم به پیش ماندن نمیتونه. درست. تشکر زیاد برادر عزیز. سلامت باشید. سلامت باشید. ابوبکر بفرمایید. زنی مهاجر بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام رحمت الله و برکاته. بسیار فخر میکنم که برنامه های شما به همه این چاپلوس ها گوش میکردیم سمیگلانی. امینت فهمید که نچت همه برنامه هایی که میکنید همش گوش میکردیم با واسطه منی خیلی چاپلوس های دیگر که دویم پروسی شیستیارکه ها رو روی میکنن. من فخر میکنم که شمایان با این مردان تاجیکستان دارم
با این خیامدین گفتنی هستم که ای مرد جوان، تو جوانی کنی وای خونی گرمی تو در تنی تو کنی خونی گرمت جوش نمیزند. تو همونجا زنده کردی تاجیکستان با دیدوسی سوید نیست، کومور نیست. وقتی که من در تاجیکستان زندگی میکردم 15 سال پیش همین احوال بود، همون احوال دیگر نشده است. همین یک کمک انگشت به زور بودم که خونم گرم کنم، بر بالی همون پیچکم با اوقات میکنم، با یونش چای مونم. همون زندگی دیگر نشده است. شرم نمیداری بچه‌ام؟ تو من با پسر میشی، شرم نمیداری؟ در تنی تو خونی جوان مردی گرمی جوشی همین جغ جغ کردی استادگی تاجیکانه کنی توی فقط در پیش الله تعالی چی میگویی؟ شرم نمیداری می؟ الله تعالی وعده کرده است و یقولون متى هذا الوعد ان کنتم صادقین. تو این خیلی شکاکی نکن بچم. لیکن من با فخر میکنم که همشون این برنامه گوش میکنن، مثل انامی کلامشو همشون پیتر به در اومدن. بعد گفتی که اکیس محمد اقبال صدرالدین گفتن خواهرت روی کن، چون که وای چوپلوس ها بر اومده حقارت کردن، دشنام کردن. برای همین مرد تو نامرد گفتن. وای کس گفتن که خرشو تو خواهرت یا زنت روی کن، می پگاه می بیاد میگفتن. تو اینجا به در همین گپا کشاله داده اسینوسون برده. مقصد شما همین وقت گذرانید و از تیم بیرون برایو همه کش کنید. ببخشید خواهر جان، یک جوانی تحصیل دیده دانشگاه میگوید موضوع رو معین کرده که میگه ببخشید من یک کمتر از موضوع دورتر میروم. حالا به احترامش که استاد دانشگاه هست، استاد فرزندان ما هست، ما به او اجازه دادیم که از مالش از موضوع دورتر رود، چون که یک کس که باسواد است شاید از اون چیز خوب مردم رو آگاه میکند. ما فکر و اندیشه غیر داریم، با مخالف داریم، اندیشه مخالف داریم. به هر حال به او سخن دادیم. من گفته ایستادم که تو به خطاگاهی های من اشاره کن. در برنامه من میگوید از خطاگاهی های یک نفر دیگر میگوید، از برنامه یک نفر دیگر میگوید. من سه تخرج گفته نتونست که باید که جنبستی من سال شودن که همین پرزیدنت تاجیکستان چی من در آخری سال باید که نمایان شود اوجه همین قلبی میبرداری که همین معلوم شود که چیکار کرد یا چیکار نکرد. اقل یک تیشی گفته نتونست. گپ اون تکر برد و کته کرد پستایا نمیدارد. همین خیلی مثالی ده. تو بچم حق گفتن یاد بگیر. حق با فقط با پشیمان میشه افتی که اوجه همه میدوند، اوجه همه شناختیه. تو خیال نکن که یک عمر همینجا نه و یه روز نه خب من 72 به در آمده است مثال و یه وای میکند و یه وای میشد با خود و خود حال تماشا کن خب آسیا بنو بعد شرم نمیکنی همون وقت همین دانشت رفتارت کردارت همین روحی نک برای خلقت تو بر وزر هم خودت هم جای مغز میدونی نه که مجبوری. این دیگه چاپلوسچایی که میبرون اینها فرزندی همون آدم هایی هستن که اکن حوض همش نمبر کنم با داموتی امام علی با دخترش یا با دیگه چرس همونو همین کروچه همون تاجیکستان با تجارت های کرده استادیان که به همونها اینها اینجا به زندگی کرده یا همون تجارتشون کرده نمیتونن. برای همین اینها برو من خودم لیش اکن میدونم حجتی نوبت گفتن نمیسو همون آدمایی که همونها گیم کلیشاوت میکنن اینها همیشه اینو از دست دادن کنیش نمیخواهن. حاضر من مثال دولت دیگر شود همش مثال دموکراتی همش نادا مثال شود و جوی وای به مثال انوای نشینه تو خیام الدین شنر مثال اوجه حیات دیگه میشد زندگی دیگه میشد مثال اوجه این خیلی کلیشاوت کنی نیست همه قانون قاعده‌ای میشد. مثلا من رسی به همش قانون قاعده‌ای من یک زنی پرستای در تجارت مثال اینجا مشغول هستم یکون بر در یکون کس کار نکردم میرم هم کک نادا میسپرم دکومنتام کاغذ قلم میستم کارم اپی زندگیم یکون کس نمیپرسد من اومد پرسید کاغذ قلم من نشون میدم دکومنتاسیون من نشون میدم من ایپی دارم من مالی و تمام یکون خیلی ما به یکون کس دست نمیزند همش زکون نه کلیشه در کار نه یکون کس پول دادنم در کار. البته من میخوام وقتی که در روسیه اومدم و مثلا همه یتونستم زن باشم در تاجیکستان خودم این زیاد میتونم میخوام که تاجیکستان خودم مثلا شروع شود از این هم زیاد شود. در روسیه جای کار یافت رو تینج کرد و میدوند که آخر ما چند پول معاش میگیرد و میدوند که آیا همین میرسد یا نمیرسد
باز با کدام پلان هایش پولش زیادتی میکند، همه این را یک زن میدوند و این صرفا است این کار را توانسته است. چرا در وطن خودش نتواند؟ من شفیور دارم، من سه چهار تا وای دارم، پردویس دارم، میسو کارگر دارم، خودم با میسو خودم با میستم، میسو فرزندای من همه کسا میکنیم. من همه قدام به همین شهر اروس به کار دادیم، کار کردیم، میسو برای چه شهر خودم من نمیتونم، شهر خودم این زیاد میکنم اگر در کار باشم. بله البته شرایط معیوب باشد، لیکن من با همین خیلی تجارت چی زنهای همچون خودم میدونم که اوه این گپو کارایی که اینجا هست این همش هیچ گم نه. همه خیلی کارگر زنها یا همه خیلی از 10 تا مردای کارش میکنن که برای چه همه زنها میتونستن اینجا بیو. مثلا تاجیکستان خودم میخوایم که تاجیکستان خودم با آباد کنیم، تاجیکستان خودم با همین کارایی کنیم. برای چی نمیکرده؟ البته میکنیم. من با این زنها اینجا بسیارم که همشون تجارتچی، همش. بعد انا یک پیرزچه گفتن زنها گفتن که نرخش کم شده از تاجیکستان با هم با اومدن. izvini меня akun دیگه ایلوز دیگه گم نداشتی که همین گپای گویی. تو بیا مهاجرت با بین که این زنها اینجا به چیکار به مشغول چیکار میکنن؟ بعد سونی میستی یونی من گرم میزنم تو بعد. شرم دارید بچه جان. ای بس شما جوان مردید باید که خونتون جوش زند، خونی گرم در بدن. این من گرز دوستی من بدنم اوجه وجست در برفت این گپای خودم با. باید که شما غروری مردگری داشته باشیدون. کنی وای غروری مردگری نیست است. من خیریت خدا رو شکر میگم که آمدم وقت و ساعتش به احمد تاجیکستان. نباشد باور کنید در من خودم در حالا ببینید خواهر جان، اگر شرایط اجتماعی در تاجیکستان و شرایط تجارت، شرایط اقتصادی در تاجیکستان خوب باشد و به مردم شرایط خوبی تجارت کردن داده شود، شما میمونید در روسیه یا باز میگردید به تاجیکستان؟ من باز میگردم. همین سال میرفته گفتم خیلی لوجم نشد، نیویرادور شدم، با نیویرادور شدم ماندم. این همینش حکم با تاجیکای ما بد شد که نسل نوی تاجیک وقتی که این شرط و شرایط اینجا دید اوجه رفتن نمیخواهد. چون همش با порядка، همش можна нельзя، زندگی خوب آبی گرم пожалуйста. یگون کم بودی اینجا من ما ندین وقتی کار کردم میخواهی اوخی مثلا خیلی من رفته نمیبیام مثلا همه شرایط مهیا مثلا انا اكو صدیکش شهر میشد بعدی صدیک میگه صدیکش نمونن مکتب بعدی مکتب اوجه یگون دانشگاه بعدی دانشگاه. این همه خیلی نسلی نوی تاجیکو که با فهم و با فراست اینجا به کلان شدوسیم نغز و گنده و بدونه که همینجا به خوش رو آموختوسیم فرزندوم یا از قرآن دور نکردوسیم اروی تونستم با همینجا به حرکت میکردیم که اهمی وی تاجیکی خودمو دور نرود کردوسیم همینجا با. لیکن وقتی که اینجا اوجه شرط و شرایط دیدی البته اونجا خوشو شود با من با این زنها کشاله کرده میبریم فرزندوم یا البته که اهمی وی خودمو نمونن. نه که اگر من میموندم تاجیکستان من در وای به کار کردم بالنیتسه باور کنید دوز میشدم فریب میکردم. من اکنون همونجا بودگیم به درجه یک همکورسم در رینیماتسیا کار میکرد. رینیماتسیا اون وقت اکو حضرم همین خیلی بود به فکرم دوروی قیمت همین بزرگ میافتن همون وقت سالو او وردست به پدرش همون به اشتگی جاش با تو آوردنش همین فامیلش نویسته در بالای داروگی. بعد و گرفته سو این اکا چی این سبب ها همش میشد از بی پولی اولی کم نمیرسد مجبور و دوزی دست همون دارو برای که قیمت کو مثال گیریم این همه 1000 روبل بود یا چند بود نپومیو همه گرفته است دوزی دست برده فروخت است. بعد این به با دخترها برچه نزنه چیز کردن همین خیلی دارویه اول دارو کمچین بود است. این رفته است همون دارویی که خودش با پسات کرده بود خریده آمده همه خیلی میبیند که نومی خودش نیستگی واه میگه این چی گپ بود میبیارد خیلی این طورمه شد و بچه اینو دکزت کردن انا بینید عصبی به چی چون که اویلی کم اویلی نیست اوخی و اویلی که همین راکی رو به ادام میشه روزگار زندگی آدمی مردک چکار میکنه. برای همین من خدا به شکر میگم که نه استادم اگر می استاد اونجا چی بود نه که تو همین اپراتسیا نکردن دکترو توی رفته یک بیچاره گوش کشته و گوش فروخته اومد بعد اپراتسیا کردن. این چه خیلی آخه و بیچاره هیچی نداشت بغیر از گوش. این شرط و شرایط همش دیده استاده خیام بدین. شرم دار بچه جان شرم دار. حیف تو با این جوان مرد تو جوان مردی
تو از ما زیاد باید که کنی. تو صاحبی انا همون تاجیکستان و جای همون راه انا همون رستم اگید مزیبا انا تو باید نکو برامده برامت کنی و درباره خوبی تاجیکستانی من اگر حرف زنی باور کن همین 100% تو با من فقط همین زد کلام میگیرم ویبرات کلام میگیرم که همین لایق از برای روح نیکی تاجیکو خوبی تاجیکو. سلامت باشید. رحمتی کلام. سلامت باشید. محمد بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. کشاوکت. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. سلام به کل مردم تماشابین. زنده باشید برادر. کشاوکت جان برادر عزیز همین چاپلوسا قد بسیار سپاری نکنین که همین ماندگی موی سرتون هم میریزه هم براش بلاش ریخته براش هم میریزه برادر عزیزم. این پاعت را چند نمودی اگر بفهمونی برای یا فایده نداره. این پاعت نمیفهمن مقصد مجموعی محصولات که میفهمیده عقلت میگرفته یا نه بیننده که یا چی میگم مجموعی محصولات آخی پدنالا در مجموعی محصولات تاجیکستان میگوی تو همین با اویلی که مردم تو چی همی را قیاس میکنی چی خیلی قیاس میکنی ها در پوستیم 700-800 سوم اویلیگ میگیرن یک کوریگر این 1000 سوم یا لینچه آرد 300 سوم در پوستیم یا لینچه آرد 300 سوم یک 5 لیتر روغن یک مهده میخیره پلوبامو یا 5 لیتر روغن 130 سوم اوخای اگر 5 کیلو دیگه شکر بخره خودش 70-80 سوم دیگه میشوه. اوخی پدنالا تو با کدام عقلت میگوی سومی سوید بتا او ангишт های چی بخره اوخی مدن اصلا دل قیمت های شما میگین که برابر با دیگه دولت ها نکنین برای چی ما باید با دیگه دولت ها برابر نکنیم تاجیکستان ها چی گواره او ای عثمان فرومدگی یا او ملائکه برادر محمد اینها را فهمیدن ممکن است و دیگر کشورها قیاس نکنید گفتنی گپ همین است که مقصدشون همین است که تاجیکستان را با کشورهای برابر خودش قیاس کنید با کشورهای آفریقایی. نه بله ببینید اگر قیاس کنیم تاجیکستان در بعضی مسئله ها از 2-3 کشورهای آفریقایی در پیش می‌ایستد. این درست است. بله یا ای سببی بیسوادیشون میگن اکا شوکت جان من همین خیلی فکر دارم ده به خاطر چی به خاطر اونها هم آدمن شخصیتن ما هم آدمیم اونها هم کله دارن تا چشم دارن گوش دارن دهن دارن بینی دارن ما هم همراه داریم اونها هم عقل دارن ما هم عقل داریم. پس چرا ما باید کشورمون در سطحی بلندترین نبریم که مردم دیگر هم همین حواس حسوسی وطن ما را بخره. خیلی که در گرمانیا میگن اوی ده یخلش میریزه ما گرمانیا باید بریم کار کنیم میگه هم تاجیکستان ما را نام شه بگیرن ما میخوایم که انا خیلی مردم اوی دهش بریزه که ما بگن تاجیکستان کار کنیم میریم. شما با کدام عقلی گپا میگین؟ او دیگری شازی چی نام داشت رحیم نام داشت چی نام داشت گفت که همین پرزیدنت چیکار کرده که باید بروه آخه چی باید نروه تمشه بگو سرقانون برای چیه قانون برای چیه همین سرقانون تو بیا بار کتاب خونده همین سرقانون برای چیه آخه یه معیار قانون هسته اگر ای معیار قانون که گذشت آخه پس دیگه او قانون برای کی لازمه تگده برای کی چرا باید نروه باید بروه خیتره نمیفوره که نروه بر مادر در نکاح که در خونتون پدرجان بگو حرمت احترامش که نگاه بینش که اینجا خود توقع نیستی همینجا برنامه را بینین اگر 6-7 هزار تماشابین باشه حدال امکان 4,000-5,000 لایک میمونن طرفداری چی هم طرفداری همین که برون شما همین 50 تا دیسلایک میمونین یا 50 کس یا 60 کس همراه کارگرای نمی دزدای حکومتی این شما چی دعوا میکنین چی مردم از هنگ میزنین گل میزنین شما با کدام عقلتون همی گپورا گپ میزنین با کدام عقل شما منطقاً گپ زنین منطقاً و بعد یک آدم 700-800 مویلک بیره چه روز غور بره چه کمر بخره این زمستان شده سویت کشی سر شده چی باید کنه همون شهروند چی باید کنه چی به شما همین سوالاتونه چی به همین سوالاتونه هم خیلی برنامه نمیکنین که سوالاتونه وزیرا را بتین پرزیدنت بتین از جمله رئیس شهر را بتین برای چی نمیکنین شما در همین برنامه میبروین در همین برنامه میبروین وقت میکنین دعوا میکنین برای چی دعوا میکنین بکنین برنامه ما برنامه شما در بدرویم قد شما سوال جواب کنیم
بکنیم برنامه. آخه این همین خیام‌الدین چاپلوسک این قدر بسوادی، این قدر معرفت داری، این قدر با ادبانه گپ میزنی، این قدر سنگ میزنی. محمد اقبال این خمیگه چه ما اکای شوکت او خمیگن خیترم یا برنامه که برای تا مشکل هم یک برنامه دارد. این برنامه سیاسی دارد. با برنامه سیاسی است. نه ببینه برنامه سیاسی دارم. در همین یوتیوب یگان برنامه برآمده که من همین را ببینم، همین چاپلوسک در برنامه‌اش بدونم قچی بحث کنم. آخه تو چی بحث میکنی؟ حکومتی خیرات که دعوت کنه 4-5 تا چیورا جمع میکند، به اینا سوال میتید، جوابش پیشکی از کمیته امنیت جواب و پیشکی تفتیش شدگی که چی جواب میتید. همین خیلی برنامه. نه ببینید در کشاوکا جان همین جا بیای تریبونال بیای اینجا سطحی آدمای نه مقصد وزیرا بیاین، депутата بیاین اینجا برآمد کنن. ای چی میترسن؟ راست правильно، راست حکومت правильно شما خودتون ندارین چوپلوسو نلسینیخه بیاین اینجا صحبت کنیم. یگان مشکل نداره. راست حکومت بگرده گرفتیان ما راضی نیستیم و میخوان که توغره همو فکر خچون اندیشه خچون توغره بله بیاین اینجا صحبت کنیم ما بگیم که ما چی مشکلی داریم. پس چی با همه درا را بستیان؟ برای چی بستیان؟ برای چی بعد سخنهای مردم جواب نمیگن؟ 4 تا چاپلوسکی که شما نمی لیساکین میبرین در اینجا بحث میکنین، عصبای مردم خراب میکنین. برای چی؟ اینا سوالا برین در همون حکومتیاتون بتین برورین پیشنهاد کنین برورین برنامه ده پجالستا اینا برای دپوتات برای اینجا گپ زنه بگم مشکلی چیه؟ مشکلی مردم چیه؟ مردم قچش برای گپ زنه. وزیرا را دعوت کنین. شما کجا میبرین؟ ما با شما کاری نداریم. شما هم بیاین در اینجا برنامه را جزیر نکنین. برین هم برنامه گودکی خطوندم جا لیساکی کدا گشتم بگیرین. در تریبونال وقت آدمای سریوس باید بیان. زنده باشه خداوند نگهبانتون بقی. در امان خدا کشاوکا جان. تشکر. یک نفر از واتساپ قبول میکنیم. الو. سلام درود خود رو برای تمام شنوندگان و بینندگان شما برادر شوکت میرسونین. تشکر به من شما. بار اول با شما صحبت میکنم برادر. برادر عزیز ما صدایتان شناختم شما را. چرا از توسط استریم یار ندار اومدید؟ برای که من نتوانستم روز دیگه. من نتوانستم. بفرمایید. برای همون با واتساپ برنامه پیشینه بعد از برنامه شما من با شما صحبت خواستم کنم اوج برنامه تموم شد. بله بفرمایید برادر عزیز. شاید من گفتنیم یکم اینکه لعنت به پیشوای ما و آزادی به عزت ما. بعد دویمش به رحیم و به این چاپلوسانی که با شما صحبت کردن برای چی میگوین که شما چی میخواهین؟ ما میخواهیم که همه آزادی باشد، آزادی بیان باشد و چی در همه همین حکومت و حکومتداران در کدام ساختاری نباشد، در همه جا دزدی و غارتگری و اوباشی است. ما این را نمیخواهیم. ما میخواهیم همه آزادی باشد، آزادی بیان باشد. برادر شوکت من در لینوبود خدمت کردم. من در گذرگاهی سرحدی خدمت کردم. ببخشید در همون جا پگرانیشنیک عدالت پول میگیره هر آدمی که میگذرد و تفتیشات‌های دیگرش همه اینها با هر کدامش نرخ دارن پول میگیرن از هر یک آدمی که میگذره. اویبک در نگاه کنین حاضر چی شده است. هر آدمی که میخواد چرا ازبکستان پرواز به روسیه کند از اینها پول میگیرن. برای چی؟ در کجا نوشته شده است که اینقدر پول آدم نرخ در یگان جا؟ همه این غارتگری است. بله درست است. تشکر. من خواستم با برادر محمد اقبال با برادر شروع صحبت کنم اما نتوانستم. پیوست شدم نتوانستم روز دیگه. انشاءالله تو شما دوستی عزیز توسط واتساپ بعد برنامه به من تماس بگیرید. من حتما با شما صحبت میکنم و طرز پیوستنش رو انشاءالله صحبت میکنیم. سلامت باشید. یک بار دیگه تشکر به شما برادر عزیز. میخواهم گویم که لعنت بر پیشوای ما و آزادی به عزتمان. زنده باشید برادر عزیز. عبدالشکر رو پیوندید. عبدالشکر خوش آمدید برادر عزیز. بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اکای شوکت سلام درود خود را به بینندگان شما میرسانم. برنامه‌تون بسیار برنامه خوب اکا
انا موضوع هم موضوع خوب، بهترین موضوع. من در همین برای همین موضوع یک فکر اومد در فکرم، مقصد که اگر که ببینید در یک پنسیونر، یک شخصی که بفرمایید برادر عزیز، بفرمایید. یک پنسیونر مثال اگر در خونهش باشد و فرزندم نداشته باشد، اون چند تا میگیره؟ مثال چند پول میگیره از حکومت؟ پنسیون شاید بسیار اینا 700 سوم یا 500 سوم باشد. 700 سوم خیلی کم است پنسیونر عادی. اگر او 700 سوم بگیرد، او با چی در چی خیلی زندگی میکنه؟ مثلا بگیرم یک مسافر فرزند ندارد، انا پنسیونش هم 700 سوم است و باید بیان یک فکر کنیم که او باید زندگیش با چی پیش برد، از کجا اون درآمد کند که زندگیش پیش برد. پول سوئد بیاید، اگر پول سوئد بیاید، پول زمین تیاد، پول آب تیاد، پول ارد خوراک خرد، یک روغن خرد، حیران میشه. حالی اینا میخزن میگن که بهترین زندگی است، بهترین بهشت است. آیا در بهشت انسان گشنه میموند؟ آخه نخواد که مردمی که در بهشت باشن از بهشت بگریزن. هر یک شهروند تاجیکستان حالی آرزوی داره که شهروندی روسیه را گیرد و اگر با نمیدونم با یگان دولت پیشرفته بره و دوج یگان حجت بگیره یا که پاسپورت اوجا را بگیره، گویا که بهشت رفتگه. این چه خیلی بهشت است که مردم از اون بهشت میگریزن؟ که در کجا این خیلی بهشت دیدن که مردم بگریزن، فرزنداشون گرفته و خارج شون از اون خیلی بهشت؟ یا که از اون خیلی شهری که میگن که شهر آباد کرده است، نمیدونم میای دوبی است، نمیدونم دوجه چی گل و گلزار بوده است و چو کنم هم گل و گلزاره که مردم گیشینه باشن. همون گل و گلزار به کی فایده رسونده است؟ همون بیرقی که نمیدونم چند صد متر زدین به کی فایده رسونده است؟ فایده او بیرق به کی میرسد؟ همینجا میره، همین دولت ما زندگی میکنیم اکه شوکت دروازه‌اش رو 60 کردیم، برش رو 30 کردیم، نرخ انگشت ارزان شد، ارد ارزان شد، تاجیکستان سیری شد. هیچی یک جای دیگر زنید کرده بگیم یک جای دیگر تمام یگان فایده. میلیون دلار جشن گرفتیم، بعد از جشن چه شد؟ همه جا ارزانی امانی شد. کدام کشور مثل ما این گونه جشن دارد؟ باور کنید اکه شوکت ما در همین شهر که ما هستیم ویلنوس، ما همین سالوی نوش میره، ارچش اگر همین خوب باشه 10 متر بلندی دارد. این خیلی جشن نمیگیرن اینو. در تاجیکستان در همین شهری ما در نورک ارچش نمیدونم 30 متر 50 متر ارچه میزنن که تو اینکه بلندترین ارچه باشد. و فایدهش چی؟ به مردم چی فایده دارد همون؟ یا اینکه جشن میگیرن چقدر خراجات میکنن، به مردم چی فایده دارد؟ اینا با شما فکر کنید. همین بیرق همین ویلنوس میره، اگر بیرقش نمیبینیم در کجا همین بیرق همین زدگی های، در کجا 10 متر 15 متر زدگی باشد، اگر همین خیلی این بلند نیست، ولی مردمش زندگی دارن، مردمش بهترین زندگی دارن. فرزندش مثال حق پولگیری دارد، الهیده حکومت پولش میته به فرزندش، مقصد گودکو الهیده به مردمی که کار ندارن با اونا پول می جدا کردگی شدگی است. الهیده به مردمی که کم بغلن خوراگواریشون جدا کردگن، خودشون زندگی دارن همین مردم همینجا. و در مگزیناشون هر وقت میره مثال هر روز یک چیز که است، یک چیز از نرخی معمولی پس شدگی است. در پرازنیکوشون وقتی پرازنیک میشون یگون چی جشن میگیرن، در پرازنیکوشون هم همون خیلی یک چی ارزون میکنن. در ما اگر ایت شود تمام دیگه مرده پول و مالش همش رفت از کیسش. درست است. آیا همین بهشت است؟ بله. و چو کنیم همون دومی که قرض قطیشیدگی های میبخشین از خیتای هر روز قرض تون سه کدام روز میاد زناتون میگیره میره. یکی از سازان مشهور دوشنبه بیک صبر چندین سال باز قرضش از اندازه رو نداده است.
بله فقط رو سلیق درون پولی قلیق درون هیچی ندارد رو سلیق کردگی هستند تمام از اندازه قرضدار حتی تا رفت تا کلاب قرضدار حالا همون بهرام عنایتوف رئیس شهر کلاب سابق رئیس شهر استرفشان وقتی که گفت که خوجا عراریک ولی که بود است که این انداز پرداخت نمیکرد است گفت بردن زندانش کردن برای اینکه او درباره خدای رئیس جمهور گپ زد حالا اینها میگن رئیس جمهور چیکار کرده است بردن گپ زدن رو پشت پنجره زندان کردن حتی که با وجود این که او بیچاره از کمانده خودشون بود وای خودشون گفتنش که گپ زد او را یگون چی با فکر کردن کداغی چه میشدین مشکلی از ولی یک چیز دیگه همین در رفتی همین برادری که اخیرا صحبت کردن یک فکر اومد در فکرم که شما مثال همچون یک ژورنالیست یا یک برنامه میگذارید نمیتونید که همین رسما دعوت کنید از همون حکومتدارو رسما اونو ما میدونم که اونو نیاین یک برادر من یک کارشناس رو میشناسم حالا اینجا نامش رو نمیگیرم شاید برایش مشکلی شاید که تو رو اپوزیسیون مخالفین تو رو احترام میکردن یک برادر جوان است به نهایت کارشناس خوب است حتی در مرکزی تحقیقات استراتژی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان کار میکنه یک روز نوشته است که در همین مسئله های مقاله های کارشناسانه را به همین مضمون ده مانید همین کارشناسا خودشان نویسند اکنون همه گپ زدن نگردن میشد گفته است یعنی در یک جای کار کنی همه بسرت خوندن گرن هرچند بسواد باشی کارشناس خوب باشی همون تصورات فکر اندیشه یعنی همونجا میشود بله تاثیر میکنه کارشناسی که واقعا یک کارشناس خوب است مهارت کارشناسانه هم دارد فکر اندیشهش تا این درجه رفته همون به حکومت و به همون جای کارش موافق شده است که به این فکر اومده رسیده است که فقط همونها حق گپ زدن دارن دیگرها باید گپ نزنن با یک نفر شکایت کرد که من چندین بار به شما مراجعت کردم همچون کارشناس به من نظر ندادید یک رسانه مراجعت کردم که من بکی خواهم میدیم بکی نخواهم نمیدیم اگر من به همه شما نظر دادن گیرم کی من کار میکنم ببینید چقدر کارشناسان مشهور هستند که این گپ رو نمیزنند به این گپ جرأت نمیکنند از خودشون اینقدر آدمی والای بالا نمیتراشند یک نفر جوان حالا تگ چیل است یک 35 ساله 36 ساله جوان حد درست است شخص تحصیل دیده است لیکن اینقدر بلند گپی دارد اینقدر کلانگری دارد که میگه من به همه شما نظر داد چندین رسانه های کشورهای اتحاد شوروی میپرسم با آنها هم من نظر نمیدهم من به شما به همه شما وقت جدا کرده نظر دادن گیرم پس کار کی میکند همین خیلی گپ بله همون رحمانوف ده همون تمام فضای همین حکومت تاجیکستان به همون چیا تاثیر کرده است یعنی تمام همین خیلی فضا همین خیلی است یعنی از آسمان مردم نگاه میکنن از آسمان به مردم نگاه میکنن همین خیلی یعنی همه باید گپ نزنند اینها کی هستند مثلا براسون هم نظر داده میشتن چون که اکای شوکت این یک سببش همین که اونو کهنه کار کردگی همین مثل رحمان فوری 30 سال و 20 سال و 10 سال و 15 سال همونو در همون کرسی شدگن به همین خاطر ولی اکای شوکت اگر شما مثال دعوت کنید ولی اونو میدونم که جواب نمیدن ما این رسانوی کردن در کار که ما مرحمت دعوت کردیم که بیان تو اینکه از منبر که ندارن منبری آزاد این امکان هست که از همینجا با فیسبوکشون زنگ زنیم مثلا گریم بسیاریاشون رقم واتساپشون کردن در کارکه ما مردم ببینن همین جازی فقط اینجا از که مثلا گریم ما میخوایم که یک کارشناس پیشتر آگاه باشد که درباره چه صحبت میکند و موضوع ما درباره چی است با او یک رقم ها آماده کند یک آمادگی داشته باشد که به مردم فایده بیارد یعنی غیر انتظار به یک نفر زنگ نزنیم یعنی در یک کس را غیر انتظار نکوبیم آخه اکا اونو حکومت دار هستن اونو
باید جواب بدهند در دست. شب و روز به زنگ مردم جواب بدهند، درست است. اما بعضی عصبان چیهای تاجیکان هست که نمیخوایم یک نفر رو مستر کنم، اما این پیشنهادتون قبول است، من حتما قید کرده میگیرم برادر عزیز. زنگ به مسئولین، هر یک برنامه اکا پیش از اون که برنامه رو میگذارین به اون روی کنکی نمیخواد برنامه میشود تیار تبین من زنگ میزنم، اگر جوابم ندی مردم بگذار ببینن که جواب نمیدیم. درست است برادر عزیز. اینجا حالا تماشابینان عزیز، هم برادر رحیمی که گفتند، به فکرم رحیم و چند نفر دیگر که از طرفداران مقامات بودند برآمدن گفتند نرخ غذا، خصوصا نرخ آرد اشاره کردن، گفتند که 50 درم نرخ آرد در قرقیزستان از ما قیمت‌تر است. بیاید یک بار نظر بکنیم. کامپیوتر مرا در نوتبوک من در چی فعال کن لطفاً. حاضر. اکوی شوکت من تموم کردم. خیر، خداحافظ. تشکر به شما برادر عزیز. خداحافظ. حالا ببینید تماشابینان عزیز، نرخ آرد ببینید در قرقیزستان در شهر بیشکک، حالا این را ببینید 1600. این چند وقت پیش، همین خیلی آمادگی است. همین 1600 در قرقیزستان، 1600 سوم قرقیزی 212 سومانی می شود. 212 سومانی نرخ ها در تاجیکستان طبق رسانه بامداد ببینید 280 290 سومانی شده است. فهمیده شدید؟ 280 و 290 سومانی شده است. یک لینگ نرخ آرد 50 کیلویی حالا به گفته بعضی ساکنان از 300 سومانی گذشته است. فهمیده شدید؟ این رسانه بامداد بود. موهی اناکنون در رادیوی آزادی تا 290 سومانی خبر داده است. 290 سومانی. شما از کجا گرفتید این خبرها؟ من مرحمت. تا 290 سومانی. یک بار حالا در قرقیزستان هم میگن تا 1700 سوم قزاقی رسیده است، تا 1650 سوم قزاقی رسیده است، اما هیچ وقت 300 سومانی ما نیست. هیچ وقت 300 سومانی ما نیست. برای همین وقتی که شما میگویید که در تاجیکستان نسبت قرقیزستان 50 درم ارزان تر است، خواهش میکنم با دلیل صحبت کنید. و وقتی که از ما شما دلیل طلب میکنید، بدونید که وقتی صحبت کردن خودتون هم دلیل داشته باشید. و وقتی که از حکومت پشتیبانی میکنید و میگویید که حکومت کار درست میکند و کار نادرست میکند، به چند کار نادرستی ما اشاره کنید. حتما ما به قید میگیریم و از پی اصلاح آن میشه. اما برادران عزیز، آنهایی که حالا جانبدار این حکومت هستید، باز میگویم ما با این خاطر هستیم که این حکومت الکی مثل یک درخت پیرشده پوسیده است. 30 سال باز در رأس حکومت یک نفر است. تمام ریسورساش استفاده شده، تمام شده است. این نفر دیگر به درباره پیشرفت فکر کرده نمیتواند. هرچند خواهشش را داشته باشد. اگر همین امام علی رحمان با تمام وجودی هستیش، این رو تصور کنید، با تمام وجودی هستیش خواهش این را داشته باشد که تاجیکستان گل شکوفت پیش رود، ترقی کند، این را عملی کرده نمیتواند. برای عملی کردن این پیشرفت تاجیکستان، ترقیات تاجیکستان، اقتصادات تاجیکستان، جهان بینی انا همین زمان همین روزه در کار است. اکنون در اطراف
رئیس جمهور نه نفرانی وجود دارند که جهان بینی زمان امروز را داشته باشند، نه خودش رو نفهمیدیم، ندانستیم که بعد از رئیس جمهور شدنش در یک جا نشسته 5 ورق کتاب خونده باشد. شنیدیم 60 کتاب نوشته است. در 30 سال 60 کتاب، هر سال 2 کتابی راست میگوید، هر سال 2 کتابی همین قدری نوشتگی رئیس جمهور. شنیدیم، اما نشنیدیم که کتاب نوشته است، نشنیدیم که یگان کتاب خونده تمام کرده است. درباره این کتاب خوندگیش یک پرزنتاسیون میکرد، یک گپ میزد، یک میشنیدیم چی میگفت. یگان کتاب خوندگیش مدت این 30 سال. رئیس جمهور. حالا ببینید، ما به همین باور هستیم که این رئیس جمهور تمام خواهشات پیشرفت را داشته باشد، نمیتواند، برای اینکه این گونه جهان بینی ندارد. فقط نیتش را دارد. نیت همه آرزو کرده میتواند. این خیلی آدم‌ها را وقتی که این خیلی گپ‌ها رو میزنند، تاجیکستان باید پیش رود، تاجیکستان باید ترقی کند، روسا میگن که رزمیش تنس. به این خیلی آدم‌ها دیگه این امکانیت رو رئیس جمهور ندارد. ریسورسش تمام شدگی است. باید برود یک شخص با فکر نو، با فکرهای زمانوی موافق به عصر 21 بیاید. پسرش نمیتواند. پسرش هم تعلیم خودش رو گرفتگی است. او ربات است. ربات. حالا کتاب خونید گفته بعضی از نفران فرهنگی های ما داد میزنند، دادشان به کیهان میرسد. برای سیستم معامله یک بار توصیه نمیدن که دادر جان، حالا توی پدرت اینجا سری ما برده حاکم کنه، همین خیلی بیسواد نگر، یک دوتا کتاب خون. گفته توصیه نمیدهن. لیکن طرفی اویله گاب نمیزنن، فقط طرفی مردم بیسواد است، کورسواد است، بی فرهنگ است و هکذاها. فرهنگی های ما همه گپاشون همین خیلی است. یعنی این حکومت دارای ما از همون ریتم های پیامبری نخوانده دانا شدگی، اینها با از آسمان همین خیلی آمده میفراید، توسط فلشکه ماینهشان با جا میشد، ماینه هایشان هم فلشکه های دارن جا میکنن، تمام همه چیز میفهمن، همه چیز میدونن، از سگبانی تا شتربانی، از شتربانی تا گل پروری، تا کارتوشکا پروری، تا سبزی پروری، تا کدو پروری، تا بقلاجان پروری، همش میدونن. نمیدونسته که چیزشون نه. با وجودی همه تاجیکستان گفته و برادر مقایسه نشونده با کشورهای رو به پیشرفت است. فقط تاجیکستان را باید با کشورهای افریقایی، با کشورهای پسمانده مثل تاجیکستان مقایسه کرد که از 2 کشور پسمانده پیشتر است. یعنی در پیش می ایستد. با اونها مقایسه کنیم میبینیم که تاجیکستان از همه پیشرفته هم نیست. با همین باید ما خودمون را تسکیدیم. حالا نفر دیگر را پیوست کنید. با اونها مقایسه کنیم میبینیم که تاجیکستان. برادر عزیز خواهش میکنم شما پیشرفته هم نیست. با همین باید ما خودمون را تسکیدیم. حالا نفر دیگر را پیوست کنید. عمر یوتیوبتون رو خاموش کنید. برادر عزیز خواهش میکنم شما پیشرفته هم نیست. عمر رو پایین کنید، دیگر را پیوست. رحیم هستید؟ رحیم رو پایین کنید، دیگه کس رو پیوست کنید. رحمت بفرمایید. رحمت هستید اینجا؟ رحمت بفرمایید. هستید؟ نیست؟ عبدالله بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اکای شفقت جان بعداً حضورین گرامی، بعداً پیش از موضوع یاد شکایت دارم خودتون اکای شفقت جان شنیده سن اوزما بفرمایید گوش میکنم. همین مدیریتوری که موشک داده است آدما را قبول میکنه، او قبول میکنه و سر میکنه،
ما را سخن ما د برنامه که سخن ما تمام نکرده مقصد سر منقطع یا بفهمونشه بعدا شکایت دیگری بخی تو که همین برادرای برآمدن راست میگن یگام دپوتات یگام پروکرور یگام چی دعوت کنه و اگر نیاین مقصد همین چوپلوسکای میبروین که ورور میکنن یا قطعی وقتی برنامه راش مکم کرده سینکا برای که اورا شب بگن روز میگن با خدا قسم شب بگو روزش میگن بود هر دو شکایتتون قبول حالا عملی کردن یعنی اصلاح شکایت شما رو از همون شکایت یکمتون سر میکنیم شما حالا چند دقیقه صحبت کردنید خیلی تو هم مقصد خانم بود نه ما هم به معنی و به هر چی هر درباره چی گپ در موضوع گپ میزنیم اکا برادر عزیز زورمون به 3 دقیقه میرسد میتونید ان شاء الله کوشش میکنیم در 3 دقیقه بوش کنیم تشکر بفرمایید بچه خاطر شکایت دیگه ما گفتم که همین پروکرور همو دپوتاتو خودشون ورق میکنن مینویسن هم چاپلوساکو دم میتن هم چاپلوساکو میخونن ورق همو را وقتی که همو را قبول نکردن هم گپشون را بزنن بله وقتی که هم چاپلوساکو را قبول نکردن مجبور میشون بالا بگن که خودت ببرو که چاپلوساکو نشی دیگه قبولشون نکرده است تمام گپ شما قبول بعدا سر موضوع میام خیر شکایت ما گفتم سر موضوع میام انگیشت بله کمور بله مقصد کمور بله با سر همین موضوع با ما سر موضوع برق میاره از آبای خمون استفاده کرده از آبای خدودات از آبای بایگری دولت ما آبانبارهای ما استفاده کرده برق را تولید میکنن و برق را به خودمون نداده به دیگران میفروشند یک بعدا با قوای کاری خمون با قوای کاری خلقی مردم خمون آنها را با اولیکای کم تامین کرده خوبچه میکنن و باز در همون مردمی که خودشون کار میکنن همو ده با نرخ قیمت برابر که خودش کار کرده ای بایگری دولتش که چنی رحمانوف همو حق داره رحمانوف یگان مایده ایو زیاد حق نداره یگان مایده ما رحمانوف زیاد حق ندارم برابر حق داریم باید تقسیم شود برای که او یگان جا نکشیده نیورده یگان چی نکرده بایگری خدادادی دولت مونه چیزو بله هم خلاص درست است و میگیرن با دو برابر به نرخ میفروشن بعدا گفتنه هم خلق همه آب هم همه برق هم همه چیرم اگر کی خیر اینا نداد مردم دهات به سویتین اگر نداد گیری فروخ چی با اچاد نمیته همو پلو مودا اچاد نمیته فروخته است قرغیز دا فروخته است طالب دا افغان دا چی با مودا اچاد نمیته کی اگر همو را مثال گاف گیری کی ما با سهمگذاری خمون خلق و با قرض کی ما را دیگه دولت دادن رحمان دا باور نکردن و با ما با ملت با بایگری ملت ما نگاه کردن با ما قرض دادن هم خلاص بله با ما قرض دادن و ما گرفتیم راغون ساختیم که آج دیستانسیاش کار در اومدن گفتم معلومات دولتی اخبارای دیستانسیا دو اگریگاتش کار در اومده اگر یا اگریگات چسوی چبتی سر روی تاجیکستان میرزه سوید باز یک چاپلوسک دیگر برنامه استاد محمد اقبال بود و برنامه استاد محمد اقبال در اومده میگه که او سویتای فروشی که میگه افغان در طالب در فروخته است میگه ای چی ای خلقی با دخشون خچه و خچون ساختگیان در باره همین کمتر معلومات میدادین شما اگر میگه اگریگات در پامیر وجود داره در بدخشان وجود داره او را آقاخان خچون ساختگی او را آقاخان فروخته است دولت تاجیک نفروخته است نه این خیلی است اونجا مثلا گریم تمام تاجیکستان با جز از بعضی از منطقه های ولایت مختار کوهستانی بدخشان شرکتی برق تاجیک به برق تامین میکند یعنی از استحصالگران برق را میخرد از نیروگاه ها برق را میخرد و به یعنی شرکتی برق تاجیک یک پاسریتنیک است در موبایل یک پاسریتنیک است و در بدخشان برق را به مردم پامیر انرژی میفروشد پامیر انرژی یک در اختیار خودش چند نیروگاه های خرد و میانه را دارد در اختیارش و با مردم را با برق دائمی تامین میکند و در اکثریت منطقه های بدخشان در اکثریت جایهای بدخشان ناحیه های بدخشان وجود ندارد
با کار درآوردن نیروگاه‌های خردمیانه. درست است که اکثریت این نیروگاه‌ها را همون یعنی فوند آقاخان سرمایه گذاری کرده است. این درست است. فهمو بعدم با یک سخن همی مردم تاجیک ده مردم همی برق که خمون سهمگذاری کردیم راغون گرفته سویچ فروخته است همو او بایگاری خدادات دولت خمون نای همو را تقسیم میکنی چند سطیلی میرس همو اوشا باید تقسیم کنی مردم ده مثال دیگه بگیری چند سطیلی میرسه بایگاری دولت خمون گرفته انگیش مونم دیگه مونم غیره و غیره مونم کدو مونم و حال میوجات هم که خمونده باغداری خمونده میوجات هم قیمت های چیزا قیمت های اینجا با یک گپ میاد که همین پاور هم میگم پاور باید امر مقصد آشپز که جو معرکه میروه باید همه را سیر کنه بعد خودش سیر شوه مقصد این به همین جا میرسه به همین آقای کلدمی 7001 گله داماد داشته رحمانوف ما گفتنیم که اگر همه عقل داشته باشی خیلی میشه اول باید تو کم تا سیر کنی شم خود اول خودم سیرم اویلم سیره بعد دیگرون تو وقتی که اویلت گشنه های وقتی که خلقت گشنه های تو چه خیمه گیری سویت هم بفروشی آخه یا وقت هم تاجیکستان کار میکردم یا برادر عمرش همین روسیه در گذشته اگر روسیه در کار میکنه میگه که یا بقلشکه اوادید خیلی همین وقتی ما در ایرپورت گروچیک ده میگه که خونه میگه مقصد مخصوص بار میومد میگه خونه کدام همو دولت داره همین کدام قدرتمند همین روز ده مقصد او همه فروختیان او تاجیکی مونه که او بقلشکه فیلتر میکنن او میکنن او همه فروشن میگن در روسیه هم دیدیم در خون مقصد زیاد برادر سعدالله زنده باشید. تشکر زیاد به شما. رحمت خدا نگهبان. بهترین نفر دیگر کلاب 24 بفرمایید. سلام علیکم آقای شوکت. سلام و رحمت الله و برکاته. استعفا رامانوف مای گپم بود دیگه آقای شوکت گپ اول میگم استعفا رامانوف سیوینی استعفا بعد برای سویت گپ زدن انگیش گپ زدن انگیش ای دو چه مثال امور اگر سویت نکشه انگیش چی را کی میخره برای همین سویت هم میکشه انگیش هم میفروشه با خلقش با سال خلق قرضدار میبره با 2000 3000 قرضدار میکنه سال ای خلق میکنه میگیره ایت از ظلم گفتی ارسل ظلم میکنن نامون خداوند نگهبان باشه آکاش خوب استعفا رحمان محمد رجب مهاجر غریب بله مهاجر غریب بفرمایید. مهاجر غریب هستید؟ مهاجر غریب زودتر گپ زنید برادر. یک نفر از واتساپ زنگ زده است نبرداشته ای اینجا شکایت کرده است. حالا بهادر با اجازه شما زنگ واتساپ رو قبول میکنید بعد از آن شما ان شاء الله. الو اینجا الکی به ما شکایت نوشته است. الو السلام علیکم آقا شوکت. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. کسی که از واتساپ شکایت نوشته شما هستید یا نفر دیگر؟ نه ولی من هیچ ننوشتم آقا. درست بفرمایید. مثلا خوبه تینجه نکا. تشکر به شما. بفرمایید برادر عزیز. آقا شوکت ما گفتنیم همین حکومت وقتی همین گس رومون ساختن گفت که دیگه پرابلم نمیشه و اینا بو هم پرابلم ها صاحب شد کمر قیمت علاوی نیست سوید نیست همین اگه فکری یقین دانه نبرم هم باشم این مردم خودش کور نیست و خیمه بینیم چوپوسا بگوین هر گب میزنم. بله درست است. همون چوپلوساکو باید این طرف بگذاره در دون حوزی چوپلوسا خچنالی درک ندارن که در دون همون حکومت اکثریتش طرف یعنی خرب شده سر اینه که گوش داده دیگ بشه چنده خورده سر تو که با همون حرامخوری شکمای ولکاتون سیر میکنی
بله تا کی با خون مردم را مکیدن شما شکم خودتان و فرزندانتان را سیر میکنید. مثلا حالا ببینید همین نفرانی که جانبداری از حکومت میکنید، ببینید شما از نزدیک دیده ایستادید که چی خیل همین حکومت امروزه خون شمای خون فرزندانتان را مکیده، فرزندانشان را سیر کرده، به تگ پایشان ماشین خریده، خانه خریده و چقدر بایگری جمع کرده ایستادند با مکیدن خون شما. خودتان دیده ایستادید. یک بار احوال خودتان را با احوال دلخواه همونها تفتیش کنید، خصوصا آنهایی که سواد دارید، در دانشگاه ها درس میگویید. یک بار خودتان را با همین نفرانی در حکومت بوده قیاس کنید، نه سواد شما را دارند، نه فهمش شما را دارند، نه درک شما را دارند، نه جهان بینی شما را دارند. آنها اجازت بوده است شاهانه زندگی کردن، به شمایی که از ده یکی سه دانش شما را ندارند، سواد شما را ندارند، فهمش شما را ندارند، به شما اجازت نبوده است در همین مکتب 800 تومانی 1200 تومانی معاش میگیری بشین، نرخ ангишт حساب نکن. ангишт در دست کی است؟ گپ نزن و کسانی که گپ میزنند به دهانشان بزن. این چی گپ است خودش؟ درست. تشکر برادر عزیز. اکا شوکت در همین روسیه چندین بچه‌ای که دانشمند با سواد با دیپلم‌های سرخ بودن ما خودم دیدم که با کار نکردی میگه که با او اولیگ ما کار نمیکنم. با ما گفتم ای زیاد کش میگیری او گلاگ ماما چل با حق یک کسر کنم. ما با همون حکومت مردم حکومت میگم ای مردم پوچنده که میخرین، پوچنده که شما طرف همین ظالم میرین، همین امام الکش شیطان وطن فروش میرین، ما همون با همین برادرای مختلف با همین طرفایی که مبارز زیاد میشیم. بله درست. تشکر زیاد به شما برادر عزیز. حالا بهادر بفرمایید. بهادر. سلام علیکم آقای شوکت محمد. آقای شوکت مسئله سوید اولی میگن که خلق اووزی خلق هیچ میگن که اووزی خلق سوزه مشته باز این کلاغات уже сразу уже چیزا محکم کرده. قرغیزستان دا نه فروشا گفته خلق уже همه چوریش کن در دن تاجیکستان уже کلاغات فهمید. خوب اشاره کردید. کلاغات فهمید که مر ای مهاجرا نه اینم درن ریشم میکنن فرمیتن نکی اکا باید خلق همش بخیزه تو که ای کلاغات میگیره لیو نپره با سویت همه فروشه خلق چی میشه در یادش باشه همین کلاغات در سنتودا یک هنی که کنوکه را جقیدن در چی گفته بود ما گفت کار میکنم که تاجیکستان گفت بیشت روی زمین میشوه همه جاش یکم جا سوید به سوید نمیمونه همه جا سوید میشه سنتودا یک داده اوی کدن باز میگن گسی روغونی ها وقت جایی مردک اوجه اکو مردکش میگموزی مردک چه گرفته بود نامرد همی کلاغاوس رحمان گفته بود که این همی سنتودا یک اما دیم شاوی کنن گفت دیگه تمام سوید تاجیکستان دا اوجه بافیر میشه توقع ای خلق فن میکنن با این همی نه اسماعیل نارکمندش با مهاجران آمده دم شگرفته چند همش دا کورکا خرده دوده سه چیز خرده دوده سه توبه کن ای توقع فن میکنه خلق ای نامردو توقع فن میکنه او با او کورکا و با او چیز از کدام حساب انموش هم امی کردارای ارگان ما امی پراکرور دیگه امی چیزو یادو بگن امی نارکمانچه را فیرود کنن بگه ای کلاغاوس بابود ایگجا ورد اسمت تدادود که تو با مهاجرو را پورا میتی مهاجرو با چیزی تو میتوج نیستن هر شهرمرد هست در روسیه که صاحبکار هست که یک نطریقش لبای مهاجر ابسپیچ میکن نکی شما باید میدزدن اکاون امی علامواش دمیه که میدزدن کتا میدزدن نه قرد چیز هم در پیش خواهدن تمام بودی باشد را میدزدن هنمی قدرش را به خودت میگردانند میگن که تشکر گو شکرانه کن این همی یگان چوب کونه
خونه‌ات رو خانه سالات کردن، از خانه‌ات بیرون کردن، تو در سرسانه ها گشتگی از همون یگان چوب کونه‌ای پوسیده رفته‌ات به خودت برگردن میگن دیدی شکرانه کن، دیدی شکرانه کن. بعد اکا من امی خطور ما با امی نارکمند اسماعیل تو کلاغاز تو نامرد بایی فند فریب تو دول گاجید نمیکنی تو یک کورکه رای خوب دبره 400,000 دلار ماشین نخره ای شوتی نو نامردی بود ای شوتی خلق ای بانک ای همه جا میگیرن ای کیتای ای دیگه جا میگیرن خلق قرضدار میکن بس که کورو تو نوا دزدی غورگره یک کورکن بابود باید استعفا بروا استعفا نروا ایرا خلق ریشه شب کن یک تبعت او کورو جنایت های تو دخترو را به حیا کدگی کو برای نو همه جنایت ها جزای سخت میگیرید من میخوام ما با کلاغاز رحمان فای با هم پیدافیل نه اسماعیل رستم و نام دیگه که همه شما جواب میتین در پیش خواهی یکم تا شما چیز نمیگریزین کن میگن که رحمان فوج چی دوره باید هیچ که او را چقه نشوه ذاتی او را در کدام دولتی باشه میگن با او جنایت ها کدیشون چی میکنه خدا نگهبانت باشه که آزادی به همه خلق آزادی به همه خلق اجازه بدید که کامپیوتر من یعنی دکتر جان آزادی به همه خلق همه محبوسایی که در درون تاجیکستان همه او را ما را نیاز استاتیا داده سانکو ما ای جان خودم نمیتونم بگذار ما برم در میرم همه شهرمردای تاجیکستان آزاد شوند مرد بر رحمان نامرد خدا نگهبانتون باشه. تشکر، زنده باشید برادر عزیز. حالا کامپیوتر ما رو در اکران نشان ده. ببین اینجا سامانه از پلس است. سامانه از پلس. مرحمت. وزیر قرغیز قطع انتقال برق را از تاجیکستان شرح داد. حالا تاجیکستان به قرغیزستان برق دادن را قطع کرده است. بله؟ حالا پایین‌تر می‌فرویم. اینجا ببینید. تاجیکستان در حالت محدودیت در داخل کشور به همسایه و برق داده، بعد نشر معلومات در این باره آن را قطع کرد. بله؟ برای چی؟ خودشان چه گفتند؟ دوستقل بیکمورزایف وزیر انرژتیکی قرغیزستان گفته است که پس از من اینجا ببینید، پس از نشر معلومات درباره واردات برق از تاجیکستان در آنجا سر و صداها بلند شدند، چون که آنجا هم سیاستمدارها هستند. تنها در مدت 4 روز ما برق گرفته توانستیم. 4 روز برق گرفتن، برق قطع شده است. برای چی؟ برای اینکه از سر و صدای مردم حکومت ترسید. من گفته شدم یک سبب اساسی به قرغیزستان برق داده بعد از آن خاموش کردن این بوده است که های شما چی برای چی دویده برآمده گفتید که ما از تاجیکستان برق گرفته ایستاده ایم. آخه مردم فهمید، مردم سر صدا بلند کرد. ما آخر از دنی و یا کشیده گرفته شما به داده ایستاده بودیم، شما برآمدید همه جا رو، همه سر رو فاش کردید. آخر امیر رو نمیگفتید. گفته تاجیکستان با آنها سر و صداها بلند کرده است، بعد 4 روزی با آنها برق رو دادن قطع کرده است. من وزیر انرژتیکی قرغیزستان دوستقل بیکمورزایف گفته شده است این گپ رو. یعنی سر و صدای مردم کار میداده است. ای مردم، سر و صدای شما، آواز بلند کردن شما کار میداده است، کار میداده است، یعنی نتیجه میداده است. باید مردم سر و صدا بلند کند بوده است. این دزدان رو ببینید، بدون هیچ سر و صدای جیم مکک به قرغیزستان برق رو میدهند. از در تاجیکستان لیمیت برق جاری میکنند، در ولایت سوخت لیمیت برق جاری میشود، از اینجا میگیرند به قرغیزستان برق رو میدهند. بعد از اون که همه بیخبر، قرغیزها خبر نش میکنند که تاجیکستان خودش به ما درخواست فرستاده، از ما برق خریدان گفته التماس کرده، ما برق التماس تاجیکستان رو به اینوبت گرفتیم، برق تاجیکستان رو خریدیم گفته خبر رو رسانه‌ای کردن. بعد از اون سر و صدا در شبکه‌های اجتماعی بلند شد. بعد از اون چی شد؟ تاجیکستان جانب قرغیزستان گفته است که آخر شما همه سر رو فاش کردید، اینجا سر و صداها بلند شده که ما نمیتونیم به شما برق بدیم. گفته برق رو قطع کرده است. یعنی ای مردم،
سر و صدای شما کار میداد است. یعنی این رو میگویند که نتیجه بلند کردن سر و صدا، نتیجه صدای یک نفر میداد است. این دزدان از سر و صدای شما میترسیدند. حالا برادر اسحاق بفرمایید. بفرمایید برادر. سلام علیکم و رحمت الله. صدای ما دارید؟ برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض ادب و احترام خدمت مشاهده کنندگان محترم و شما مجری محترم برادر شفقت جان، امیدوارم همیشه سلامت باشید و همین گونه فعالیت های سیاسیتون پردوام باشد تا اینکه ملت را هم از گونه کمبودی ها آگاه نماییم و حکومت را به خود بیاریم تا اینکه مردم را تا این حد ظلم و جبر نکنند. چنانه که این یادآوری کرد برادر بهادر، ما چندین بار اما سالهایی که میخواستن راغون رو نیروی برقی آبی راغون رو بسازن، مردم رو مجبور به این کردن که سهمیه بخرند و همه مردم رو با گفتیم سیاستمدارا جیبشان رو زدند و داراییشان رو غارت کردند، ولی تا امروز هیچ خبری از بهبودی برای در راغون هیچ کس نمیبیند. چرا مردم این سهمی که گذاشتن برای راغون در تاجیکستان پول دادن بر حکومت، چرا این رو طلب نمیکنن که این پول کجا شد و کجا رفت، به جیب کی رفت مخصوصا؟ این یکی از مسائل مهمی است که امروز خود مردم دچار همون مشکلات هستند. پول خودشان رو پیشکی دادن، فقط امید داشتن که در سالهای آینده راغون با پررگی به استفاده داده می شود. با قول خود رئیس جمهور رحمانوف تا آخر سال 2010 همون وقت باید یکم اگریگات باید پررگی به استفاده داده می شد. تا حال حاضر میگویند که 2 تا اگریگات باز کردن، ولی هیچ خبری از برق در تاجیکستان تا حالا نیست. و اما در مورد انگشت اگر صحبت کنیم، در حال حاضر مصرف کننده بیشتر انگشت رو همین مرکز گرمدهی که در شهر دوشنبه تازه ساختن در کنار دوشنبه 2 برای اینکه ادعا داشت رئیس جمهور که هم از برق کاملا شهر رو تامین می نماید و هم از آب گرم، بله هم از گرمدهی که در اتپینی ها با گفته ما آب گرم میراد، مردم از جهت گرمی هیچ تنقیصی نمیکشد که این یک دروغ شاخدار بود و تا حال نه با پررگی برق را تامین میکند و نه از آب گرم مردم استفاده میکنند. خب شاید چند درصد استفاده ببرند، یکی این. و اما در مورد انگشت، حالا آماری که ما همراه دوستان جمع آوری نمودیم، در همین 29 سال اخیر حکومت از این همه کانهای انگشتی که داریم فقط 12 میلیون تن انگشت استخراج کرده است که اگر این را به همه صاحبکاران اگر فرصت میداد و آنها را میگذاشت که انگشت استخراج کنند از کان نظر ایلاق که امروز در جهان یکم اینجا میستد، مثل اینکه اول کانی در تایلند بود فکر میکنم جای اول را اشغال میکرد از جهت صفت اعلا و بیشتر بودنش، امروز کانی نظر ایلاقی که در حیاتی منطقه رشتان زمین قرار دارد، اون هم از جهت صفت هم از جهت حجم بزرگیش در جهان یکم را اشغال، جای اول را اشغال میکند. چون که اگر در فصل زمستان، حالا زمستان هم نیامده، در اون منطقه برف شدید میزنه، راههایی که باید تا کان بروند، کان رو از اونجا انگشت رو استخراج کنن برای پیشکش مردم کردن، راه بسته می شود، دیگر هیچ گونه ماشین ها و تکنیک ها رفتن نمیتونن. اگر در این 29 سال تا 12 میلیون استخراج کردن، اگر همه صاحبکاران رو خود با قول روسا که خود میدادن، فرصت میدادن، میرفتن از اونجا انگشت میآوردن، شاید که هر صاحبکار در یک سال 500 تن، زیاده از 500 تن کان استخراج میکرد، انگشت استخراج میکرد میآورد و امروز نرخ انگشت در تاجیکستان با این حد نمیرسید. و ببینید که
با این همه موجودیت کان در تاجیکستان انگشت رو از قرقیز وارد میکنند و نرخش رو به مبلغ 3000 تومان در این سال پیشکش مردم کردند که نرخ یک انگشت کان عینی تا پارسال 80 درهم بود میگویند. این سال در یک سال یک برابر زیاد شده است، 160 درهم 170 درهم پیشکش مردم شده ایستاده است. و اما ما از همه این بگذاریم، اگر از این همه کانهایی که داریم با گزارش تاپ تیجی در سال 2020 فقط 2 میلیون تن و 29 هزار تن انگشت استخراج شده است که از همین 2 میلیون تن و 29 هزار تن 2700 هزار تن همین با کشورهای پاکستان، افغانستان، ازبکستان با همین کشورهایی که حکومت امروز برق رو میفشد به همینجا صادر کرده است. حالا ما برای صادر کردن انگشت زید نیستیم هر نرخ یک گرم بفروشند، ولی چرا برای مردم این رو پیشکش نمیکنن، نمیگذارن که دیگه از سوی پرون رو بیارند و نرخ رو ارزانتر کنند پیشکش مردم کنند. حالا فروش برق کم نبود که مردم رو به برق میگذاشتند و به همین کشورها برق رو میدادند. امروز انگشت مردم رو میدزدند و به همین کشورها میفروشند و معلوم نیست که پولش و معلوم است 100% معلوم است که پولش به جیب کی میرود. شما چیزی میگفتید آقای شوکت؟ حالا من ببینید گفتنی بودم که در تاجیکستان شاید همین 2 میلیون خوجگی هست. اویله وجود دارد، اویله های 4 نفر 5 نفر 6 نفر به حساب میانه اگر هر یک اویله 5 نفری دارد گوییم اگر شاید 2 میلیون باشد، 2 میلیون اویله 2 میلیون خاندان وجود داشته باشد یا 2 میلیون زیادتر فرض کردیم. حالا ببینید حکومت میتواند که به هر یک همین اویله ها این 2 میلیون تنش را یک تنگی تقسیم کند الکی همین اهالی جمهوری تاجیکستان مزاج نقدی همین کانهای انگشت، کارخانه های استحصال انگشت، مزاج نقد یک تنگی باید یک نهادی مرکزانیده شده باشد که باید این رو نظارت کند و به مردم گوید که به شما مثلا گریم 2 ماه وقت است یا 3 ماه وقت است یا 4 ماه وقت است یا 5 ماه وقت است، شما تقسیم پول رو بدهید برگردانید به همین نهاد. بله شما درست میفرمایید آقای شوکت، ولی فکر نکنم که مقامات تا این اندازه تصور داشته باشند که این گونه پروژه ها تشکیل بدن، این گونه رسمیت ها بگیرن برای ملت. چون که اگر حکومت تاجیکستان یک خودی همین کار رو تشکیل کند، یگان کس به گپ مخالفی گوش نمیدهد. یک همین خودی تقسیم انگشت رو به راه ماند، پولش رو 4-5 بار تقسیم کرده گیرد. مثلا گیریم در روسیه خانه های پوشته ایستادند به جوانان 20 سال میدی، 27 سال میدی، در 30 سال میدی، پولش رو تقسیم کرده میدی. انگشت رو یک تونگی بدهید به خاندان ها، مثلا گیریم 5 ماه به تقسیم کنید، در 5 ماه هر ماه پول 200 کیلوگی انگشتتان را بدهد. الکی هم شهروند به زمستان آماده است، هم از اینکه شما دستگیری اجتماعی کرده اید به مردم، مردم را دستگیری کرده اید، مردم دعاگوی شما می شود، جانب شما می شود، فکر شما را گوش میکند، گپ شما را گوش میکند، گپ ما برای مخالفان را گوش نمیکند. تماما وقتی که شما به جانب مردم میشوید، لیکن شما چیکار میکنید؟ فقط کوشش میکنید، غیرت میکنید که کیسه مردم را خراب کنید، خانه مردم را خراب کنید، مردم را بدزدید. بفرمایید برادر، من همین را گفتنی بودم. بله برادر، خب خلاصه با وجود این همه مشکلات به این نتیجه میرسیم که مقامات هم دزدیشون بیشتر شده است و هم از عهده اداره کشورمون کاملا بر نمی آیند تا اینکه متخصصان ساحه رو با این کارهای استخراج معادن کشورمون سفربر کنند. چون اصلا اگر یادتون باشد رحمان گفته بود که ما قدرت رو با خون به دست گرفتیم، با آسانی از دست نمیدیم، رو با خون در لازم شود اگر از دست میدهیم. و معنای این رو دارد که در با خود موضوع همین کان انگشت است که با همین سبب ها کشتن الک زاخارچنکو، سردار ریاست گروه ضد عمل همون آمان تاجیکستان
رو به همین سبب با کشتن با قتل رساندن اساسی او خود به خاطر همین بود که باید در تمام کارهای کان انگشت نظر ایلق رو باید گرفته بر شرکت حسن از همین اسدالله واگذار میکرد. این در اون زمان آقای بلگی و شاه یکی از مقامات قدرتی به اسم اینها راضی نشده بودند که همین واقعا صورت گرفته، اون رو در اونجا به قتل رساندن. حالا شایعاتی که با وجود اومد گفتن که میخواست با نفقه برای دو به کشور روسیه برود، ما نمیخواستیم سیر دولتی وزارت کارهای داخلی رو به روسیه ببرد، به همین سبب این یک سیاست بود، اون رو به همین بهانه اون رو از بین بردن. نه، این همش یک سفسطه بیش نبود، اینا هیچ سیر ندارند. سیر اینها فقط همین دزدی بود که این هم آشکار شد، و همین سبب اونها نخواستن که همین کان انگشت رو در اختیار اینا بدن. خلاصه حالا با یک توافق آمدند و همون کان رو هم از دست اونها گرفتند. همه این مشکلات و خونریزی ها به خاطر همین است که مال مردم را غارت کنند، دیگر هیچ مشکلی در اینجا وجود نداشت تقریبا. بله. خب اگر اگه سوال باشه. حالا ببینید برادر عزیز، در همین خود سال همین 2021 9 ماه پیش تقریبا همین اولهای بهار اعلان شده بود که همین مرکزی برق و گرمیدهی دوشنبه 2 که به شرکت برق تاجیک تعلق دارد برای انگشت استفاده کردهش از سال 2019 به این سو بیش از 120 میلیون سومانی قرضدار بوده است. بیش از 120 میلیون سومانی قرضدار است. اگه شما ببینید به یک مرکزی که پول رو نمیدهد، برای اینکه این مرکز نامبردار رئیس جمهور است، به پول برده دادن میگیرید. به مردمی که میتواند پول را نقد بدهد، انگشت را چند برابر قیمت میدهی. حالا نرخ انگشتی که به مرکزی برق و گرمیدهی داده شده است چند برابر مردم ارزانتر باشد، مثل که به تلکا چند برابر مردم ارزانتر اینها چی میدهند؟ برق میدهند. انگشت هم همین خیلی فراورده خالی کرده هستند و همین سبب شده. حالا ببینید این مرکزی برق و گرمیدهی نه بلا، مرکزی برق و گرمیدهی به سبب آن که 120 میلیون دلار 120 میلیون سومانی قرضدار بوده است، کان انگشتی فون یغنوب از کار مانده است، دیگر به کارگرانش معاش داده نتوانسته است، سوزشواری خریده نتوانسته است، تکنیک ضروری را تعمیر کرده نتوانسته است، از کار مانده است. یک جور آباد میکنن اینها، یک جور ویران. بله. حالا طبق گفته شما، حالا این اگر زیاده از 1 میلیون سومانی قرضدار شده باشد، ادعای اینها بله، و ادعای اینها سالانه مصرف انگشت در همین مرکز گرمی و برقدهی زیاده از 1 میلیون تن میشده است. همون هم باز از انگشت کانی نظر ایلق حایط بوده است که اون در حال حاضر نرخش از 1000 سومانی هم خیلی زیادتر است. فکر میکنم اگر همون 1 میلیون تن به مردم میفروختن چقدر پول میشد؟ آیا اینا قرضدار میشدن؟ بله، اگر از روی 1 سومانی 20 درمی حساب کنیم تقریبا 1 میلیون تن است. اگر همین 1 میلیون تن رو گفتی خودتون به مردم میدادن، برزم آن که به نرخ اولش اینکه اینها فکر نمیکنم که 1 میلیون تن دادگی هستند، شاید 2 میلیون تن دادگی هستند، 2 میلیون تن دادگی هستند، برای که به نرخ خیلی ارزان به آنها میدهند. این یک. دویمش اینکه اگر همین 1 میلیون تن رو یا که همین 2 میلیون تن رو به مردم میدادند، با همین نرخ پول رو میگرفتند، هم پول رو برگردانده میگرفتند، هم فقط مردم دوشنبه نیو مردم تمام تاجیکستان در زمستان به سوزشواری تامین میشد، به گرمی تامین میشد. اینها به فکر یک شهر به فکر یک شهر دوشنبه باشد، به فکر یک قسم معین شهر دوشنبه
شده مثلا گرفت تمام تاجیکستان رو از این برایت از انگشت محروم کردن. یعنی همین گفتن می شود اگر همین انگشتی که به اینها دادن حالا پولش رو گرداندن ندادند و گردانده دادنی هم نیستند. اکنون مرکزی برق گرمایدهی متعلق به شرکت برق تاجیک است. شرایط شرکت برق تاجیک معلوم است. 1 برابر زیاد از بودجه تاجیکستان قرضدار است شرکت برق تاجیک. اکنون شما ببینید که گفته بعضی دوستان همین در یک ورق سیاه همین رنگ سیاه کشی، آیا همین رنگ کشیدگی می نماید یا نمی نماید؟ البته که نمی نماید. این درو قرض‌های بزرگ برق تاجیک این 120 میلیون سومانی چی است؟ تمام هیچی نمی نماید. کی میگیری اکنون تمام فون یغناب بربادی فلک می شود. این نظر ایلاق شما گفته که حال بربادی فلک می شود، دیگراش بربادی فلک می شود، اما تمام زنده باد مرکزی برق گرمایدگی که از آن اینها خالی سیاسی کسب کرده دیند. همین طور است. بله، حالا از این هم بگذاریم. اگر بیاد باشد در زمان جمع‌آوری سهمیه رئیس جمهور وقتی که سهم رو پول رو جمع کرد از مردم همه رو به جیب خودش ریخت، ملت رو غارت نمود، برگشت در آخری کار در جلسه حکومت سالانه بود فکر کنم اون زمان دادستان کل آقای شیرخان سلیم زاده بودن و اون برگشت گفت که اگر کسی رو مجبور به خریدن سهمیه میکند اون رو به جوابگری جنایتی کشیده شود، چون دید که از عهده روغن هم نبرآمد و اولیش این، دومش این که دید که پول جمع شد به جیب خودش اومد همه ریخت، دیگر هیچی از عهده کار هم نمیبراید، دیگر نمیدوند چی به مردم پیشنهاد کنه چی کند. وگرنه اگر همون پولی که از ملت گرفته بود اگر به جای نشدن روغن میرفت، اگر انگشت رو بیشتر استخراج میکردن، مردم تو این حد زجر نمیکشیدن، فکر نمیکنم اگر تو این حد مخالفین برای اونها در بالای سر اونها چهارمغز میشکستن. حالا ببینید اینها امسال درباره انگشت واهمه نمیکنند. درباره استحصال انگشت مثل سالهای پیشین 1 میلیون تن استخراج کردیم، 1.5 میلیون تن استخراج کردیم، 2 میلیون تن استخراج کردیم، این واهمه ها کم شدگی. اما بیایید همین مرکزی برق گرمایدهی را، این مرکزی برق گرمایدهی را ساختن با خصوصا مرکزی برق گرمایدهی دوشنبه 2 با خرج 350 میلیون دلار آمریکایی از سوی شرکت چینی تیوی ساخته شده است. اکنون مقامات تاجیک حالا از این کنها به خاطر این مرکزی برق گرمایدهی از کار مانده شدن، حتی به کارگرانشان معاش دادن نتوانسته شدن. این یک طرفی مسئله. حالا به خاطر این مرکزی برق گرمایدهی تاجیکستان بر عوض همین 350 میلیون دلار آمریکایی به شرکت تیوی حق استخراج طلا از چند کانها را داده است. یعنی چند کانها را در اختیار شرکت چینی داده است. دقت دهید تماشابینان عزیز، در عوض ساختن مرکزی برق گرمایدهی چند کانهای طلا را در اختیار خطای داده است تاجیکستان و طرف خطای گفته است که ما جمع میکنیم میگیریم میبریم، اگر سر نشدیم دیگر کانها را میدهیم. دگوارشان یعنی شرطنامه همین طور بوده است. اگر این کان را گرفتن بردن، یعنی پولی به مرکزی برق گرمایدهی دادگیشان را گرفتن نتوانستند، باید تاجیکستان دیگر کان را هم بدهد. و کان را گرفتن، کارکرد کردن، برداشتن بردن به خطای، گفتن که نه پولی به مرکزی برق گرمایدهی دوشنبه 2 دادگیمون حالا پوره نشده است، باید سیم کان را بدن. شرطنامهشان همین طور بوده است. دیده شده کان انگشت خراب، مردم بی‌سوزشواری، نیمی از اهالی شهر پایتخت به برق و گرمی، اینجا کانهای تاجیکستان به یغما. این چی سیاست است؟ کان طلا در دست خطایی ها، کان طلا در دست خطایی ها، چند خواهان به برکش گرفته رفتن میگیرن، حسابش را خودشون میگیرن. با قاعده را ببینید،
در تاجیکستان شرایطی از چقدر خاک، از بین چقدر خاک چقدر طلا برآمدن رو معین کردن شرایط وجود نداشته است. میبرداشتن بیبرکش میبردن در خطای انالیز میکردن رو و در خود خطای معین میکردن که این خاک چقدر طلا دارد در ترکیبش. ببینید حق دارد 5 گرم گرفتم گوید، حق دارد 1 گرم گرفتم گوید، حق دارد در یک ماشین تمام وجود نداشته است گوید. درست است؟ و کی رد کرده میتواند این رو؟ ببینید در چه شرایط قرار داریم. همین هم سیاست شد. حالا ما درباره انگشت استحصال آن کلا برنامه کرده ایستادیم. مردم میگه حالا این گپ های شما نادرست است، چرا اینطور میگید؟ به این دلیل ها شما چی گفتنی هستید حکومت داران و آنهایی که برای پشتیبانی از سیاست امروزی حکومت تاجیکستان گپ میزنید چی گفتنی هستید؟ همین هم سیاست شد. حالا برادر اسحاق میگفتید که شما گفتید من در تاجیکستان تجارت داشتم، با مقامات های دولتی کار میکردم، به فکرم در ساحه معارف هم همکاری های تجارتی داشتید. بله؟ ما اصلا شرکت های ساختمانی داشتیم در همه وزارت ها، با در اشتراک در جلسه های مناقصه، همون آزمون تندر میگیم، در همون ابیکت رو از خود میکردیم و با نرخی از همه ارزان، کسی که نرخ از همه ارزان بگذارد همون با همون وابسته میشود همون ابیکتی کوری. از همین طریق ما آزمون رو غالب می آمدیم. بله ساختمان میساختیم، مثلا از طرف معارف مکتب میساختیم، از طرف ساختمانی اسلام دیرکسیون ساختمانی دستگاه اجرای پرزیدنت چندین تا فقط یعنی توسط تندر بود یا اینکه با بالاهای هم یک کم وعده میکردید؟ با بالاها حالا ما این چیز رو با قول معروف این دوست رو نداشتیم. حالا اونایی که میکردن بسیار نزدیک بودن به خانواده، چون که همین یکی از خسروهای همین رئیس جمهور حاجی امانش به فکرم در یک مکتب رو در خود راغون رفته از حساب دیرکسیون دستگاه اجرای پرزیدنت بود، رفت خودش همون رو نرخنامه گذاشت. سمت میگن سمت رو خودش تشکیل داد و کرد، آورد همون رو به حدود 4.5 میلیون سومانی ترتیب داد آورد داد. اون وقت خدا رحمتش کند به نزدیکی به اثر بیماری کرونا ویروس که عبدالسلام قربانوف درگذشتن، اون وقت همون کسب بودن رئیس همون دیرکسیون، همون گرفت وقتی نرخنامه رو دید تعجب کرد، بعد خودش گرفت همون رو کم و زیاد گفت که ببینیم چگونه است نرخنامه ترتیب دادگی اونها، همون رو از نظر گذارون 2,200,000 سومانی به فکرم کرد، همون که 4.5 میلیون سومانی تشکیل داده بود همین حاجی امان. شما تصور کنید چند برابر باید بودجه ملت در اینجا بر جیب اینها برود، یک برابر هم زیاد. برای چی من این سوال را دادم؟ همین انگشت به مکتب‌های تاجیکستان هم تقسیم میشده است. به مکتب‌های تاجیکستان هم تقسیم میشده است، ولی به شعبه معارف میرفتند و علاقه انگشت جدا شدگی است، باید به مکتب‌ها تقسیم کرده شود. یک قسم به مکتب‌ها میدادند و مثلا گریم در حالا شما گفتید 2 میلیون بوده است، 4.5 میلیون نوشتگی، مثل همین مثلا گریم به یک مکتب 5 تن انگشت دادن لازم است، تقریبا 2 تنش را گسیل میکردند، 2 تنش را گسیل میکردند، به 5 تن امضا میگرفتند. نه همین خیلی بود، یک قراره بود که باید به هر مکتب یک مقدار انگشت بدهند، ولی اصلا در اکثر مکتب ها نمیدادن همین انگشت رو، چون که از هر یک خواننده در هر فصل در هر ماه فصل یک مقدار پول طلب میکردن. بله حالا من همین چیز رو گفتنی هستم که بعد او انگشت آخر طبق نیاز همه مکتب است تقسیمات، اما به نیم زمستان رفته انگشت تمام می شود، بعد جلسه می شود، جلسه انگشتی که به ما آماده رسیدگی بود، خیر شکرانه همین حکومت جمهوری تاجیکستان که به ما یک مقدار انگشت کمک کردگی بود،
شکرانه وطن، شکرانه پیشوای ملت، شکرانه جناب عالی به ما انگشت گسیل کرده بودند، همین نرسید گویتان. انکنون چیکار کردن در کار؟ انکنون یک کار کنیتان، کمک کنیتان از زمستان برویم. هر بعد انا بین با مکتب کی غوزه پایه پیشتاره کرده رفته ایستاده است، طلبه مکتب کی تپک پیشتاره کرده رفته ایستاده است، کی هیزم پیشتاره کرده رفته ایستاده است. همین حالت. حالا برادر محمد اقبال صدرالدین وارد شدن، ایشان را به بحث همراه میکنیم. بفرمایید برادر عزیز. السلام علیکم و رحمت الله. بله ان شاء الله گوش داریم شما را. شما اگر ادامه بفرمایید اگر یگان چی گفتنی باشید. خب بله، واقعا فعلا تاجیکستان چنونه که یعنی که شما گفتید و اون معلومات هایی که برای ما میرسد، دقیقاً ما نمیتونیم بگیم که یعنی که البته اینها فرضیه هستند. من در مورد همین چیزی که خوب موضوع شما کانها و کمر انگشت سنگ است که فعلا در این بی‌برقی مردم وادار کرده است به اون که باید که انگشت سنگ بخرن. یعنی بی‌برقی مردم وادار کرده است. بی‌برقی مردم به خریدن این نمودی سوزشواری وادار کرده است. ولی یک چیز نمیفهمید که برای چی برقی قرغیز یا اینکه وزیر انرژتیک قرغیزستان امروز برای چی اعلام کرد که ما از تاجیکستان برق نمیخریم. حالا من همه چیز را گفتم به تماشابینان که خود وزیر انرژتیک قرغیزستان میگوید که اینجا من معلومات را به تماشابینان دادم که داستقل بیکمرزاєв گفته است که پس از نشر معلومات درباره واردات برق از تاجیکستان در آنجا سر و صداها بلند شدند، چون که آنجا هم سیاستمداران هستند. تنها در مدت 4 روز ما برق گرفته توانستیم و خلاص. بله. ولی که این مسئله خیلی مسئله عجیب است. من یک چند برادر در قرغیزستان داریم، یک شناس هستن و مقاماتی اول یعنی که مقامات بالایی در کار میکنه. وقتی براشون گفتیم که برق از تاجیکستان نمیخره، از کجا میخره؟ گفتن که برق از تاجیکستان میخره. گفتم وزیر انرژتیک تمنا دیده چی گفتن؟ گفته تفسیر الله. گفتم نه، نیم ساعت وقت همین مسئله را زنگ بزن بفهم. بعد گفت زنگ زده است، گفت که زنگ بزنم بفهمم. گفتم بله زنگ بزن بفهم. گفت من میدونم که قرغیزستان بخریم، من این سیستم را خوب میفهمم، اونم چون یک نفری با نفوذ است. من گفتم خواهش میکنم همین مسئله را زنگ بزن بفهم. از تاجیکستان میخریم. از تاجیکستان میخرند. بله الگوش که منظور این است. منظور که زنگ زد پس از نیم ساعت تا اینکه با برنامه وارد شم، برای ما زنگ زد گفت که از تاجیکستان خواهش کردن از ما که همین مسئله را وزیر انرژتیک یا معاونش از زبان شما صدا بتیاد که ما دیگه نمیتونیم به شما برق فروخته. اگر شما همین رسمی اعلان نکنید ما وادار به قطع برق به شما هستیم، خودمون در برق میتیم. اگر شما خواسته باشید که برق بگیرید باید یک نفر مقام رسمی قرغیز ببره دروغ بگه تا اینکه رسانه‌های تاجیکی اعلام کنن که یعنی نمیفروشه تاجیکستان برق. فهمیدید منظورم؟ یعنی مقامات تاجیک مقامات قرغیز هم دروغگو کرده هستند. برای چی؟ برای اینکه میخوان پول بگیرن، میخوان مردم به برق بمونن، برای خودشون در دوشنبه برق دارن، یگان مشکل ندارن. ولی اینکه برای که دهن مردم خاموش کنونن، اونا حتی دست میزنن به جنایت بزرگتر از اون جنایتی که با مردم قرغیز برق میفروشن و با مردم تاجیک. یعنی که سوخت ببین، ولایت سوخت تنها شهر خوجند برق داره. از شهر خوجند بیرون 5 کیلومتر 3 کیلومتر اون طرف همه به مانند گورستان است. حتی 4 ساعت در یک روز سویت دارن. بعضی منطقه میگه 6 ساعت، میگه 6 ساعت یا 7 ساعت میشید که یا 8 ساعت. ما میگفتیم خیلی خوشبختیم، ولی 4 ساعت در بعضی منطقه برق وجود داره. یعنی این واقعا یک مصیبت است به خدا. حالا امروز یک دوستم با تاجیکستان گپ زده بود، گفت که خیر بیا گپ رو کوتاه‌تر کنیم که برق نیست، ضرر تلفن هم تمام بشود. این از اینجا این دوستم از اینجا مسئله داده شده است. یک چی هست پاور بانک میگویند از همین یک تا دو تا بخیر، وقتی که سویت اومد برق اومد میمونش پاور بانک پر میشود، بعد به روزش میرسد. گفتم مسئله داده شده است. همین خیر از دیگه اینا باور که شرمنده هستن، شرمنده به خدا قسم. دیگه با کدام عقل و با کدام پیندور یک دولت
یک دولت دیگر را وادار میکنه که تو دروغ بگو که برق ما نمیخریم. یک مثال عادی دیگه تون میارم. هیئت قرقیزستان به دوشنبه برای امضای مذاکره کی رفته بود شوکت جان؟ بله 4 اکتبر. بله چگونه روزی که شرطنامه را کردن با قطعش کردن. همون دروغ اقلا نمیگن ما 10 روز دادیم یا 20 روز دادیم یا 20 اکتبر قطعش کردیم. خیلی دروغشون راست ببره کمترک. همین قدر دروغ میگن فکر نمیکنن که هیئت اعزامی دولت قرقیزستان و تاجیکستان دقیقاً 3 و 4 اکتبر بود. چگونه تو 29 سپتامبر 30 دادیش و با 4 کشتیش؟ میدونن مردم که تو 4 روز برق به پل به قرقیزستان دادی. گفتن که از روز تاریخ امضای همین سازشنامه ما ایران پرشنبه در این باره. بله در یک برنامه تون در این باره گفته بودید. بله یعنی اینا واقعا هم دروغشونه همچنان میگن که حتی فکر نمیکنن که همه دروغی ما یعنی که با هیئت اعزامی قرقیزستان اقلا هم وزیر قرقیز بگیم که دروغ یا خیلی شروع بگه. وقتی میگه که دروغ بگم دروغ وزیر با آموزی اول یا معاون وزیر قرقیز در وقت دروغ میگه دروغتون به دیگر استیکاف که داشته باشه. حالا این دروغ تماما یعنی از استیکاف یگان نمود خیلی هماهنگی نداره این دروغ. حالا در اینجا گفتگو است که این مسئله را گفتم که تاجیکستان به قرقیزستان برق دهی را آغاز کرده است. 29 سپتامبر از یک اکتبر گویا برق دادن به قرقیزستان و ولی 4 اکتبر هیئت مذاکره قرقیزستان وارد تاجیکستان شدند. انا این از عجایب 4 اکتبر یعنی اینها دروغ همچنان میگن که یعنی اقلا فکر نمیکنن که همین دروغه که ما گفته هستیم آخه مردم یا آدم شوکت میگن یا دیگه محمدی بول میگن میکوون رو میبینن. حالا یک کینوی بیپول یک فیلم بیپول اینجا است که قرقیزستان میگوید که تاجیکستان به ما پیشنهاد کرد که از اونها برق خریم برای همین از اونها برق گرفتیم. طرف تاجیکستان میگوید که نه آنها به شرکت برق تاجیک نامه فرستادن به ما برق دهید گفته. یعنی اینجا چی است؟ اینجا در نزد مردم خودسفید کنی است. یعنی همین سر صدای مردم کار دادگی است. اینها را دل لرزه کردگی است. و یعنی واقعا برنامه های ما کار میداده است و آنها را دل لرزه میکرده است. از سر صدای مردم هراس داشته است و مردم باید این را بدونن که سر و صدایشان کار داده ایستاده است و یعنی مردم به قدرت خودش به قوت خودش باید باوری حاصل کند که اگر خواست اگر سر و صدای داشت میشود اینها را به یک حالت دچار کرد که اینها یک خلاصه برارن که باید به مردم رو آورد و آسانی ها را به مردم داد و از دهان مردم نباید کشیده گرفته به بیگانگان داد. این خلاصه ها را باید برارد حکومت. و البته شوکت جان امروز واقعا یک چیزی خیلی دیروز بود. البته از دوشنبه یک گروه زنان و مردان یعنی که با اصلاح زنگ زدن یا چند نفر نشسته ما گفتیم بله گفت اصلاح هست گفتیم بله گفتن ما میخوایم با شما یک نامه سرکشاده نویسیم گفتیم بله بنویسین نامه را گفتن ما بگیم خودت مینویسی گفتیم نه شما خودتون نویسی هر درد دل دوره. یعنی مردم دیگر میبینن که شکایت به پروکراتور دزد نشسته است. یوسف رحمانی لعنت کرده الله دزده یک غارتگر او شاهیان شم یک رئیس دزدو یا اسبوزی دیگه رستم شم یک گرچ که میزنه گیره رای ساعت 3-4 دیگه اوج مست مدهوشه دیگه او زدگی شهر مردم هم سلوی بردشن بره در جای میزنه فر نداره برای یارا. با همون خاطر دیگه اینا میدونن که نجاتشون شکایت کردن در اصلاح هست یا در پیام هست یا در شبکه‌های مخالفه هست. نوشتن روا کردن که یک بحثی کوتاهی که سال 2020 نوشته بودی ما را 1 سال عدیش کرد که ما زندگی کنیم در خانه‌مون. ما میخوایم که باز هم توسط خود شکایت کنیم و بر رستم شکایت نمیکنیم. همین خیلی شکایت میکنیم. شکایت ما بر رستم نیست. یعنی از رستم خسته شدن که ما دیگه بر رستم شکایت نمیکنیم. ما گفتم با کی شکایت میکنیم؟ همین خیلی شکایت میکنیم. سپانتان شکایت میکنیم. یعنی فهمیدن که شکایتشون دیگه نه رستم فایده داره نه رحمان فایده داره. حتی نوشتگن که سال جنگ بود برای ما بهتر بود خوبتر بود که ما مردم در همین وطن ما زندگی میکردیم برق داشتیم همه چیز داشتیم. حاضی در وطن خودمون یعنی نه جنگ میگیم نه هیچی ولی وضعیت من از سال جنگ بدتر است.
یعنی مردم رو آوردن به نجاتشون، یعنی فهمیده هستن که نجات مردم در کجا است. این چیز یعنی خیلی یک تکان است برای مردم و ملت که میفهمند که دردی اونها ما هیچ بدون اسکاژن بدون سانسور آن چیزی که برای ما مینویسن اونا نشر میکنیم. یعنی این خودش دلالت کننده از زمین است که مردم روز به روز بیدار شده هستند و نتایج کار یعنی برای مردم ملموس و فهموش شده است. ان شاء الله حالا کوشش بکنن که یعنی چهره سیاه محمد اقبال باشد، چهره سیاه شوکت محمد باشد و مردم به اینها باور نکنند. حالا یک ماه پیشتر به من یک دانشجو که فرزند همسبقم است نوشت که امک نازید خوبه سوزید مو همین با ما یک نامه آمادگی است، نامه تیار درباره خودتون خطی همین دامولا محمد اقبال صدرالدین است. همین آمادگی است از نام ما دانشجوها یک همین فاکولته نشر می شود، اما از من بدگمان نشوید، من اونجا خوش نیستم. خیلی دیگه اینا دیگه راه ندارن، به خدا قسم شرم از به حال اینها. دیگه میفهمن که یگان حمایتگاهشون مردم نیست، حکومتشون مردمی نیست، منتخب مردم نیست، اینا را ملت و مردم انتخاب نکرده است، خودشون پیشوا و اساسگزار و نمیدونم ستاره آورنده و همه چیز میگن دیگه. خوب دیگه همین است. صلوات باشی برادر شمکجان، برادر همراه گوش کنیم که انشاءالله میگفتم زنگ واتساپ باز هم در تماسیم. خدا فهم ان شاء الله باشه. سلام علیکم. تشکر با شما. زنده باشید برادر عزیز. اکا شوکت زنگ قبول کردید؟ بله زنگ رو قبول کنید، بعد با شما اگر یگان وای داشته باشید گوش میکنیم ان شاء الله. الو هستن در واتساپ. السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. اکا شوکت نازین سوزین برادر. و علیکم السلام و رحمت الله، بفرمایید. خداوند هم سربلند باشین برادر. زنده باشید. اکا شوکت یک پروژه بود، یک خواهش ده که التماس همین آدمایی که با وینکو طرفی منطقه میگیرن با چهره بودن بین ما کیان چیا. بله درست است. یک نفرشان برادر عزیز از واتساپ زنگ زدن که گفت از واتساپ زنگ زدن که شرایطی با چهره نشون دادن را خودمون نداشتیم. یک نفر دیگر استاد دانشگاه و برنده مجری برنامه‌های سیاسی تلویزیون سقوط بودند، خیام‌الدین، که ایشان میتوانستند با سیمای خودشان برآمد کنند. ما از ایشان طلب نکردیم چون که با نام خودشان الکی برآمد کردن، صدایشان را همه میشناسند. این یک. دومیش این است که از با واقف بودن از شرایط آن کس ما طلب نکردیم که سیمایتان را نشان دهید، چون که سیمایشان را اگر نشان میدادند صدایشان نمی آمد، چون که در تاجیکستان میدونید شرایط اینترنت چقدر است. فهمم. تاجیکستان داشت وقت اینترنت همین موضوع یک چیز بگم اگر اجازه باشد. حالا برادر عزیز اینجا یک نفر با نام سعید اسحاق هستند و چیزی گفتنی هستند، با شما سخن بدم. نفری که از واتساپ زنگ زد بیاد برادر سعید اسحاق را همراه گوش کنیم. بفرمایید. در همین موضوعی که برادر گفتن که چرا چهرهشون رو نشون نمیدهد، اصلا ما همین گروه رو همه ما میدونیم که یک گروه جواب فرما نامگذاری کردیم. این گروه جواب فرما یک گروه تشکیل داده، این را کمیته امنیتی دولتی ملی تشکیل داده است که یگام نفر اینها معاش نمیگیرن برای این کارشون. اینها ظلم میشن بالا سرشون و ظلم رو هم اینها خودشون پذیرفته اند و صادقانه یا که هر خیلی که ما نمایش گذارن همین طور خدمت میکنن به اونها. ولی امین کمیته امنیتی ملی طبق خبرهایی که به ما رسید از بالا پولی کلان میگیرد برای بس خود همین چیز اعضایان فرمای جواب. خلاصه اینا پول نمیگیرن، برای فکر آینده خودشان میکنن. اکثریت اینها چهره خودشان رو در این برنامه ها آشکار نمیکنن برادر. بله درست. نفری که از واتساپ زنگ زده میتونید دوباره واقعا برآمد کرد. اگر ترسن واقعا برآمد نکنید مرغ خیال میبرن اتشتی پرده هر گپ چیز میگن ایشان که انقلاب قریب اومده برادر. اینو چون نفهمم هم مرا فهمیدگی میدونن
ох як падарналат свет ман ба худу худмоз дар Россия ём ака Шавкатҷон ман ай холодильник харию ай чи хариро безор шудагим мекушад гирён мекунад мекушад гирён месӯзад телевизор холодильник ҳама чизо сӯхт хона ин чандтарафа одамо вайшона кадистанда ҳамин зараршуна حالا ببینید در کشورهای مترقی حتی در کشورهایی که ما زندگی میکنیم وقتی که خالدلنیک میخری یا یگان تکنیک میخری به تو میگویند که بعضی از تکنیک های وجود دارد که توسط آن اگر قوه برق را پیوست کنی با شدت بلند و پستشوی برق را معتدل کرده به تکنیکی تو میدهد ما به تو توصیه میدیم که از این گونه تکنیک ها خریداری کنی و توسط آن برق را به اسباب خرید پیوست کنی یعنی خالدلنیک است تلویزیون است دیگه و هاکازها در تاجیکستان چی در تاجیکستان میکشن گران میکنن حالا که در اینجا قوه برق دائمی است لیمیت ندارد وجود ندارد اگر برای 1 ساعت برق را خاموش کرد پیشکی خبر میدهد در تلویزیون در رادیو خبر میدهد هیچ نه اگر برای یگان حالت صدمه‌ای باشد الکی اعلان میکنند که طول 1 ساعت 2 ساعت برق نمیشود 1 ساعت 2 ساعت یا که آب نمیشود گاز نمیشود اعلان میکنند اول همه آمادگیش رو میبینند объявление می‌نویسند فویز گفتم 100 فویز همین طرف ما زمانی خیلی در پایدز می‌نویسند که ای فلان چیزا و فلان چیزا فلان ساعت نکشه مقصد و آب یا که و سویت هم ریمون می‌روند بله حالا ببینید همین روز به ما یک برادر توسط واتساپ نوشته است در اسفره در کنی انگشت شوراباد حالا از دوشنبه کیمکی رو آورده شینانده‌اند فروش انگشت و اهالی را منع کرده‌اند فقط کشانده شدند به کجا نامعلوم میگوید که تخمین ما به دوشنبه کشانده ایستادند تخمین ما میگوید به دوشنبه کشانده ایستادند حتی به مردم اسفره حالا مردم اسفره که اگر همین حرفای ما را شنیده ایستادید معلومات دارید خواهش میکنم به ما ارسال کنید و همین رقمی که در سطر روان رفته ایستاده است واتساپ خواهش میکنم ارسال کنید به مردم اسفره فروش انگشت شوراباد را منع کردند و حتی پیشتر همون راننده های ماشین های انگشت بر با کارمندان کنی انگشت گپ زنان میکردند و 1-2 ریس برده به مردم میفروختند آنها را ابله کرده چند تایش را به جوابگری کشیدند الکی راننده ها را ببینید مردم در چه حال است توبه توبه ببینید پدرنا تو اینو вообще نمیدونم ای کدوم طایفه اینو یک نفر حالا سال گذشته بود همین کاری نظر ایلاق گفتند برادر عزیز گرامی ما در جای کس ناگذار است این حالا نامش در یادم نیست یک نفر بچه یک عذاب سرسانی های با اونجا راه کرده برده بود و جاهای کس ناگذارش رو از بین برده همین برده با کار تیار کرد از دستش گرفت کشله گرفت اویله او رو خالی کردن بعد از اون که کمتر صدا بلند میکرده که شد برادرش رو کشتند ببینید به خودش حواله کردن کار میگه نامرد که نامرد درد به کی میگویی تشکر زیاد به شما برادر عزیز سید اسحاق شما چیزی گفتنی بود در آخر جان گفتنیم خداوند نگهبانتان باشه همه وقت با پیش ما هم وقت در براتون هستیم برادر تشکر زیاد برادر عزیز همین در آخر گفتنیم اکا جان که خیلی بس کنه که رحمانوف برای دفع شو خی هم گفتی کامپیوتر خدا جزیرت کنه پدر نواز خیلی خوردی بس کنه که یک از دیگه بیا با قدرت گیره با خیلی بهتر میشه دیگه انشاءالله تشکر زیاد به شما برادر عزیز حالا سید اسحاق برادر چیزی گفتنی بدید
برادر گفتن که بس کنه دیگر یک کسی دیگر قدرت رو دیگر تا وقتی که مردم ظلم پذیر باشند ظالم کارش را در حق مردم همین خیلی کردن میگیرن. باید مردم خودشون سرنوشت خودشون رو تعیین کنند و دچار میگم چوره کار خودشون رو خودشون باید ببینن. خب چیزی که من میگفتم مسئله همون فروش برق به قرقیزستان بود. برادر محمد اقبال صدرالدین خداوند خیرشون بتید این رو آشکار کرد. ما مخالفین سینه میزدیم که ببینید اعتراض مردم اینجا کار داد و دیگر برق رو به قرقیزستان نمیفروشند، به مردم میدن، ولی وضعیت مردم همون گونه که بود همون گونه است. یک خانه هم حتی زیاد نشده است برای تامین برق. و دوستان به یادم اومد این رو تشبیه کردن به حکومت رحمانوف. میگه اولا مسئله شکایت رو باز گفتن محمد اقبال، داملو محمد اقبال گفتن که یک نفر زنگ زد به پایگاه خبریش گفته است که ما هر چی شکایت کردیم به رستم شکایت کردیم هیچ نتیجه نداد. بعد یک از یک قصه رو نقل کرد گفت که امین رحمانوف هم همین خیلی است، میگوید که 30 سال صبر کنه، حالا صبر کردیم اینو 30 سال بعدش چی میشود، بعد از صبر کردن هیچی بعدش عادت میکنه. حالا مردم با این کار عادت کردن، میگن با همین روش با رفتن میگیرن، باز باز از این بدتر میشود و بهتر نه. و مسئله دیگر این که همیشه کاری حکومت همین بوده است که میبرد و خودش میبرد و دیگر گونه میدوزد، یعنی میبرد در جیب خودش میریزد و از حساب مردم بعد اون رو میدوزد. همین رو میشود برعکس کرده. مثلا حکومت ازبکستان از خود دریای پنج سالانه 18 تن طلا استخراج میکند که همین آب دریای پنج از وسط تاجیکستان رد میشود و به ازبکستان میرود، از داخل تاجیکستان بین تاجیکستان و افغانستان مرز رو تشکیل میدهد. همین کار رو چرا نمیتوانند حکومت تاجیکستان متخصصان ساحه رو سفربر کنند و همین کار رو بکنند؟ حتی جای بریدگیشون رو میتونند با نصفی همین طلا مایلش نیمش رو خودشون بدوزن، نیمش رو برای معیشت مردم تامین کنند. این هم میشود، ولی متاسفانه برعکس صورت. همین 18 تونه به داخل تاجیکستان گذشته رفته با ازبکستان توفه میشود. حالا 18 تنش رو ازبکستان چیز با گفته خودش 18 تن، شاید زیاده از 18 تن میگیرد، این معلوم نیست. شاید کمتر کرده گفتن این که طرف بودآب رو هوشیار نکند. بله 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 شاید این هم باشد، درست است. لیکن همین 18 تن توسط تاجیکستان با آب زرافشان گذشته می رود. بله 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 از دریای از طرف بدخشان میاد. زرافشان این قسمت سوق است. ها بدخشان گفتید؟ دریای پنج. ها پنج. من زرافشان شنیدم. زرافشان هم دریای طلاخیز که بله در اونجا هم میتونند. حالا حکومت فکر اینها رو نمیکنند، حالا با مردم رو نداشتم این معلوماتی که بله 18 تن از دریای نه 18 تن 100% این رو مرا مرحوم امام نظر در بدخشان بودن شهیدش کردم. این چیز گروه الفا امنیت اون رو شهید کرد. همون شب روزی که اون رو شهید کردم من در بدخشان بودم. وقتی که میخواست برای تبابت با کشورهای اروپایی بیاین، میگه خودش این قصه رو با من نقل کرد که رفتم از طریق ازبکستان ویزا بگیرم. همونجا من رو کی مهمان کرد؟ وزیر کارهای داخلی ازبکستان همون وقتش برای دستگیر نمودن جمعه نمنگونی گفت. بعد گفتم که جمعه نمنگونی هیچ ربطی به ما ندارد، نزد ما نیست، من رو نمیبینم. همون سیرها رو میگه وزیر داخلی همون وقته ازبکستان به من گفته بود، میگه که ازبکستان سالانه 18 تن طلا از دریای پنج استخراج میکند که همین دریا از وسط از داخل تاجیکستان رد میشه. بله درست است. حالا یک نفر دیگر میخوان صحبت کنند، ایشان را پیوست کنیم. چی میگفته باشند؟ سلامت باشید. من خارج میشم. برادر عزیز تشکر زیاد. سلامت باشید. موی سفید بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. شما که موی سفید باشد هم موی داشته اید، ما اقلا هنوز سفیدش هم نداریم. سلامت باشید دوستان، سلامت باشید. من یک موی سفید سال خورده نیکی شما با فکر شما من کم ترک ضدیتی هم دارم، باور کنید. هر چی میخواهید، ضدیت است، موافقت است، مخالفت است، بفرمایید. من پشوای ملت یکی از شخصان بسیار معتبر کشور به شمار میروند، ولی وقتای آخر شما همین فقط مینوس های میگوید و پلوس های نه. من میخواهم که یک 3-4
پیلوس های این شخصیت بزرگ را به شما بگویم. اگر شما آماده صحبت کردن با من داشته باشید. خب بفرمایید. یکم پیلوس این شخص بزرگ این است که مردم را در سطح بلند برداشته و به برق مانده است. مردم را چیکار کرده است؟ مردم را بسیار دلسوز و غمخوار است و نه که برق نمیتید. شما این موضوع گپ ما را نقض درک کنید. دلسوز و غمخوار است اما برق نمیتید. بله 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 بله. دوم سطح مهاجرت را بسیار در بالا برداشته است. یعنی مهاجران ما بسیار یک خار و ذلیل شدن در خارج کشور. حتی سفارت ها یگان کمکی با این خاکبسرها ندارند. من پیلوساشا گفتم شما ده. پیلوس. سیومش یک برادر گرامی ما که با نام ایزد امان بود، در تمام مشکلی ها، بیماری ها، رنج و عذاب مردم کمک میکرد، مرده ها را روان میکرد، بیماری ها را طبابت میکرد. این وظیفه جانی سفارت است. ولی این شخص بزرگ به عرضه خود گرفته بوده. این شخص بزرگ را غیر قانونی دزدیده به محبس کشیدن. بله. این پیلوس ها، من راست دیگه چه گویم، این پیلوس ها اگر مینوس هایش را گویم این دهشت میشد. اگر مینوس هایش را گویم، من فقط پیلوس هایش را گفته ایستادم. حالا میدونید اکای عزیز، من وقتی که شما به سخن آغاز کردید گفتید که من چند شکایت ها دارم و چند عمل های مثبت پیشوای ملت رو میگویم. من باور کنید خیلی خرسند شدم. و امید بردم از شما که یک نفر پیدا شده است الحمدلله که از عملهای مثبت رئیس جمهور ما را آگاه میکند و این امید را داشتم که رئیس جمهور ما هم عملهای مثبت داشت است که یک نفر میدانست است اقلا. حالا ببینید شما تربوز را از بغل غیلونیدید. شوکادکا، من به شما بسیار احترام دارم. باور کنید شخصی که اگر کم ترک علم و فرهنگ داشته باشد، کم ترک جهانبینیش وسیع باشد، این گونه رژیم را اصلا قبول ندارد. اصلا درست. این گونه حکومتداری را اصلا قبول ندارد. زیرا شخصی که دنیا را دیدگی باشد، شخصی که جهان سیر کرده باشد، او میبیند که مردم با چی زمانوی زندگی دارند، خوراک سحرشان چی هست، نصف روزیشون چی هست، شامشان چی هست. بله درست است. بعدا مقایسه با دولت تاجیکستان. بعدا یک دو پیام هم دارم به برادرانی که فرزندان ما میشوند اونها، اما من مانند خیام‌الدین با اسم خیام‌الدین گفته این شخصیت بسیار شخصیت باسواد است. این شخصیت بسیار یک علم خوب هم دارند، اما متاسفانه این بیچاره ها بیچاره شدگی هستند، مجبور هستند. باور کنید اگر این رژیم عوض شود، همین نفر آورده وزیر صنعت مانده یا وزیر کشاورز یا وزیر اندوستی، این شخص ها خدمت کرده میتونند.
برای که علم دارند، برای که معلومات عالی دارند. و مانند من رستم جان پسر آقای رحمان، باور کنید من شرم میدارم به چنین رئیس شهر حتی گپ زدن نمیتواند. اما منیتار میگویم چی که ما موسفیدا دیگه نمیدانیم و منیتارش چی روی هوای میخونه. خیلی معلوم است که روی همین چیز خوانداستی و صنف یک برین باور کنید سخت زندگی مردم ما با درجه پس رفتگی هست. سخنهای شما همش حقیقت است. کسی که اگر علم و سواد داشته باشد به قدر دانه گندم در حال حقیقت از ناحق در همین برنامه های شما جدا میکند. بله تشکر زیاد. در آخر یک شوکت جان عذر از شما اجازه دید یک دو سخن دیگه هم داشتم به حکومتدارها بعدا خدا حافظی میکنم. چند نفر اینجا نوبت پیدا شدند و وقت ما هم کم مونده است. خواهش میکنم زنده باشید، بفرمایید. خب حکومتداران عزیز، شما فرزندان ما میشوید اما شما با خلق باشید. اینها امروز پگه خواهند نخواهند این وضعیت عوض می شود، خواهند نخواهند اینها از این کرسی می روند. که شما با خلق باشید، برای که اهم قوه اساسی قوه وزبین این خلق است. وقتی شما با خلق نباشید آیا این عدالت است؟ خلق برای شما آواز دادگی هست که تا اینکه با این مصیبت های خلق شما بین گرید و به فریاد اینها برسید. آواز اینها به خاطر این است، نه به خاطر خودتان قصر قبله کرده و از حال خلق بخبر. از شما خواهش میکنم، خواهش نه بلکه طلب میکنم که با خلق باشید. تشکر. با خلق باشید. این خلق بسیار خلق مهربان است. خلق تاجیک برای خلق رحمدل نیست، خلق بخشنده لا، ولی این خلق بسیار قصدگیر است. هوشیار باشید، ظلم نکنید. بله. سلامت باشید. خدا را شکر میگویم که این گونه برنامه ها هست. چشم مردم با این جنایت ها، با این ناحقی ها را با چشم مردم شما میرسانید. خدا به شکر. از خداوند برای شما بردباری ها و در این راهتان استوار بودن را تمنا دارم. تشکر دوستی عزیز. تشکر، زنده باشید. نفر دیگر را گوش میکنید. ابوبکر بفرمایید. ابوبکر هستید؟ سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. آقای شوکت محمد، امیدوارم خوب هستید آقا جون. بفرمایید. آقا جون من گفتم که همه خیلی چوپلوسه که میدونن چوپلوچی میکنن یا قبول نکنید آقا جون. سوال مت هم شهروند تاجیکستان هستند، فکر اندیشه آزاد دارن. همین است که کمتر فهمششان از همون دایره شنیده هایشان بیرون برآمدگی نیست. فقط با کلهشان همین یک چیز بر کردگی دیگه چیزی زیادتی جا کردن نمیتونند. همین قدر وقتی موضوع وقت میگیرند کنند برادر عزیز، در این برنامه های ما شرکت کنند و یک در مقابل فکر و اندیشه های خودشان یک الटरनेटिव هم در کلهشان باشد و هم با یک دیگرش جنگ اندازند. همین فکر و اندیشه های مقابل، مخالف، موافق را و یک خلاصه مستقل را خودشان داشته باشند. نه فکر ما، نه فکر حکومت، نه یک فکر شخص دیگری. و نظر ما این است که این دوستان ما نظرهای مستقلی خود را نیز داشته باشند، رنگ یک رابط نباشند دایم. همین خیلی مثلا این برادران میبرایند دایم پشتیبانی حکومت هستند. بعضی این برادران خودشان برنامه دارند
و برنامهشون مردم دعوت نمیکنند، فقط 4-5 نفر رو دعوت میکنند که الکی تمام گفته های آنها پیشکی از نظر گذرانده شده است و این برنامه تا کجا چی گفتن میخواهد، کی چی میگوید، همش پیشکی الکی سینر از نظر گذراندگی است. همین خیلی برنامه ها میگذارند. بگذار اینگونه برنامه های آزاد تشکیل کنند، مردم در برنامه هاشون شرکت کند، مردم فکرش را گوید، علمی دلش را گوید. حالا ببینید بعضی نفران ما بسیار پیشنهاد میکردیم، طلب میکردیم که همین بعضی تحقیرها را نکنید، بعضی تحقیرها را از این مردمی که درونش پوری علم است، درونش پوری درد است، درونش پوری حقارت نسبت همین مقامات است. چی انتظار هستید؟ در همین جاها خالی نکنند، در کجا خالی میکنند؟ اینها را اگر دارید اینها میترکند. در حالت ترکش همه جا خراب میشود. مردم رو اگر این اگریسیاش رو یک جای نباشد، یک برنامه های وجود نداشته باشد که این اگریسیاش رو بیرون نکند، این مردم اگر این اگریسی ها داشته رود به سر همین حکومت خالی شود، در یک حالتی جمع شده رفتن، این حکومت برباد فلک میکنه. حالا تشکر به ما گوید که ما توسط این برنامه هامان اگریسی مردم رو پست میکنیم. در اینجا همین تمام تحقیرات در همینجا گفته شده مردم درد دلش رو خالی میکنند. حالا اگر به شما خالی کند، روبرویتون خالی کند، تماما تابی شنیدنش رو ندارید، تماما طاقتش رو ندارید. ببینید که همین طاقتش رو ندارید که اینها در اینجا گفته شدن. به همین شکر کنند همین حکومتداران ما. یگون چیزی دیگر گفتنی است برادر ابوبکر؟ نه کجا من چیگم یکم بار در برنامه شما داخل شده یکم صحبت کردیم. ما فقط برنامه شما تماشا میکنیم، 3 سال باز کلاس میمونیم، پلیدلیست میکنیم، ایمو واتساپ همش با راستم خیلی یکم بار دیدم گفتم صحبت کنیم. خیلی زنده باشید برادر عزیز. مالا کجا خداوند نگهبانتون باشه. مهراب بفرمایید. مهراب. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادر شفقت جان. و علیکم السلام. امیدوارم که صحت و سلامت باشید. زنده باشید. راستی من خیلی شما رو دوست می‌دارم به خاطر الله که یک آداب خیلی خوب دارید. حتی با این مخالفان گیم، به این طرفداران رحمانوف که یک بی‌آدابی نسبت شما میکنن، راستی شما یگان خیلی چیز نمیکنید. بهترین تشکر که شما چنین رفتار میکنید. آیدی حقیقتا معلوم است که این شخص ها بیناموس هستند که مثلا در طرفداری چون یک رحمانوف میکنن، چگونه طرفداری یک رحمانوف میکنن که مثلا امروز زنهای دخترهای همین شخصیت ها میبرن نزد رحمانوف، مثلا معماریان رقص بازی میکنن، یک شعرخوانی میکنن و اینها امروز با طرفداری از همان میکنن. سلامت باشید. باور کنید این بیناموسی است که طرفداری کردن. راستی شفقت جان، یک برادر یک دانشگاه رو تمام کرد، اومدگی بود، بعد مشتم صحبت کردیم. خیلی من صحبت های شما رو گوش میکردم، اون حیران شد چه شما این صحبت ها رو تماشا میکنید. بعد من پرسیدم برامدم که با همون گروه های اوانگارد شیشت خیز میکرده است. یک سخنهای گفت آدم در حیرت میموند. میگه که بعضن وقت همین گروه اوانگارد رو دعوت میکنن به شهر دوشنبه و برای اونها در اونجا مثلا استراحت میبرن ویاره، برای ویا با دخترها رو دعوت میکنن، به همین دخترها تعمیم میکنن همین گروه ها را. باور کنید آدم در حیرت میموند. این بیناموسی راستی. و اینها امروز دفاع از همون حکومت میکنن، از همون حکومتداران میکنن. بله بسیار راستی برنامه‌تون خیلی عالی جناب بود. بسیار چیزهای ما میخواستیم گوییم، برادرها گفتن، چیزی گفتنی نمون. تشکر زیاد برادر. تشکر زیاد به شما، لطف کردید.
حالا خواهر چورا سعیدова بفرمایید. السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. نازنین تینجا سلامتان خوبه اکو. شما خواهر عزیز بفرمایید. اکو حاضر شما به من یک ویدیو روی کردم اما از که بچه تاجیکو خیر پول جمع کرده بچه غریبان نمیدونم یک 50-100 تمی بچه خیلی وفات کرده است. همین است. وفات کردگیشان این دیگه وفات کردگیشان دیگه یک حاضر با یک همین کردم ویدیو روی کردم بچه همین گروپی نو شده بچه غریبا پول جمع کرده بچه نمیدونم 100 کس می بسیار کسا خیلی احوالشان چی میگد وضعیتشان وزمین بوده برای همون پول جمع کرده کار خیر کرده من همین خیلی بچه بسیار شود یک دیگر فهمی همین که من خرسند شدم تاجیکا با کم ترک بالا رفته است یک دیگر فهمیش وجدان ایمانشان کمتر بوده است دیگه بچه ها با وجه یاردم کرده سر کرد من این مرده را با میگم یک بچه مسکو عالم گذشتگی همراهش پدرش نبوده مادرش بوده نهاد وجدان نداشتگی باشد این بچه را نمره کرده خودشان مانده پول کار کند پشت یک مرده من نمیدونم خیلی وجدانش قبول کرده با یک قزاق رفته این پولشان گردانده گرفته تاجیکستان روی کرد گفته است اینم من نمیدونم پسترین انسان ها میکند که تاجیکا را پس میزنه تاجیکا هسته وجدانش ایمانش کار خیر میکند کمتر همین بچه ها پس هسته بچه های پسترین این چی میگه حیوان را هم خوب گفته میتونم این بچه را پشت مرده سوم کار کردگی سوم جمع کردگی خوراندگی آیلشان این اولادشان همین پسترین انسان بودگه همین خیلی کار میکنه درست بخشش اکو من گرفتم اینجا حقارت بسیار کردن اما نام видео вот таджики что произошло в Москве сами смотрите خیلی است نامش درست من گرفتم خواهر عزیز تشکر به شما حالا مناسب شو بفرمایید سلام علیکم برادر شوقت محمد سلام خود رو به هر یک بیننده شما میرسونم برادر جان درباره امروزه موضوع کم ترک من از این موضوع دور هستم برای که خودم در شهر دوشنبه استقامت میکنم و تمام حیات من در شهر دوشنبه و ангишт هم ندیدم که چه خیر رنگ و نمود داره برادر جان برای که یگان سخنی ندارم برادر فقط تپک دیده چی در رسانه فقط تپک دیدم برادر جان و برادر چی گفتنیم که شما در شهر دوشنبه در بلند اوشونه زندگی میکردید در یا خونه های زمینی برادر من در پاورت ایرپورت زندگی میکردم در بلند اوشونه همون سالهای بچگیتون سوزشواری رو چه خیلی ذخیره میکردید در بلند اوشونه یا که در پایان یگان کلادوفکا داشتین خیلی سوزشواری برادر شما چه خونه رو گرم میکردین ما همه خونه رو ما خدا را شکر همه خونه چی داشتن باتری کیتایس که ما استفاده می‌بردیم برادر خیلی مسلینی در همه خونه برق خاموش شود چیکار می‌کردین ما برادر ما از برق یگان تنقیصی نداشتیم حیات نبی برای که ما از ایرپورت دوشنبه به ما برق می اومد یگان وقت هم نمورده است برادر خیلی مشکلات در ما نبوده است دزدی نبود نه دزدی نبود برادر راستی گپ آخه از ما برای اون که در ایرپورت قریب است از ما از ایرپورت تاجیکستان برق میتیم یعنی شما در همون طرفای چی بودید اونهایی که بچه جیره نیستن از همون جاها بله برادر جان با یک دوست سخن گفتنی بودم که درباره قرض دادن خطای به تاجیکستان 125 میلیون دلار برادرها ببینین که چند باره که خطای به تاجیکستان مبلغ معین میتید و چی استراتژی و چی پلان خودش دارن ببینین که هر دفعه که مبلغ میتید
یا که خیتویا میدونن با درین تاجیکستان یا که زمین بدخشان میتونن با خیتویا ما تا کی خب کنیم؟ بازگشت گفتند. نفهمیدم برادر. ارز بی بازگشت گفتند. برادر خیلی در یگان دور زمان است که قرض به بازگشت این خیلی در یگان جا نیست، مخصوصا خیتویا با یگان دولتی که قرض به بازگشت نمیدین. یعنی هر کشوری که به کشور دیگر کمک میکند حتما یک مقصد مرام و استراتژی خود را دارد. بله بله برادر جان، ببینید که در ناحیه در ولایت سوخ چقدر همین خیتویا ها بسیار شده بودن. همه بحث نبود که ای مردم ما باید خب نکنیم دیگه، ما ملت، ما وطن داریم، ما دولت داریم. آخه چی در کنه همون خیتویا میاد. آخه ایروز پگه ما هم خودمون رنگ خیتویا میشه میریم رنگ قاشقر سینزن به مردمی با بدخشان گفتن که برای که چخله که من فهمیدم برادر در بدخشان تاجیکستان بسیار از خیتویا فیرماهای خیتویی کشادیان و آزاده رحمان که کوههای مرمر تاجیکستان با آزاده رحمان تعلق داشت به خیتویا فروخته شده است و در آنجا خیتویا کار میکنن. و ببینید که برادر که روز تا روز در هر یک کجای تاجیکستان خیتویا بسیار میشن. ما تا چند قدر خب کنیم؟ شما میگین که تحقیر نکنین و اخورت نکنین. آخه ما برادر تا چند قدر خب کنیم همون قدر. حالا ببینید شما اینجا چند مناسب شو. بله برادر. دادرم شما چند تا شکرانه قرضدار شدگی هستید از حکومت. شما انگشت چیوی نمیشناخته اید. یک، تماما برقتان خاموش نشده بوده است. دو، آخه قهر شما برای چی میبرد قهر شما؟ برادر جان دلم با ملت تاجیک میسوزه که ملت تاجیک در این مصیبت های وزبین قرار دارد. ببینید که در ریتینگ جهانی همه دولت ما را از دولت های افریقایی هم خفا مانده است برادر جان. من میگم که دولت ما دولت پیش قدم باشه، دولت شما اذیت بی برقی نکشیده اید یک بار شکرانه کرده بعد گپ زنید. نه برادر برای چی شکرانه کنم؟ شکرانه برای از کدام در تمام دولت هایی که من استقامت کردم در همه کجا برق از خاموش نمیشه. برای چی در تاجیکستان ما باید خاموش شود؟ درست است. برای که در ازبکستان هم بدم، در قزاقستان، در قرغیزستان، در هر کجای بدم برق از و من در بسیار ولایت مختلف کشور بدخشان رفتگیم برادر. در افغانستان در اوسنی دریای آمون هم همه وقت برق هست برادر جان. من برای چی بگم که شکرانه خدا که مرا به این دنیا آفریده و در این دنیا زندگی دارم. من از رحمان یگان شکرانه میکنم. این یک آدمی است که برابر حقوق حقیقتی من هر چیزی که ملت من میخوام من باید بگم. برای ملت ما لطکوب شدن که میترسن این گپا را بزنن و من حق و حقوق دارم که از ملت خودم گپ زنم. وقتی میبینم که یک بیچاره در چی مصیبت های نمیغلطه و یا سخن نمیکنه و من سخن خودم پر نمیگم در به وطن خودم من حق و حقوق دارم برادر جون. درست است. ببینید یک شهروند نگرانی از آن دارد که یک شهروند عادی است مناسب شو. نگرانی از آن دارد که تاجیکستان از خطای 125 میلیون قرض بی بازگشت گرفته است و یک نفر عادی میداند که وقتی که یک کشور به کشور دیگر قرض داد هرچند بی بازگشت هم باشد به یگان نیت و مقصد خودش همتون نمیدهد. یگان نیت یگان مقصد دارد. بله یک نفر عادی این را میفهمد، نخود رئیس جمهوری ما نفهمد، نخود همین حکومت دارای ما نفهمد که خطای با دادن قرض بی بازگشت از تاجیکستان چی میخواهد. یک مرکز برق گرمیدهی داده ساخته داده است، گفته است که این کنت رو این کنی تلیاد رو میگیریم میبریم، اگر سیر نشدیم ویش رو میگیریم میبریم، اگر سیر نشدیم بو میدهی. ببینید همین کشور به تو قرض بی بازگشت بی مقصد میدهد. نه برادر جون میدونیم برای مناسب شو یک شهروند عادی یک جوان همین رو صرفم میرفته است در حکومت ما نفر نبوده است که همین رو صرفم رود. برادر شوقت من یک
یک گپی همه وقت یک گپ دارم که برادر جان کدامه که چی فکر میکنند با چی خلاصه میاد که من ملتم تاجیک است برادر جان دلم با ملت تاجیک خودم میسوزد هرچند که میگن تو ملت پرست یا هیچ من ملت پرست نیستم من فخر میکنم که تاجیک هستی یا که ازبک هستی تو فخر که تو ازبک هستی یا که تو چی ملت باشی تو باید فخر کنی از ملت خودت منم فخر میکنم از ملت خودم من باید فخر کنم از ملت خودم با جوانای تاجیک پسران تاجیک باید فخر کنن که به دنیا آمدن به مثل ما خودمون مسلمان الحمدلله به دنیا میآییم و تاجیک هستیم من فخر میکنم من شکرانه از چی کنم که از رحمان ظلم به این ملت آورده است از یک خانواده ای که ظلم به این ملت دولت آورده است برای چی ما شکر کنیم شکر در همون وقت میشه که ملت خوب زندگی میکند یک بار ببینید در طول 30 سال پاش خوردن اتحاد شوروی استونیا به شما معلوم است که یک دولت خرده است 400,000 اهالی دارد ببینید برادر 1 میلیون بدم به 400,000 رسیدن ببینید که اقتصادی استونیا و معاش استونیا و هر چی استونیا زیاد بیشتر از روسیه شده است پیشرفت از روسیه شده است برای چی برای در اون دولت ها همدیگر فهمی است و کروپسیون است و حقیقت است هر جایی که حقیقت باشد دولت سازی و دولت ما پیشرفت می شود برادر عزیز سلامت باشین برادر شوکت محمد ایلوه دیگر دارید نه برادر جان من پراز بسیارتر نگاه میکنم به همین دولت های کوچک اروپایی که در 30 سال قبل که همراه ما استقلال به دست آوردن در چه حالت ها در چه موقع جایگیرن و دولت ما در چه موقع جایگیر است برادر ما که خود ما صاحب استقلالیم و موقع ما از دولت های افریقایی خفا موندیم سلامت باشیم برادر شوکت محمد تشکر زیاد به شما تشکر یک زنگ از واتساپ قبول میکنیم الو شما بخیر باشید شماتون بخیر بفرمایید درود بر شما کپ من خوب میراد استاد جون نفهمیدم کپ من آواز من خوب میراد افیر با آوازتان کنده کنده آمده شده است لیکن من شنیدم که شما پرسش شده و آواز من خوب میاد یا نه بفرمایید من از فرصت مناسب استفاده برده به همه بینندگان شما چیم طریق ویدیو چیم طریق اودیو میبینن و همه اونها سلام خود را میرسانم و علیکم السلام بفرمایید برادرای که این وقت این برنامه شما رو بینن به اونها احترامانه خواهش میکنم که لایک خود را از همه پیش گذارن بعد به این در برنامه درن برادرها شما را هیچ کس نمیفهمد نمیتواند یافته اگر میافت منم یافت من چند بار رفتگی من مخلصی اشدی همه برنامه های سیاسی هستم چی گروه 24 چی اصلاح چی منبری موجود چی صدای مردم من همش میبینم برادر جانو باید که این برنامه ما در بالا براریم بعد از برنامه کمتر گپ زنم که شوکت جان برنامه شما بعد برق رفته شده است چطوری که اینجا استادان گفته گذاشتن محترم بابایوف عالم دین و فرهنگ محمد اقبال صدرالدین من گفته آنها را دستگیری میکنم و گفته آنها حق می باشد و چطوری که شاعری زنده یاد شاعری شادروان قهرمان خلق تاجیک لایق شیرعلی گفت هزارها سنگتوده و راغم بسازی هزارها رستم و آزاده و تخمینه و بلاها بسازی تاجیکستان بماند تاریکستان وای نه 10 سال و 20 سال وای 80 سال پیش تاجیکستان می داشت برادر جان وای گفته گذشت همش میدانست افسوس متاسفانه امروز اون شیرمرد شادروان زنده یاد در مابین ما نیست شاد عمرش بخیر باشد به جایش بهشت جاودانی باشد و با من یک بار دیگر احترامانه به همین تماشابینان این برنامه میگویم که برادرها چطوری که با یک مرد سلام میکنید با برادرتان سلام شما در این برنامه به همین لایک باشد لایک گذارید
شاید که برنامه این برنامه را ببینن آدم‌ها. اکای شوکت جان به شما رحمت، تشکر به شما. زنده باشید برادر عزیز. یعنی یک گپ خوب گفتن. سلام بینندگان با ما، یعنی همه پخش تگمه لایک بوده است. السلام علیکم گفتن. کنی یک سلام علیک کنیم دوستان عزیز. خواهش میکنم گپی همین جوان در زمین نماند. کسانی که ما را تماشا کرده ایستادید تگمه لایک را پخش کنید و کسانی که حالا در تماشای ما هستید ما را گوش میکنید به شبکه یوتیوبی پیام تیوی آبونه نیستید، به شبکه یوتیوبی پیام تیوی آبونه شوید. کسانی که تگمه زنگوله را پخش نکردید خواهش میکنم تگمه زنگوله را پخش کنید. حالا یک نفر دیگر را گوش میکنیم. اینجا به فکرم زنگ از واتساپ است. بله گوش کردیم. امین بفرمایید. عجب 24 ساعت رونده سه پای چیه سه. امین ما شما را گوش کرده. سلام علیکم اکا. و علیکم السلام. شما با ما سیاست کرده ایستادید یا با دیگران؟ نه خدمون گاوزه سبزی. بفرمایید برادر. رامون فهمیگه که استعفا بده که نفهمیدم. رامون فهمیگه که استعفا میده. کاش یگان مهارتی فالبینی می داشتم، یک همین ابرکادابرا میکردم همین از بین میرفت. ندارم ده برادر. نمیخواد یگان توش گپ بزنه آخه 30 ساله اکونومیک سه داون. همین در اطرافش اگر مردانی با خیرت می بودن یک مصلحت خوبش میدادند. بغیر از همین لگن برداری خوشامدگویی یک اندیشه های خوب برایش میدادن. اما اطرافیانش چی اندیشه دارند؟ اطرافیانش به این اندیشه اند که همین امام علی رحمان است که به آنها رزق داده ایستاده است. همین امام علی رحمان نباشد به آنها به گشنگی میمیرند. برای همین تو بهترینی تو یعنی که با همین سخناش دنیا را گرفتگه که ماهتاب ما تو هستی، ماهتاب ما تو هستی گفته در همین رأسی حکومت داشته ایستادندش. یعنی اینها این نفرانی که این گونه تملق کاری میکنند، این گونه خوشامدگویی میکنند و این گونه مداحی میکنند به این اندیشه هستند که به این فکر هستند که همین امام علی رحمان است که آنها را تحمل دارد. یعنی با دزدی عالم شدگی هستند دیسرنت فاش کردگی باشد، هم دزدی اثر دزدی هایشان را با راه های دزدی اثر دزدی عالم شدنشان را هرچند دیسرنت افشا کرده باشد، لیکن امام علی رحمان تحمل کرده آنها را ایستاده است. بیسوادیشان را با بیسوادی با همین تملق کاری رزق روزی یافته ایستادند. یک کمانده خوبی به سر حکومت بیاید، این امام علی رحمان از بین برود، به بیسوادات جا نمیماند، به این خوشامدگوها جا نمیماند، به این تملق کارات جا نمیماند. اینها جایشان قطعی احمد بای رجب زاده ما یا رجب بای احمد زاده بود، چی بود رئیس ولایت سوخت، میروند قطعی همراه کارتوشکا پروری میکنند. دیگه هیچ کار نمیماند به اینها. برای همین همه فکر ذکرشان در مدح و ثنای همین امام علی رحمان است. این امام علی رحمان هم چنان تنتک شده رفتگی است که باور دارد هر چی از این همان است. اکا با هم اگرات پگرات همین چقدر کورا پیش برده ساید نه تکنیکا یکا نه عقلای در مردم نه یگون چی همه مدح و ثنا باور کردگی است، اما فکر ذکر بغیر از کدو و کارتوشکا و بخلاجان و بادرینگ و پمیدور دیگه هیچی به کله نمیرد. همه پمیدور و بادرینگ، مکسیموم دو روت کارتوشکا و سبزی. اگرات کدا کوفته یفته سایش یگون پیشروی نیست دیگه. برو موجیر که اگه در ما دای مردم در فکر سومای بود رامون در فکر چیه کارو چی. تشکر. حالا برادر عزیز خاطرتون رو جمع دارید. حالا اگر این به استرویکه صرفا میرفت، به همین ساختمان که همین عادیتری مهاجری تاجیک صرفا میرفت، اقلا قدری
همین رئیس جمهوری همدان ما قدر عادی ترین مهاجر ما اقلا به ساختمان صرفا میرفت، یگان ساختمانی که در دوشنبه شده ایستاده است قبول نمیکرد. اکا جون بود ما السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر من یا وقت نمیفهمید من را کاری کردم که همین فهموندم آیاتا مردم خلق گوش کرد همین آدم اخیر این همین روز برآمده اینا میگم من فهمیدم که نصبم نلی این رحمانو فهم قدرم خیلی من گفتم این آدم بودم که آدم ذره رحم داشته باشه در این مردمی مظلوم تاجیک. اگر شاید خریستیان باشه اگر همین ما را بفهمون همین مردم ما را در چه بگو که با خدا بیچاره دلش میسوزه ما را لوبای اون یاردم میکنه نه که ما مظلوم تاجیک خودمان در جان خودمان ما رحم نمیکنیم اکا. بله والا باید در تاجیکستان یه آدم 18 ساله اومده در آسیا کار کسته یا اویلره خودش خورونده ساکن. شما حالا بگید که یک 18 ساله فکرش ویران کردن بگی؟ نه برای ما راه حق فهماندیم. بله درست است. همین خیلی فهماندن در کار است. همین خیلی بگذار همه بفهمند که حقیقت واقعیت در کجا است. حالا تشکر به شما. یونس بفرمایید. یونس سلام علیکم بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اکا شوکت سلام رو میرسانیم به تماشابینان. گفتنیم با این بابای امام علی بحث خیلی کمرانی کردی. بحثش که این بسویتی این خلق ظلمش و چانه قدر ظلم نکی کند رای خدا بترس. بابای امام علی گرد نواد کند رای خلق بترسین ای خدا بترسین کمتر. یا ترس ندارن اکا شوکت این و ترس یا انشالله به آن پروری برادران میگن یا اثر قدرت شکل براوه یا اثر قدرت رفتنی فقط جمع برادران یکدیگر فهمید. انمی یکدیگر فهمیشید انشالله این میخیزه این ظالم این تک کجا ظالم قریب شده گر روزش انه که خلق نمیخواه که با کلتک بخیزه. خلق میخواه که آزادانه که یگان کس اشار نیاره پای خودگیر اتک میتونن ای ترانی لیکن ما نمیخواهیم که در وطن ما ایدوفر جنگ شود. ما میخواهیم که آزادانه این حکمت ما حکمت برپا شود که دیگه خلقش عذاب نکشد. این هم قدر خلق میخواد. راست خلق در تو کدگی اکر شوکت که من نمیدونیم کیه خودش که اگون عزرائیل کیه خودش که قدر خلق ترسان کدگی که 10,000 خلق یک گفته گفت که در بالای پشت یل را میگردن نه که خلق چونو کده. همین خلق در نظر دارم که همه ما توجیکویم برای چونو نشیدن ممخیزه موقعی کیه خودش شوخی همه اگه زود باشه همین 10-15 نفرن. هیچ کموزی با فکر نمید که همین کسی اگر بالش هنی بگه بالش بیدور هم نومشته ها میگن ولی هم آدمایی که گرد نوشت طرفدار شد همه که یک آدم که برامد او میگن او ما هم طرفدار شما میگه. این زولی مایده هیچ کنه سای خودش برد از اویست خلقه. همین خلق که بخیزه سویت چکش بخیزه تمامی کوچه بخیزه اعلام کنه برای چی میکشید سویتی مورا ما تاکی کم بغلیم همین داریم نداریم یک سویت داریم همین برای چی میکشید. خلق زویست خلقه. خلقی خیست انشالله یک نویگری میشوه نه که خلقی نخیست خلق شما میشیم نوی نکنه خلق راز اگر نوی میکنه بخیزه بیا یک دیگر فهمی کنه. این هم قدر کشوکت اگر نه زوریم ما بخدا ما اوتی خیلی گم میزنه مکای پروا داره این اگه پروا نه اون خودش جا زدگی مردگی ما اوترا با میبینم میگه تعریفم کسان میگه میبینه داوجا جا برای بار خستان در کار خلق برادرو خستان در کار یا که میگن که خیتوی قرض داده او قرض پروس تک نداده قرض او قرض میته خیتوی وقتی اصلا در کار نیست خیتوی یک چیزی در کارش که یک بچه پیش رفتنی شد. بله انشالله اگر این ظلم که برای دیگه قرض هم کلی میشیم
خلق توجیک دیگه عذاب نمیکشه. انشالله در حکومت یک خلق یک مثال گپ یک دولتداری پیشروی میکنیم. انشالله دیگه خلق موجود ما کم میشود، موجود ما با او خطیر میشود که پا گوستی میرود که پیگون سویا میرود. این خیلی میشود انشالله. ما توجیکستان ما همگی قدر کرد دامی قدر زمین ما نیو کم هم مجور پرکنده شدگیه. اگر هم خیلی براوامی ظلم هم خیلی کنه بوار که شوکت 10 سال پس دیگه توجیک رو بلو اکبر نومی توجیک مرد. ما توجیکستان همه خوب بشود. این خیلی نمیرود انشالله. یک انشالله ظلم او قیگش نبونده که شوکت با یردم برادرها انشالله بان پروردگار زود بونده باشه خیلی قدر شه. انشالله بروزگی الله اول. ما از که ما نمیاو ما هم یک بودم چی نبریم یک حیوی میکنیم. خیلی اگر کسی فهمه برای خشم میکنم برای عبودی باشم میفهمیدگیش نه که نمیفهمیدگیش چپلوساش خیلی نه در تای همون ظلم گشتم بگیرین هم دایی گور کن دایی دنیا سختگی هم داو دنیا. این دنیا دنیای دروزه. بله زنده باشید. تشکر زیاد برادر. اگر برادرها لکه اختراع بگذارن نه لایک هیچ نیست برادر. یک پیشروی ما و شما میشود لایک. این لایک شما قطعی نمیبینن تون. اگر ببینه اینا مورا میبینه که مورا اینا بیان برن و چکار من بکنن. ما هم همی سیر کگیم همی زندگی ما رو میخواییم که همی شهید چیم همی ظالم برای شهید ممکن اگر شهید کم باشه. اگر ما تیاریم یک انشالله بان پروردگار ما بر شهید هم نه ما شهید میشیم که اولی را گم میکنیم بعد شهید میشیم. دفعه الو اکه شوکت سلام باشید. سلامت باشید برادر عزیز. نسیم دولت بفرمایید. بله سلام علیکم شوکت جان. و رحمت الله. امیدوارم خوب و صحتمند باشید. از تاجیکستان برگشتید؟ نه کجان در تاجیکستان هستیم. یک کم کمبودی داریم چون پدر یک کم بیمار هستند و همین خاطر به تاجیکستان آمده بودم به خاطر بیماری پدرم و همینجا در خدمت پدر مادر هستیم. تمام تاجیکستان شخصان پدر بیماری از روسیه رفته را جستجو کنند. خوب که توکل من به ذات پاک که هر چی که شد توکل به خدا داریم. انشاءالله که به نزدیکی برمیگردیم و صحبتی آشکار خواهیم کرد. درباره همین کمر قوای برق من فقط همین که گفتنی هستم که من فکر میکنم که این عائله خائن خیانتکار فقط خدا میگن دعا میکنن که هر چی زودتر فصل زمستان بیاید و اینا بیزنس چون چند یعنی که وقتی که زمستان میشود هم قوای برق هم میفروشن هم کانهای کمر که در اختیار اینا هستن کمر هم میفروشن و فایده خیلی بگم به درد میان به دستشون یک مبلغی که مبلغی به درد میان به دست میارن. میلیون ها شاید میلیاردها دلار اینا از کمر قوای برق و بانک های آفشوری چون بگذارن. و به مکتب ما من وقتی که رفتم در همون خزینه مکتب کمر آوردگی ریختگی هستن باور بکنین اکای شوکت جان همو بگیم که مصرهای همو از همون کان مصرها را جمع میکنن به همین مکتب ها میفرستن در بالای همون خاک و همو چیا یک کوش همو اکسکواتر یک کوش کمری خوبتر بار میکنن دیگه همش خاک های مکتب ها همه کمری آوردگی خاک های اکی نمیدونم 6 تن میبرویا نمیبرویا 6 تن آوردگی هستن به گفتی چون همه خاک های یک تنیمتا در بینش همو کمر دارد تمام دیگه همه خاک های همه دروغ است اکا به خدا قسم و برای مردم تاجیکستان با پیشکه های بیچاره مکتب ها از سالهای اتحاد شوروی ماندگی چی هایش بله سوخته رفتگی هستن خاک خالی کردی از تگش پیدا میکنی میکشی ببری خاکستر خالی میکنی تمام دیگه اکوای پیچکه ها وجود ندارن این حال از طلبا پول جمع کردن پیچکه همون برای کمر استفاده بودن هم خیلی پیچکه خریدن 375 سومونی پیچکه خریدیم برای مکتب پیچکه برای کمر پیشروی را ببینین بله پیشروی را ببینین در ترقیات تاجیکستان را ببینین دستاوردهای رحمانوف را ببینین که در مکتب علو میکنن کمر علو میکنن که یک بوی بزرگ داره کمر بوی غلیظ دارد به خدا قسم بوی گازای بوی چیز دارد همین کمری عینی میگن چی میگن ما از همون کمر خریدگی هستیم یک بوی بزرگ داره کمر
باور بکنین شاید دروغ بگن کمری عینی میگن میفروشنش اما کمری عینی گفته خریدیمش یک بو دارد بوی گازای بوی چه فکر میکنم که اگر شب خواب باشه علاوه سوخته سر باشه شاید آدم به هلاکت برسه با این بوی اون غلیظی و کمر به خدا قسم همینجا به فکرم همین یک نفر برآمدین انگشتی نظر ایلاق رو لاف زدین گفتین بهترین انگشت است یکی میبرین انگشت عینی رو پس زده ایستودین همین یگان رکلامی تجارتی نباشد مبادا نه اکا جان خوب امروز اگر خبر داشته باشین امروز در تاجیکستان ما و شما متاسفانه با همین گناه و همین کروپسیا و حرامخوری همین حکومتدارا امروز مردم هم اکثریت من همه را در نظر ندارم اکثریت همین تاجرایی که کمر میارن اکثریت همینا دروغ میگن که کمر عینی است یا کمر قرغیز است یا کمر نظر ایلاق است این خیلی دروغ میگن کمر خچانه میفروشن باور بکنین ما اما کمر عینی گفته به ما فروختن ما سالهای پیش هم میخریدیم اما این خیلی بو نمیکرد این دفعه زمستان خریدگی ما باور بکنین اکا یک بوی بزرگ میکنه میترسی شو علاوه میکشیم خواه میشیم بو میکنه به حد بوی بزرگ دارد به خدا قسم اکا شوکت جان شاید کمر عینی نیست یگان فریب میکنن چیکار میکنن بسیار بوی غلیظ دارد بوی گازای بوی چیه نمیدونم اکا جان میترسیم باور بکنین اکا تشکر زنده باشد برادر عزیز زنده باشید. مهاجر بفرمایید. تشکر نسیم مهاجر بفرمایید ассалому алайкум бародар Шавкат. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته мавзӯ чӣ буд бародар аёдам ромад آها موضوع انگشت کارکرد و استحصال انگشت و نرخ آن در تاجیکستان барпадари раҳмонов налад ҳама монополия охи ҳама авлоди раҳмонов вақте ки свете наметиҳанд ки ангишта харидорӣ кунад халқи тоҷик бо қимат карагиянд ки хоҳӣ бихар нахоҳӣ хунагида бимбирен بله درست است تشکر برادر عزیز یگان چیز دیگر اضافه کردنی است бародар ман ҳамун бародаре ки ҳастам ки ҳамун яҳкумро биромда сари покистон нав покистон рафта буд раҳмонов гуфтам ки ина покистон рафт тамом имсол свет намешавад рафт света фурӯхт мана гуфти ман ҳамин сол нашуд ина света куштеста بله واقعا شما گفته بودید дар ёдтон омад واقعا شما گفته بودید حالا ببینید حکومت تاجیکستان مردم را به این باور آورده رسونده شده است که به خاطر جبهه مقاومت ملی افغانستان مناسبتش با پاکستان بد شده است و با پاکستان چند از مناسبت‌هایش سرد شده است و هاکذاها مردم را به این باور آورده رسونده است لیکن ببینید که این واقعا حالا افغانستان برق به افغانستان حالا همیشه بروز یعنی به افغانستان یعنی به طالبان نصیحت داده شده است به پول نقد به مردم داده نمی‌شود حالا وضعیت همیشه واقعا شما درست این پاکستان رفت پول گرفت اومد این اکون должен قرضدار از پاکستان این خواهد نخواهد باید تیاد سویت برق پول برق رو نداده شده است کو نه رفت پول گرفت اومد پیشکی این میگم خیلی یکی پیش از رفتنش پول گرفت اومد این قرضدار این باید تیاد این باور کنم ریولوسیا شود هم میتیه این برق میفروشه تو همه آخرا نفسشه برای که должен است должен پول گرفت دوشه قرضدار حالا ببینید پاکستان گفت که پول برق رو نمیدیم برق رو راهی کردن میگیرید اگر کل پول داشته بعد میدیم نه اگر حاضر برق رو قطع میکنم گوید و 2 ماه آخر اشرف غنی پول برق رو ندادگش رو ما نمیدیم از همین اشرف غنی میگیرید حالا ببینید مردم تاجیک چی میگن انقلاب شودم پریورات شودم با پاکستان ما برق دادن نمیگیریم میگیم از همین امامعلی رحمان میگیری این اکون چیگم باور کن برادر شوکت
این همین طالبان هم زبانش کلتای، ای پاکستان هم زبانش کلتای، قرغیزستان هم باور کن اینا را سوم گرفتگی های همین قرغیزستان هم باید سویتیا. این نمیدونه اوزی چیکار کنه که خلق اینجا بیسرامجون های ترسیده است. نمیدونه چیکار کنه سرش در کجا زنه این دیوانای کلدم. بله درست. تشکر برادر عزیز مهاجر. رحمت برادر شوکت با رحمان گفتنی هم که با اولادت خط استعفا گم شوی دفشه و کلدم. تشکر. حبیب الله بفرمایید. هبت الله. هبت الله هستید؟ نیستند. تشکر به همه شما برادران عزیز، خواهران گرامی که در برنامه ما شرکت کردید، سخنرانی کردید، ما رو پیگیری کردید. خستگی ناپذیرانه طوری نزدیک به 4 ساعت با ما بودید. به یک و یک شما تشکر میکنم. حالا ببینید چند گفتنی ها هست که در آخر باید بگویم. ببینید ما موضوع را درباره انگشت ماندیم. مردم درباره برق صحبت کرد. این از چی شهادت میتید؟ از آگاهی مردم شهادت میتید. یعنی مردم میدوند که سبب قیمت شوی انگشت چی است؟ نبودن برق است. و نبودن برق را ببینید بدون گفتنی با هم مردم گفته شده است که حالا نبودن برق برای چی است؟ برای ریالیزاسی انگشت است. یعنی برای فروش انگشت است. باید این 2 میلیون تن فروخته شود. به تاجیکستان خاک بادش، به مکتب ها خاک خسروبش، به کشورهای دیگر صفتی بلندش، به خارج صفتی بلندش. به هر راه چه خیلی که نباشد باید فروخته شود. و بعد از آن که اینها به یک مقدار معین پول کرده گرفتند بعد برق میدهند. یعنی مردم باید انگشت اینها را بخرد. یعنی این چی است؟ این حکومت ما را در سیاست تیارخوری خیلی با مهارت کرده است. یعنی حکومت امروزه ما در سیاست تیارخوری خون مردم را مکیدن خیلی با مهارت شده است. یعنی مهارتش بلند شده است. با یک مهارت بلند چنان خون مردم را مکیده ایستادند که به هیچ گفتار راست نمی‌بیاید. شما این مهارت را داشته اید. ببینید باوری دارم که مهارت پیشبرد تاجیکستان را هم دارید. شما میتوانید، لیکن خواهشش را، اراده اش را ندارید. خواهش اراده اش را ندارید. و از همه مهم در رأس حکومتداران ما یک رهبری که در همین زمان زندگی کردن را فهمشش را داشته باشد ندارد. تقریبا فهمشی حکومت امروز، رهبریت حکومت ما، در حکومت ما 1 نفر 2 نفر 3 نفر شخصان دلسوز ملت یافت می شود. هم مرا نمیتوانیم ملامت کنیم. هستند نفرانی که واقعا دلشان به ملت می سوزد، به وطن می سوزد، اهل دانش علم و فرهنگ هستند، لیکن دست پایشان بسته است. ما این را میفهمیم، درک میکنیم. کسانی که در چنین وضعیت هستید این حرفای ما به شما نیست. خواهش میکنم به دل نگیرید. اما این نفرانی که با تملق ان همین عایله را در رأس یک ملت داشته ایستادند، شما خیانتکار هستید. شما خیانتکار هستید. ببینید این درخت پیر شده درونش پوسیده رفته، از این میوه انتظار بودن یک ابلهی است، یک احمقی است. شما از این چی انتظار هستید؟ باید شما حرف خود را داشته باشید. اقلا در اطراف رئیس جمهور شخصان باشند که بفهمونند که هی دیگه وقت تموم شده است، بیا به خوبی برو یک دولت پیری بیرون.
دیگران بیاین یک کشور رو پیش برن، از ملامت خلاص شویم، از سرخمی ملت خلاص شود، از سرسانی ملت خلاص شود، از مهاجری ملت خلاص شود. یک نفر برآمده مردکچه همین گپ رو در کسانی که در اطراف رئیس جمهور هستید گفته میتونید؟ یا شما شکم خودتان سیر است تمام با همه خوش آمدگویی بله بله گویی دست پیش خم بودن، شما خودتان شکمتان سیر است بس هست؟ از غم دیگران بیخبر، از غم ملت بیخبر. ببینید این ملت چی گفته شده است. شما یک بار گوش دید؟ شما یک بار گوش دید؟ ما کوشش میکنیم در هفته برنامه های خود را داشته باشیم، تحلیل های خود را داشته باشیم و فکر و اندیشه های خود را بگوییم، اما کوشش میکنیم که در هفته اقلا 2 مرتبه به مردم سخن بدیم، مردم هم فکر و اندیشه خودش را بگوید. چرا شما همین کار رو کرده نمیتونید؟ چرا به ما نه همین حرفا رو مردم به شما بگویند؟ چرا نه؟ چرا به حرف ملت شما گوش داده نمیتوانید؟ چرا؟ وقتی که شما این شرایط رو مساعد میکنید، مخیل میکنید، من به شما یاد داده شدم حالا شاید این کار رو شما کنید رسالت ما هم به آخر رسد، دیگه نام مخالفین رو دیگه مردم نگیرد. وقتی که شما این کار رو نمیکنید، وقتی که این میدان رو شما باز نمیکنید، دیگه مردم میبینن سوی مخالفین. حالا ببینید تمام ملت رو شما ضد خودتون مخالف کرده اید و دم مرگتان هم دم مرگ حکومتتون هم نزدیک شده است. رژیم علاقه جنازه اش رو خودش میخونه. چرا؟ برای اینکه بین ملت و بین حکومت فاصله ایجاد شده است. شما هر سال گزارش میدید فلان صد شبکه‌های تلویزیونی در تاجیکستان ثبت نام شدن، فلان صد شبکه‌های رادیویی در تاجیکستان ثبت نام شدن، فلان صد گزیته دارید، فلان صد مجله ها دارید. در گزیته و مجله های شما، رادیو تلویزیون شما مردم راه نمی‌یابد که از مشکلات امروزه بگوید. حالا ببینید نرخ سوزشواری چی سلیارکه چی بنزین یک خیل شده است. نرخ سلیارکه در تاریخش با نرخ بنزین یک تو نبود. نرخ سلیارکه یعنی دیزلی، سوزشواری دیزلی با نرخ بنزین در عمرش یک تو نبود. حالا در یگان کشور آسیای مرکزی، در سابق کشورهای اتحاد شوروی، یعنی در اتحاد دولت‌های مستقل، نرخ سلیارکه با نرخ بنزین یک خیل نشده است. در تاجیکستان شده است. مرحمت یک بار ببینید، جا نشانته یک بار ببینید. من مرحمت رسانه سپوتنیک خبر داده شده است ارزش سوخت دیزلی سلیارکه یکی از عمده‌ترین سوزشواری در تاجیکستان تا 2 روز آخر باز بیشتر و با قیمت بنزین برابر شده است. ببینید بنزین آی 92 10.80 درام، سلیارکه نیز 10.80 درام. 10.80 درام. فهمیده شدید؟ 10.80 درام. در روسیه 40 روبل است. در تاجیکستان الکی به 100 روبل نزدیک شده است، 2.5 برابر. چی گپ است خودش؟ من نه رسانه ها گفته شدن. حالا از اولی بهار چند برابر قیمت شد؟ 3 برابر. از اولی بهار 3 برابر قیمت شده است. تاجیکستان در مقایسه با اول سال جاری 3.7 تا 3.8 سومانی یا 55-60% قیمت شده است. 55-60%. من اینجا. منو ببینید. 55-60% قیمت شده است. این چی گپ است خودش؟ نمیتوانید جای را خالی کنید. باید موازنت نرخ داشته شود. شما نهادهای دارید که اون نهادها باید کار کنن. اون نهادها باید کار کنن. اگنتی ذخیره های مادی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان
اتحادیه تاجیک مطلوبات به چیکار آورده است؟ چیکار کرده ایستاده است؟ هر دوی این نهاد وظیفه دارند که مواد خوراکه و سوخت از جمله انگشت ذخیره کنند و اهالی را با نرخ ارزان تامین کنند. چیکار کرده ایستادن اینها؟ همین خیلی نهادها در کار هستند یا نیستند؟ اینها چیکار میکنند؟ اساسا وظیفه اینها چی است؟ اصلا اینها باید مواد سوخت، خوراکه، سبزوات ذخیره کنند و در حالت قیمت شدن بازارها را تامین کنند تا اینکه نرخ بالا نرود. اما اینها چیکار میکنند؟ اینها مبلغ هایی که برای ذخیره های مواد خوراکه و سوخت جدا شده است، انگشت و سوزشواری ها، بنزین و سلارکه، این خیلی چیزها مبلغی که جدا می شود برای اگنتی، یک قسم این مبلغ ها را با زیاد نشان دادن قیمت محصولات ذخیره شونده میدزدند. کیلو زیاد نشان میدهند. مثلا گریم 100 لیتر سلارکه ذخیره کرده باشند 1 تن می نویسند. 1 میلیون تن مثلا گریم یا 100,000 تن انگشت ذخیره کرده باشند 1 میلیون تن می نویسند. همین خیلی میکنند. یا اینکه سبزوات فرض کردیم سبزوات ذخیره میکنن، خوراک ذخیره میکنن، آنها مهلت دارد آخر. با بهانه پوسیدن محصولات ذخیره شده سپسد میکنن، یعنی شد رفت پوسید رفت تمام. می نویسن که همین قدر ذخیره کرده بودیم پوسید رفت. قاسم رهبرویچ قاسموف سابق رئیس ولایت سوخت، سابق رئیس کشاورزی تاجیکستان، وزیر کشاورزی تاجیکستان را میشناسید؟ خبر داد که 1 میلیون تن کارتوشکا جمع آوری کردیم در تاجیکستان. 1 میلیون تن. بعد اول بهار کارتوشکا در تاجیکستان قیمت شده رفت همین خیلی. بعد پرسیدن که او کارتوشکا 1 میلیون تن کارتوشکای تاجیکستان گرفتگی کنی؟ وزیر کشاورزی گفت که پوسید رفت. با همین گپ خلاص شد. حالا در رسانه ها جستجو کنید گپ رو مییابید. حالا یکی از راه‌های دیگری دزدیدن بودجه کشور این است که اینها باید از بودجه مبلغ جدا شود، اینها باید خوراک ذخیره کنند، مواد سوخت ذخیره کنند، اینها سپسد میکنند. بنزین بخار شد رفت، این خیلی شد، خوراک از بین رفت و هاکذا. یا اینکه برای از دهان مردم خلاص شدن یک قسمش را به بازار میبرند و یا اینکه حتی در بیشتر وقت به این جدی اهمیتی تماشابینان عزیز، در بیشتر وقت ذخیره تماما ندارن. گفت روسا ابسولوت نه ذخیره نیست، اما اینا چیکار میکنن؟ تمام دهقان ها به یک جلسه میگذارن، میگویند که فردا در نزد حکومت ناحیه یارمارکه گذرانده می شود. تمام دهقانا باید تو 2 تن کارتوشکا میبیاری، تو 5 تن پیاز میبیاری، تو 5 تن کپوست میبیاری، تو 10 تن آرد میبیاری، تو 10 تن برنج میبیاری. در همین نزد بینای حکومت یارمارکه فروش غذاها تشکیل میکنیم، باید هر مرد به همین نرخ آورده فروشی. یارمارکه تشکیل میکنم. از بالایی کی؟ از بالایی ظلم بر دهقان، ظلم بر تاجر. بازش میگن یارمارکه فروش انگشت، تو فلان قدر انگشت آوره میفروشه. یک بیچاره رفته از شوراب است، از گجا است، از میرود از چند ماشین انگشت میبرد و پیشونیش مینویسن یارمارکه اگنتی ذخیره های مادی تاجیکستان. تمام جونشون خلاص. همین خیلی نمیشود.
همین خیلی نشده شده است. این خیلی یارمارکه ها رو ندیدید در تاجیکستان، در ناحیه ها ندیدید؟ هر سال همین خیلی است. انا کنون اینها بعضا ذخیره هم میکنن، ذخیره برای پس کردن نرخ مال های قیمت شده نه. اینها ذخیره میکنن، پایده میستن که همه این نرخ ها بالا رود، پایده میستن، در همین حالت به بازار میبرن. یعنی در حالت قیمت شدنی نرخ میفروشن، یک قسمی ارزان فروختگیشون رو جبران میکنن، تمام خلاص خوجه حراری. ولی حالا ببینید انگشت رو هم همین خیل کردگی هستن. انگشت هم از طرف تاجیک مطلوبات، از طرف اگنتی ذخیره می شود، نرخ قیمت شود، برابر فروخته می شود. خلاصه انمی دو نهاد وظیفه اساسیشون که تامین مردم با محصولات ضرورتی اولیه خوراکواری و مواد سوخت است. از طرف یک گروه با پول بودجه، یعنی خود مردم، برای گرفتن درآمد استفاده می شود. مردم استفاده می شود. به جای که پیش راه قیمت شوی ها گرفته شود، اینها نهادهایی هستند که محض قیمت شوی نرخ را پایده میسن، محض با راه سنی نرخ را قیمت میکنند. برای همین هم تماشابینان عزیز، در تاجیکستان انگشت قیمت شد، این با راه سنی قیمت شده است. برق به تاجیکستان، در تاجیکستان لیمیت شد، این با راه سنی لیمیت شده است. خودشان وعده دادند، خودشان گفتند، به زبان خودشان گفتند که تاجیکستان قدرت و توانایی تامین پوره برق به اهالی را دارد. اما چرا نیست؟ از این میباید که هست نداده ایستادند. هست نداده ایستادند. از این میباید که همون گفتی محمد اقبال صادری واقعا همه قرقیزها هم دروغ گفته است. برق به قرقیز رفته ایستاده است، برق به افغان رفته ایستاده است. خود مردم برق ندارد، به انگشت پول ندارد. این همین طور است. رنگ بینی و حال پرس میگه. تماشابینان عزیز، سلامت و سربلند و پیروز باشید. با شما بودم شوکت محمد در برنامه فردای تاجیکستان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.